به نام خداوند بخشنده و مهربان، همدیاران عزیز، درود و رحمت پروردگار به یکی شما باد در هر کجای هستید و در هر وقتی که این برنامه ما رو تماشا میکنید. با خصوص میخواستم درود و سلام خود تمامی کارمندان این استودیو و برادران و خواهران مهاجر را به سه گروه در این ساعت ها برسانم. یکی هموطنان عزیز ما در بدخشان، دیگر هموطنان عزیز ما مهاجرین تاجیک در اوکراین و طبیعی است که برادران و خواهران ما در روسیه. زیرا در این سه نقطه این شب و روزها میتوان گفت که یک نقطه های داغ هستند و هموطنان ما مهاجرین ما از آن جمله شهروندان تاجیکستان در داخل کشورم در بدخشان هم در یک حالت بسیار ناهنجار، در حالت ترس، در حالتی آنکه این ساعت یا ساعت دیگر هجوم بالایشون صورت میگیرد، اینا به سر میبرند و واقعا این را کسی درک میکند که در چین حالت زندگی کرده باشد. هموطنان گرامی، موضوع امروزه صحبت ما و شما همونطوری که در اعلان ها رفت این مسئله بدخشان و جنگ روسیه با اوکراین هست. وقتی که 2-3 روز پیش با دوستان گفتم که در این موضوع صحبت خواهم کرد، اونها گفتند که خب بدخشان معلوم، اما چرا جنگ روسیه و اوکراین در صورتی که هنوز در بین روسیه و اوکراین جنگی نیست و تنها حالا بعض اختلافات هست و تهدیدها هست؟ من جواب دادم که جنگ یگان شاخ دوم زیادتی ندارد. جنگ وقتی که نیروها آماده میشن، وقتی یک قسمی از مساحت یا تریتوری یک کشور ضبط می شود، وقتی که دیگر دیپلمات کار نمیدهد، باز چگونه حالت جنگ نیست؟ یعنی جنگ آیا معنیش همون است که باید یک کشور کاملا از بین برود بعد ما جنگ بگیریم یا بمباران شود؟ که الان امروز دیگر این صبح آغاز شد و بین روسیه و اوکراین یک جنگ تمام العیار رخ داده ایستاده است، اما نشانه های این جنگ چند روز پیش مشخص بود. بنابر همین من با دوستان گفتم که بدون کلام دودیلگی ما باید درباره جنگ صحبت کنیم و تحلیل کنیم که این جنگ به تاجیکستان ما چه تاثیر دارد، به منطقه ما چه تاثیر میرساند و از همه مهمش به تاجیکانی که در این دو کشور زندگی میکنند چه تاثیر خواهد داشت، به خصوص به مهاجرین ما در اوکراین که شمارهشون از هزارها بیشتر هست. البته ما یگان آمار دقیق نداریم، همچنین که درباره مهاجرین و هموطنان ما در روسیه آمار دقیق نیست، در اوکراین هم ما متاسفانه یگان آمار دقیق نداریم، اما میدونیم که در اونجا چند گروه هموطنان ما هستند. یکی مهاجرانی که از دست این حکومت خودمون فراری شدن، گریختن، زندگی میکنن. یک گروه دیگر مهاجران کاری هستند که تنها برای کار و زندگی آمدن و دانشجویان زیادی هم در اوکراین داریم که تنها برای تحصیل آمدن و هر کی هم نباشن اینا شهروندان ما هستند و ما نمیتونیم نسبت اونها به تفاوت باشیم. و از همه مهمش و سوال نهایی که ما تاجیکان باید چی کار کنیم و ما چی تاثیر میرساند، چی برد و باخت دارد و چی کار باید کرد. زیرا دوستان گرامی باید اکنون بدانیم که بعد از هجوم روسیه به اوکراین و آغاز جنگ، وضعیت در منطقه ما و نه تنها در منطقه، در سراسر جهان تغییر خورد. شاید بعد از جنگ دوم جهان در اروپا یک زد و خورد، یک جنگ با این مشتب، با این حد وجود نداشت و البته جنگ یوگسلاویا بود، اما یک جنگ منطقوی و در داخل یک کشور. جمهوری های سابق یوگسلاویا مثل خرواتیا، بوسنیا، سربیا بین یکدیگر جنگ داشتند و اما در حالتی که ما و شما امروز شاهد هستیم، جنگ بین دو کشور هست، دو کشوری که خیلی بزرگ هستند. روسیه بزرگترین کشور دنیا از لحاظ مساحت است، اوکراین یک بزرگترین کشور اروپا از لحاظ مساحت است، 48 میلیون اهالی دارد، روسیه 150 میلیون. هر دوش هم استحصال کننده سلاح‌های قوی زمانوی هستند و اوکراین هم یک زمان کشوری دارای سلاح هسته‌ای بود و با تدارکات دیپلماتی سلاح را سپارید، ولی اون دانش یدرایی یا دانش رسیدن به سلاح هسته‌ای هنوز هم در اوکراین هست
و بنابراین این جنگ از تمام جنگ‌های دیگر فرق می‌کند و خطرش هم در همین است و همین است که جهان در تهلکه افتاده است و ما که از غرب صحبت کرده ایستادیم این رو درک می‌کنیم که در غرب خیلی نگران شدن و حتی میتوان گفت که ترسیدن. یعنی من از استفاده کلمه ترسیدن از طرف غربی ها استحاله نمیکنم و این ترس در صحبت رهبران کشورها، سیاستمداران، دیپلمات ها، کارشناسان، روزنامه‌نگاران احساس می شود و واقعا جای ترس هم دارد و وقتی که سال 39-40 حرکت های گیتلر را جدی نگرفتن در اون وقت و گفتن خب میشد با گیتلر با زبان دیپلماتیا گفتگو کرد و فهماند و حتی اروپایی ها بعضی از کشورهای خرد اروپا را قربان کردن تا اینکه اون اشتهای گیتلر را یک کمی آرام کنند، بگن خب به همین اکتفا کند و دیگر کشورها هجوم نکند. چخیا را قربان کردن، پولش را قربان کردن و فنلندیا را، کشورهای خرد را، اما فرانسه و بریتانیا و ایتالیا و کشورهای دیگر به این باور بودند که خب با همین دیگر تمام می شود و گیتلر قانع می شود. اما بعدا ما شاهد یک جنگ خانمانسوز شدیم که بیشتر از 50 میلیون قربانی داشت، از آن جمله هموطنان زیادی ما و شما هم از تاجیکستان، از کشورهای سابق شوروی در این جنگ به شهادت رسیدند و یعنی به زندگی و اقتصادیات تمام جهان تاثیر داشت. حالا این دومین جنگ در اروپا است به این سطح و حالا هیچ کس پیش بینی کردن نمیتواند که عاقبت آن چه خواهد بود. ما بعد نیست که هموطنان عزیز در این صحبت که حالا شاید یک ساعت دوام میکند، یک نیم ساعت، ما یک تحلیل با هم داشته باشیم درباره سبب‌های جنگ و بعداً سوال اساسی هم طوری که پیشتر گفتم به ما چه تاثیر خواهد داشت و ما تاجیکان چیکار باید کنیم. من چندین سبب رو در اینجا میبینم که چرا در بین این دو کشور جنگ شد و اصلا چرا منطقه سابق شوروی یک منطقه همیشه بی ثبات هست. یعنی گاه میبینید که در بین آذربایجان و ارمنستان، مولداوی و روسیه، حالا گرجستان و روسیه، اوکراین و روسیه، خود بلاروسیا ناامن هست و قزاقستان، تاجیکستان، قرقیزستان 3 مرتبه شد انقلاب می شود. و چرا این منطقه سابق شوروی یک منطقه داغ در سطح جهانی باقی مانده است و یعنی هیچ کس احساس امن نمی کند، هیچ کس نمی داند فردا چی می شود. در اروپا هستند کشورهایی که 200-300 سال شد در اون جنگ نیست و خب آخران جنگ در اروپا اگر بگیم سال 45 تمام شد، من تقریبا 80 سال می شود که در اروپا دیگر جنگ نیست به معنای جنگ بزرگ. حالا تکرارا میگم اگر یوگسلاوی رو استثنا کنیم. یعنی چرا جهان میتواند بدون جنگ زندگی کند؟ در امریکای لاتینی همون خیال، در کشورهای شرقی، کشورهای غربی، افریقایی، مگر اینکه چند کشوری دیکتاتوری قفا مانده که مثل سابق شوروی، اونا هم همیشه یا پیروراد میشد یا تبادلات حربی یا انقلاب یک مشکلی دارن. چرا در این قسمت دنیا در بعضی کشورهای افریقا و سابق شوروی یک بی‌ثباتی دوامدار وجود دارد؟ من سبب اصلی رو در آن میبینم که بخصوص در کشورهای سابق شوروی، کشورهای ما، حالا دقیق تر بگیم حکومت‌های ما، بعد از رسیدن به استقلالیت در ناخونک، استقلالیتی که از هوا برایشان آمد و خودشان نمیخواستند، نه نظربایف این استقلالیت را میخواست و برایش مبارزه برده بود، نه اسلام کریموف، نه رحمانوف، نه ترکمنباشی، نه اکایف، نه کسی دیگر. از اینا اصلا کسی نمیپرسید که شما مستقلیت میخواهید یا که تابع مسکو میمونید. اینها رو گفتن برید با ما دیگر در کار نیست، شما یک دردی سر هستید. 3 کشور، روسیه، بلاروسیا و اوکراین، رهبران این 3 کشور در بلاروسیا پوش در بلاروس جمع آمدن، شوشکویچ، یلسین و کراوچوک اگر اشتباه نکنم، یا کوچما به فکرم، رهبری اون وقته اوکراین. این 3 رهبر، 3 کشور سلاویانی، تقدیر شوروی رو حل کردن، از ما کشورهای آسیای مرکزی حتی نپرسیدن. اما این یک فرصت تاریخی بود برای کشورهای سابق شوروی که حتی یک استقلالیتی که
ناخواسته بود بالای سرشون از آسمان فرو آمد، میتوانستن از اون خوب استفاده برند و تبدیل به دولت‌های ملی مستحکمی استوار شوند، اما نشدند. چرا؟ چند دلیل دارد. یکم اینکه اولش که اینا در فکر استقلالیت نبودن، اصلا استقلالیت برای اینها بیگانه است، برای همهشون بدون استثنا. این برای امام علی رحمانی ما که اصلا زیر پرچم اتحاد شوروی جنگیده بود، فرانت خلقی تشکیل کردن با بیرق سرخ، با تانک‌های کشورهای دیگر و اینا تا یک دو سال اول اصلا وقتی با اینا میگفتن که تو پرزیدنت یک کشور مستقل هستی، اصلا باور نمیکرد و خودش باوری نداشت. و اولش اینکه اینا با این ایده استقلالیت اعتقاد نداشتن و هنوزم ندارن. دیوم اینها فکر کردن که این حاکمیت که در دستشون افتید بدون استثنا، نظربایوف، کریموف، ترکمنباشی، امام علی رحمان، در روسیه هم همین خیل، اینا فکر کردن که خب از این حکومتی با دست ما تصادفاً افتاده چقدر که امکان دارد باید حاکمیت خود را قوی کرد، مال و ثروت جمع آوری کرد و تا آخر در قدرت ماند و بعد اون را به فرزندان و اطرافیان خود داد. اما درباره آنکه این دولت چی میشود، این ملت چی میشود و چگونه باید یک دولت ملی ساخت که اون دیگر پایه‌هاش استوار باشد، هیچ کس استقلالیت را از بین برده نتواند، در فکر این نبودن و در فکر این هم نیستن و اصلا الان دیگر به احتمال زیاد است که بتوانند. ما همین حادثه قزاقستان را دیدیم، دولت حاکمیت در یک روز دو تقسیم شد، با یک دیگر زدن. توقیف با نظربایوف، وزیر امنیت، وزیر دفاع یک طرف، پرزیدنت یک طرف، ملت در بین گناهگار، ملت را تروریست اعلام کردن و مجبور شدن که نیروهای ODKB یا انیقترش روسیه را دعوت کنند تا اینکه وضعیت را آرام کنند. در اوکراین 3 پرزیدنت شد عوض می شود و اکنون دارند پایه‌های دولت ملی و دموکراسی را تازه میخواستند که بریزن، این پایه‌ها را، ستونها مستحکم شود و واقعا تاجیکانی که در اون کشورها زندگی میکنند خودشان میدانند و بارها گفتند که یکی از کشورهای نسبتاً دموکراتی است که مهاجرین تاجیک هم در آنجا زندگی میکنند. اما این اوکراین دموکراتی، اوکراین مردمی مستقل به نفع دیگر کشورها نیست و هیچ کس نمیخواد که در اینجا چون یک کشوری باشد. همچنان که تاجیکستان ما را در سالهای 90 وقتی که یک حکومت مستقل ملی سر قدرت آمد نخواستند و گفتند خب تاجیکا کی هستند که باید یک دولت ملی تشکیل کنند که در آن قدرت در دست خود مردم و ملتش باشد، باید این را با نام افراطگرا و نهضتی و اپوزیسیون اینا سرکوب کرد و نیروها را فرستادن، یک نفر رو مثل امام علی رحمان به سر قدرت آوردن که تا امروز همچون نماینده کشورهای دیگر باید در تاجیکستان حاکمیت کند. گاه می‌بیند که طرفی پکین، گاه طرفی مسکو، یعنی مستقلانه همچون یک بازیگر مستقل در صحنه بودن نمیتواند و همین حادثه جنگ اخیر در اوکراین نشان داده است که واقعا دیگر ملت‌های ما و کشورهای ما یعنی دچار یک تهدید، بخصوص استقلالیت ما دچار یک تهدید شدید شده است. نه تنها تاجیکستان، تمام کشورهای سابق شوروی. حالا اینجا دیگر بحثی آن نیست که ما اپوزیسیون هستیم، امام علی رحمان یک حکومت دیکتاتوری هست یا کسی طرفدار رحمان است، کسی طرفدار ما است، دیگر این بحث نیست. وقتی که وطن، استقلالیت وطن از دست رفت، دیگر فرق چی میکنه که تو حاکم است یا اپوزیسیون هستی، تو دزد هستی مثل حکومت امروزه یا اینکه یک مبارز صاف به آلایش و وطن پرست عدالت خواه. دیگر وطنی که برای اون مبارزه میبردی استقلالیتش رو از دست داد. همین است که من در اول سوال گذاشتم که ما تاجیکان چیکار باید کنیم، چی باید کرد که این استقلالیت هدیه شده ولی هنوز هم پایه‌هایش لرزان کاملا از بین نرود. من این نگرانی را دارم و پنهان هم نمیکنم که با همین حکومت امروزه، با همین امام علی رحمانی که الان در سر قدرت هست و نه استقلالیت را میخواست و نمیخواهد و کشور را همچون یک کارخانه شخصی استفاده برده است، ارتش روسیه را همچون پاسبان کارخانه اش یا اینکه چین را میخواد استفاده برد، این گونه دولتداری نمیشود. من نگران از آن هستم که فردا حالا اگر یک تاجیکستان دعوای استقلالیت کند مثل اوکراین، مثل یک کشور دیگر، این بلا به سر تاجیکستان نآید.
و ببینید دوستان عزیز، وقتی که سال گذشته بود در آخرهای سال ماه نوامبر در گزیت کمیرسند، من در سایت روزنامه کمیرسند مقاله سورکوف رو خواندم، معاون رئیس دستگاه پرزیدنت پوتین رو. در اونجا بدون کدام درویگی و پنهان کردن جناب سورکوف اعلام میکند که استراتژی نوین روسیه این است که جهان باید از نو تقسیم شود. اون تقسیماتی که بعد از فروپاشی اتحاد شوروی بود به نفع روسیه نیست و جهان باید از نو تقسیم شود. روسیه سهم بیشتر میخواهد، مساحت بیشتر برای نفوذ میخواهد و باید که به عبارت دیگر همون ایمپری روسیه رو یا در شکل ایمپری یا در شکل شوروی سابق یا در شکل آدکبه اسنگ با محوریت روسیه در اون تریتوری که سابق شوروی بود باید که برقرار کند. وقتی که چنین یک مقاله ها تحلیل ها از زبان مقامات بلند یک کشور صدا می‌دهد، باید که دیگر سیاستمداران فکر کنند که چی باید کرد، این چی معنی دارد و قدم به قدم دیده ایستادیم ما که در عملی هم کار به همین سمت رفته ایستاده است. یعنی تنها یک سر و صدا یک سیاستمدار نیست، تحلیل یک سیاستمدار نیست، بلکه قدم به قدم در آسیای مرکزی، در قفقاز، در اوکراین، در بلاروسیا به همین سمت رفته ایستاده است و ما دیده ایستادیم. و سوال با وجود میاد که باید کشورهایی که تازه به استقلالیت رسیدن چیکار باید کنند و آیا مثل امام علی رحمان بیایند حالا خوشامدگویی کنند و نمیدونم تمام استقلالیت ثروت‌های کشور را در اختیار این یا آن کشور بزرگتر بگذارند، یا و سوال دیگر آیا ما واقعا قدرت مستقل بودن رو داریم، این توانمندی رو داریم؟ آیا یگان نمونه هست در منطقه که ما بگیم که چرا فلان کشور توانست و ما نمیتوانیم؟ من در منطقه سابق شوروی حالا غیر از اوکراین 3 کشور رو میبینم که نسبتاً مستقل هستند از کشورهای سابق شوروی. این یکی مالداوا، اگرچه اینم برای مالداوا خیلی با یک نرخ کلان تمام شد. پردیستروو که یکی از منطقه‌های کلان مالداوا بود، امروز اگرچه از طرف جامعه جهانی اعتراف نشده است این جدا شد، یعنی حالا تحت نفوذ نیروهای روسیه هست. این گرجستان که اونم در عوض یک حالا باخت بزرگ هم ابخازیا حالا جدا شد و هم اسیای جنوبی، اگرچه هر دو هم از طرف جامعه جهانی همچون کشور مستقل اعتراف نشدن. و این اوکراین که اینم در با قیمت خیلی گران کریم هم از دست رفت و حالا دونیتسک و لوگانسک هم در خطر است که از دست برود و ولی در سیاست گذاری هاشون یک استقلالیت دارن. اما یگانه کشوری که هم نسبتا سیاست مستقلانه داشت و تریتوری از دست داد ولی بازگرداند این آذربایجان است که البته این قصهش جدا است، زیرا در اونجا نفت و گازهای بیشمار و هم پشتیبانی ترکیه کمک کرد که به این استقلالیت نسبی برسد، اگرچه باز وقتهای آخر احساس می شود که یک نزدیکی بین روسیه و آذربایجان هم احساس می شود. اما کشورهای دیگر بخصوص کشور ما در معرض خطر قرار داشت. ما متاسفانه در بین دو خطر ماندیم. یکی اون اژدهای شرقی از شرق از جنوب تهدید کرده است، یکی این خرس شمالی. و بعضی ها که به ایده استقلالیت باور ندارن میگن که ما علاج نداریم مگر اینکه یکی رو انتخاب کنیم، یا باید در زیر پنجه خرس شمال باشیم یا باید که در دهان اژدهای شرقی. اما من شخصا به هر دو این باور ندارم. من به این باور دارم به یک تاجیکستان مستقل، تاجیکستان کاملا آزاد، اما دوست و همکار و شریک با هر دو، نه تنها با این دو کشور بزرگ همسایه بلکه با تمام جهان. اما آنهایی که به ایده استقلالیت باور ندارند، آنهایی که همیشه تاجیکستان و تاجیکان را تابع یکی از دولت‌های دیگر دیدن می‌خواهند و تصور می‌کنند، با هر بهانه، با هر دلیل خواه واقعی خواه غیر واقعی می‌خواهند ذهن ما را به سمت بکشانند که دیگر تاجیکان غیر از این علاج ندارند مگر اینکه
تابع یا پکین باشن یا مسکو یا تهران یا انقره یا امریکا یا جای دیگر. اما کسانی که بگذار کم هم باشد باور دارند که میتوان و میشود که یک دولت مستقل بود که احترامت کنن استقلالیتت را، هویتت را، فرهنگت را و همزمان با کشورهای دیگر دوست بود، فقط با یک شرط: اگر یک رهبریت، یک حکومت مستقل دارای اندیشه‌های ملی، دارای استراتژی ملی و دارای ارزش‌های احترام به ارزش‌های استقلالیت را اگر داشته باشیم. البته با این پیشواها یک نکته خیلی جالب است. ببینید همین کشورهایی که من گفتم نتوانستند دولت ملی شوند، نه قزاقستان، نه ترکمنستان، نه تاجیکستان و دیگر کشورها، باز یگانه کشورهای هستند که در سر حاکمیت یا پیشوا هست یا البسی هست که اونم پیشوا هست، یا ترکمن باشه که اون رهبری تمام ترکمنهای دنیا، یا مثل اسلام کریموف نجات دهنده یا که دولت ساز ازبکستان. اینا برای خود عنوانها و لقبهای بالاخانه‌دار آسمانی را انتخاب کردن، اما در اصل تابعی حتی در سطح یک رهبری ولایت روسیه یا یک گوبرنیای یکی از منطقه‌های چین هم نیستن. این مناسبت با اینا همین است و همین است که وقتی که سال گذشته پرد حربی در مسکو شد و حتی به مسخره هم کشیده شد، غیر از امامعلی رحمان یگان کس دیگر نرفت. اما امامعلی رحمان با این رفتنش نشان داد که خب دیگر درست که من پیشوا هستم، پیشوا برای اون مردم مهاجر و کمبغل و کمبیزاعت تاجیک، اما برای شما من یک برابری رئیس ولایت سوردلاف یا که کالینینگراد یا ولادیواستوک هستم. و برای کشورهای ابرقدرت هم اصلا فرق نداره که شما خودتون رو در همون تریتوری که ما برای شما معین کردیم که از نام ما مدیریت کنید، شما خودتون رو خدا اعلان میکنید، پیامبر اعلان میکنید، پیشوا اعلان میکنید. هر نامی که برای خودتون انتخاب میکنید مسکو اجازت میدهد، پکین اجازت میدهد، اما به شرطی که این رو بگید به مردمتون بگید، رکلام کنید، پروپاگاندا کنید، اما شما بدونید که در نزد ما جایگاهتون کدام است. بنابراین دوستان گرامی، من سبب اصلی رو در آن میبینم که در ما در سر حاکمیت کسانی نیستند که به ارزش‌های استقلالیت و به دموکراسی و حقوق بشر اعتقاد داشته باشند. بخشش زیاد. خب دوستان گرامی، این به ما چه ربط دارد؟ ببینید در همین شب روزی که در بین اوکراین و بلاروسیا جنگ رفته ایستاده، در داخل تاجیکستان هم یک نقطه داغ هست با نام بدخشان، گوشه از وطن ما، هموطنان گرامی ما، که وضع آنها، وضع ساکنان خاروق از ساکنان کیف و خرکوف و ادیسا هیچ فرقی نمیکنه. هر لحظه، هر ساعت، هر دقیقه احتمال هجوم بالای آنها وجود دارد و حتی من میترسم از آن که با استفاده این فرصت که الان دقت تمام جهان، حتی ما تاجیکان هم الان به اوکراین و به روسیه هست، حکومت تاجیکستان که این همه ارتش را برده است به بدخشان، دست به یک جنایت نزند و عملیات را شروع نکنند. برای آنکه یکی از ترسایی که حکومت تاجیکستان دارد و چرا هجوم نمیکند این که ملت تاجیک اعتراض خواهد کرد، مردم بدخشان خودش مقاومت خواهد کرد. نه تنها اعتراض را ما تاجیکان دیگر جا میکنیم، اما مردم بدخشان خودش مقاومت خواهد کرد و حتی احتمال دارد که مردم دیگر منطقه تاجیکستان هم بعداً با مردم بدخشان بپیوندند. اما 100% معلوم است که دیگر جامعه جهانی جنگ روسیه و اوکراین را کنار گذاشته و مشکلات تاجیکستان توجه زیاد نخواهد کرد. و نگرانی من همین است که امامعلی رحمان که در اونجا نیروی زیاد را جمع کرده است و اون نیرو برای چی هست؟ برای گفت و شنید با محمد باقر یا با مردم بدخشان؟ کسی که گفت و شنید کردن میخواهد اون نیرو نمیبرد. این هزارها سرباز در اونجا سفربر نمیکنند. وقتی که روسیه هم نیروهای زیاد را به مرز اوکراین آورد، سوال برای من بود که چرا؟ گفتن ما یک اوچنی میگذرونیم، مشق حربی میگذرونیم و این برای گفت و شنید در مسئله دونباس و لوگانسک است. با مقامات اوکراینی ما اصلا نیت هجوم نداریم و دقیقاً همین حرفا رو حکومت تاجیکستان گفته ایستاده است و حتی یک دو مراتب التیماتوم هم. اما من اعتقادم این است که اگر مردم
غیور و جسور خاروق و بدخشان نباشد، اگر اعتراض مردم تاجیک در سراسر دنیا و در داخل کشور هم نباشد، اگر دقت جامعه جهانی نباشد، امام علی رحمان فرهنگ گفتگو با کسی را ندارد، نه با مردم خودش، نه با رقیبانش، نه با کسان دیگر. با اپوزیسیون تاجیک هم در سالهای 97 وقتی گفتگو کرد که الکی نیروهای اپوزیسیون در 7 کیلومتر دوشنبه بودند، یعنی فهمید که قدرت از دست میرود. یعنی امام علی رحمان قدرت را اعتراف میکند، با قدرت میشیند گفت و شنود میکند، با مردم خودش، با روزنامه‌نگاران، با کارشناسان، با اهالی، با انتخاب کنندگان خودش اصلا اینها را انسان هم حساب نمیکند. در 30 سال مگر با کسی گفتگو کرد؟ با ژورنالیست تاجیک مصاحبه داد، با جامعه شهروندی تاجیکستان گفتگو کرد، با اپوزیسیون، با حزب‌های سیاسی، حتی با پارلمان تاجیکستان وقتی پیام میفرستد با پارلمان نمیرود، پارلمان را دعوت میکند به نزد خودش. یعنی اصلا در تمام دنیا وقتی که پیام پرزیدنت به پارلمان میشود، پرزیدنت میاد به پارلمان. در اولهای کشورداری ما هم همین گونه بود، خود امام علی رحمان می آمد به بینای پارلمان نزد ما سخنرانی میکرد. اما بعد آیسته آیسته وقتی که دید که دیگه پارلمان در اونجا اپوزیسیون نیست، مردم همه را تحت کنترل گرفت، دیگه پارلمان رو در اتوبوس ها بار میکنن، دپوتات ها را مثل که مکتب بچه ها رو به ویستافکا میبرده باشن، میروند صحبت او را گوش میکنن و برمیگردن و سفارش های او را باید اجرا کنند و میروند به نزد مردم برای رسانیدن پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان. یعنی یا دپوتات کارمندی دستگاه پرزیدنت باشد. و با این وضعیت و با این شرایط آیا ما باور میکنیم که حکومت تاجیکستان آماده گفتگو با مردم بدخشان است؟ نه اصلا. تنها در اون صورت گفت و شنود میکند که دیگر امکانیت جنگ نیست و درک میکند که این جنگ را خواهد باخت. بنابر همین من خواهشم، پیامم به مردم جسور و غیور بدخشان این است که همیشه آماده باشند. همونطوری که در ماه نوامبر وقتی که حکومت گفت که ما گفت و شنود را آغاز میکنیم، تحقیقات میکنیم، کسانی که گلبدین را به شهادت رساندند به جوابگری میکشیم، در اون وقت ما آگاه کرده بودیم که بله با گفت و شنود باید راضی شد، بله همکاری کرد وقتی که حکومت آماده است برای گفت و شنود. اما هوشیار باشید، آگاه باشد که این حکومت امروزه اهل گفت و شنود و اهل عهد و وفا و صلح و سازش نیست. در اولین فرصت که امکان دست داد خیانت خواهد کرد و نتیجهش رو دیدیم. ما که چندین سالها پیش دیدیم که سازشنامه صلح را پامال کرد، در همین خودی بدخشان هم دیگر دیدیم که وعده دادند، گفتند مردم شما پراکنده شاید به خانه هایتان بروید، ما جنایتکاران را، کسانی که گلبدین را به شهادت رساندند جزا میدیم و تحقیقات خواهیم کرد. مردم که پراکنده شد نیروها را وارد کردند، برادران بسیار غیور بدخشان را نه تنها از داخل بدخشان بلکه از مسکو هم با دزدیدن شروع کردند. چهارشنبه این برادر علاءالدین و امرالدین اینها را دزدیدند و شکار برادران بدخشانی آغاز شده است در سراسر دنیا و در داخل کشور هم. این هست عهد و وفا و این است سازش کردن و گفت و شنود با امام علی رحمان. بنابر همین برادران بدخشی باید که آگاه باشند، باید که یعنی همیشه آماده باشند که اگر واقعا جدی هست گفت و شنود، بله گفت و شنود کنند، چون من غیر از گفت و شنود در داخل تاجیکستان راه دیگر رو نمیبینم. اما همیشه آماده باشند که اون طرف هیچگاه صادق به عهد و وفا و به گفت و شنود نبود، باید که گفت و شنود و نتیجه آن را با قدرت و امکانات خود دفاع کرد، وگرنه هر لحظه میتواند خیانت کنند. ولی من امید دارم، حالا در قسمت آخری مقدمه صحبت هم این را خواهم گفت که من امیدوارم که حکومت تاجیکستان از چند مسئله عبرت خواهد گرفت. یعنی اصلا ببینید، من بار دیگر تکرار میکنم، به حکومتداران تاجیکستان امید دارم، من باور دارم که در داخل حکومت تاجیکستان همه مثل امام علی رحمان فکر نمیکنن و بله یک ایده از مقامداران تاجیکستان که هم از لحاظ سن و سال 70 بالا رفتن مثل رحمان، یعنی تقریبا در یک سطح هستند، مغزها خشک شده، یگان ایده جدید برای ملت و دولت نمانده است، ندارند دیگر، غیر از پول و از منصب و از مقام و از خود را حمایت کردن، کرسی خود را حمایت کردن. رحمانوف کرسی پرزیدنتی
یتیموف کرسی وزیری، رمضان رحیمزاده هم همون گیم پروکورور هم، چندین بود گنرال ها و نفران دیگر، اینا چند هدف مشخص دارن: قدرت و کرسی و مقام را حفظ کردن، سرمایه را حفظ کردن. حالا با ملت چی میشد، با دولت چی میشد، اینو پروا ندارن. اما در داخل حاکمیت من میدونم و شخصا میشناسم عقلهای سالم هنوز هم باقی ماندن، بخصوص از داخل خود خانواده‌ام هنوز جوانن. اینا میخوان در تاجیکستان در وطن زندگی کنن، کار کنن. حالا البته آرزو دارن که همچون پرزیدنت باز دوام کنن یا در مقام منصب، اما اگر که نشد حداقل در وطن با مثل یک شهروند عادی زندگی کنن و این شانس رو هم دارن. اتفاقا حتی از داخل خود خانواده هم اون کسانی که در حکومت در این جنایت‌ها یا شریکن یا که بودن، اینا باز شانسی در نزد ملت سفید شدن دارن، امکاناتی در وطن زندگی کردن و کار و فعالیت کردن دارن، به شرطی که از عقل سالم استفاده برن. جنگ اوکراین و روسیه کاملا معادله بازی ها را در جهان و در منطقه ما تغییر خواهد داد. این را عمیق بدانید. یعنی حالا بعد از این جنگ کی تمام می شود، این جنگ چه عاقبت ها خواهد داشت، چه تأثیری به آسیای مرکزی می رساند، در تقسیم قدرت جهانی چی تأثیر دارد، تقدیر این دیکتاتورهای منطقه چی می شود. من فکر نکنم که غرب ترسیده که الکی ترسیدن در آینده هم با این دیکتاتورها دیگر این بازی موشو پیشه کنن. نه، به نظرم دیگر این درس را گرفتن که با دو گروه نمی شود طولانی بازی کرد. یکی تروریستایی که او فرق نداره، تروریست دینی است، دنیوی است، اون جنایتکار است. دیگر با دیکتاتورها نمیشه طولانی بازی کرد. امیدوارم که درس رو گرفته باشن. به هر صورت دیگر یعنی معادله بازی تغییر خواهد کرد و این در جابجاگذاری قدرت ها در منطقه ها از اون جمله در آسیای مرکزی هم تاثیر خود را خواهند رساند و ملت ها هم بیدار خواهند شد. و من پیامم با این بخش حاکمیت این است که آیا فکر نمیکنید وقتی اون نرسید است که یک گفتگوی ملی را، گفتگوی تمام نیروهای سالم، چه در حکومتن چه در اپوزیسیون هستند، چه کسانی که اصلا نه با حکومتن نه با اپوزیسیون، اونها ملت رو دوست می‌دارن، دولت رو دوست می‌دارن، دنبال کار و زندگی خودشون هستند، اما نمیخوان که تاجیکستان استقلالیتش رو از دست بدهد، نمیخوان در تاجیکستان یک جنگ نو شروع شود، نمیخوان تاجیکستان تابع یا پیروی کدام یک کشور ابرقدرت دیگر باشد. آیا وقتی اون نرسیده است که نیروهای سالم از همه جا بشینن فکر کنند در یک طرح ملی وارد گفتگو شوند؟ و من استثنا نمیکنم که این طرح میتواند با شرکت و حتی با ابتکار خودی بدنه حاکمیت صورت بگیرد. من فقط نگران از آن هستم. من آشکار میگم حتی اگر همین طرح از طرف خود امام علی رحمان، از طرف خود بدنه حاکمیت امروزه هم اگر جانبداری پیدا کند، بگذار مبتکرش یا تشبث از اونها باشد، باز هم ما جانبداری خواهیم کرد. اما من چرا نگرانیم رو میگم آشکار، من به این نفرها باور ندارم دیگر. یعنی اینها به حد رسیدن که اصلا دیگر به هیچ گفت و شنید، به هیچ گونه همکاری اصلا اعتقاد ندارن و همه گونه گفت و شنید را، همه گونه همکاری را شکست خود میدونن، پایان فرامدن میدونن. یعنی یک نفر وقتی میگن من پیشوا هستم، پیشوا اصلا با کی باید گفتگو کند؟ پیشوا باید فقط سفارش دهد، پیشوا باید فقط دستور دهد، زندانی کند، آزاد کند، همین. هیچگاه او خود را دیگر در نقش پرزیدنت، در نقش رئیس حکومت، در نقش یک سیاستمداری که باید از قدرت برود در این وطن زندگی کند اصلا تصور نمیکند. نه اون، نه لوکاشنکو، نه پوتین، نه نظربایف هم تصور نمیکرد تا دیروزه. این ترکمنباشی هست، حاضر این نفر دیگرش ارکدگ است، این بردی محمدوف هم اصلا تصور نمیکند. رفته سودا است، پسرش رو میآورد و خودش میخواد رئیس مجلس باقی بماند و یک عمر با پسرش حاکمیت رو اداره کنند. اما هیچ کس نمیدونه چی میشود. اما با وجود آن که من به رحمانوف و یتیموف اینها باور ندارم که دیگر اینها عقل سالم برای دولت سازی و ملت سازی داشته باشند، ولی شاید خطرها و تهدیدهایی که به آنها هم تهدید میکند، به ملت تهدید میکند، وقتی که دولت استقلالیت رو از دست داد، جنگ شد، یک برخورد و زد و خورد شد، کی میداند از کدام طرف به همه تهدید دارد، شاید اینا عقلشون به سرشون بیاد. اما من مطمئنم، باور دارم که دیگرانی که در حاکمیت هستند، در
بدنه حاکمیت در نهادها کار میکنن، اینها شاید وقتی اون رسیده است که بیاین یک طرح ملی را راه اندازی کنن. حالا ایده رو ما داده ایستادیم. یعنی ببینید ما چون وقتی که ما طرح پیشنهاد کنیم انی قصدی اون کبر و غروری که حکومتداران ما دارن و بعضی ها از قشر بنام الیت و نخبگان دارن که در اصل ما دیگر نخبه هم نداریم، اینا رو ما میگیم نه خب یک ایده است اما طرح میتونه از شما باشد و شما این رو استفاده برید، وگرنه دیر خواهد شد. حالا هیچ کس نمیدوند که جنگ اوکراین و روسیه با چی تمام میشود، هیچ کس نمیدوند در آسیای مرکزی با وضعیت افغانستان و با این اونتوری که حکومت در بدخشان راه اندازی کرده است، با این کمبیزاعتی و قشاقی و با این نبودن جای کار، آینده تاجیکستان چی میشود؟ این میلیون و بیشتر از میلیون مهاجر تاجیک در صورت سانکسیون علیه روسیه، در صورت به جای کار موندن مردم تاجیک در روسیه، اینها کجا میروند؟ اینا چیکار باید کنند؟ شما اصلا میدونید که وقتی که غرب روسیه را دچار سانکسیون ها کرد اقتصاد روسیه چی میشود؟ این الکی قرب روبل در تاجیکستان هم افتاد، الکی این سیورنی پاتوک را سانکسیون کردن و نفت قیمت می شود، گاز قیمت می شود، جای کار نیست، پول ها کم می شود. این همش ضربه نه تنها به شهروندان روسیه می شود، این ضربه به شهروندان تاجیکستان هم می شود و این ضربه به اقتصاد تاجیکستان است. اینا بسیار یک عاقبت بد خواهد داشت برای تاجیکستانی ما، برای شهروندان ما در روسیه، در اوکراین که 100%، اما برای اقتصادیات، برای وضعیت ما بسیار یک عاقبت دارد. این رو اگر واقعا هم ما شورای امنیت داریم، ما مرکز تحقیقات استراتژی داریم، نمیدونم نهادها، اکادمیا داریم، اینا اگر بشینن طرح ملی پیشنهاد کنن که در این شرایط بحرانی تاجیکستان و تاجیکان چیکار باید کنن، من مطمئنم که ملت تاجیک اون رو خوب خواهد پذیرفت. اما اگر با همون روش پیشینه بروند و وانمود کنن که نه ما یک رهبری خردمند داریم و در ناخونک البته خردمند، پیشوای تمام تاجیکان و نجات دهنده سیاره و خودش میداند چیکار کند و با همون کبر و غرور اگر پیش بروند، نه مطمئن باشد که تاجیکستان که حالا از یکی از قشاق‌ترین کشورهای دنیا هست، از جمله 15 کشور قشاق دنیا، این حرف من نیست، این بانک جهانی و سازمان ملل گفته ایستاده است، در آینده نزدیک من میترسم که باز در شماره 10 کشور قشاق‌ترین و یا پنجگانه کشورهای قشاق‌ترین پایین نفراییم. اما یک پیشنهاد دیگر به دوستانی که در اوکراین و روسیه هستند با اونها داشتم. من پیش از همه به برادران در اوکراین قرار داشته این پیام رو میرسانم که مردمی که با شما هستند، مردم مهاجر در اروپا، در دیگر جاها، مطمئن باشید که با شما هستند. ما الکی سیتا تشکیل کردیم، دیشب جلسه بود، امروز جلسه بود و در فکر آن هستیم که مهاجرین تاجیک در اوکراین هستند و نمیتوانند به جای دیگر سفر کنند، اینها رو به هر شکلی که به هر امکانی که هست بیاریم به جاهای امن‌تر. حالا البته اروپا در اختیار ما که نیست، امکانات ما خیلی محدود است، اما مطمئن باشید که برادران و خواهران شما در اروپا تمام کار را کرده ایستادند که یک کمی هم باشد درد شما سبک باشد، اگر بتوانیم شما را به یک جای امن‌تر بکشانیم. اما شک نیست که مسئله اساسا در دست خود شما است. شما باید که در فکر هر چیز زودتر کوچیدن به یک جای امن باشید و بخصوص کسانی که مهاجر سیاسی هستند، چون کسانی که مهاجر کاری هستند اونها میتوانند به تاجیکستان برگردند، کسانی یا که دانشجویان یا کسانی که در تاجیکستان مشکلی ندارند. اما هزارها نفر شهروند تاجیکستان از دست همین حکومت خودمان فراری شدند و یک قسمی در اوکراین بودند که اوکراین واقعا یک میزبانی خوب کرد و تا امروز برخلاف روسیه و دیگر کشورها یگان مهاجر تاجیک را نسپرده است به حکومتداران تاجیکستان. شاید یک نفر دو نفر باشد، اما این سالهای گذشته اما در این سالهای آخر نبود. بنابر همین من خواهش میکنم که در یک هماهنگی با دیگر برادران و خواهرانتان زودتر اقدام کنید و حالا هر کس به هر کجایی که میتواند، اما به نظر من دیگر اوکراین جای امنی برای شما نیست و امیدوارم که این پیام ما را درست دریافت خواهید کرد. و این چنین یک مراجعت دیگر به هموطنان در روسیه دارم که حالا کسانی که در اونجا مهاجر هستند، به خصوص مهاجری کاری، زیرا مهاجرین سیاسی ما البته نمیتوانند به تاجیکستان برگردند، حتی کسانی هم که در روسیه هستند
اما کسانی که فقط برای کار رفتن این را باید آمادگی ببینن، آماده باشن که متاسفانه این جنگ و این سانکسیون ها به اقتصادات روسیه ضربه سخت خواهد زد و در آینده نزدیک باعث کاهش یافتن جای کار خواهد شد و شاید که میلیون ها گریزه و فراری از منطقه های جنگ و داغ اوکراین به طرف روسیه هم هجرت کنند، به خصوص از لوگانسک، از دونیتسک و از اونها. و روسیه طبیعی است که کوشش میکند اینها را با جای کار تامین کند و بنابر همین وضعیت جای کار، وضعیت معاش، قرب پول روسی در آینده بدتر خواهد شد و شما هم علاج ندارید غیر از این که برای جای کار یا چی برای زیست یک جای امن‌تر و مساعدتر را جستجو کنید. و طبیعی است که آنهایی که مشکلی سیاسی دارند باید به یک جای دیگر بروند، اگر بتوانند به اروپا که خیلی احتمالش از روسیه کم هست، ترکیه یا جاهای دیگری امن‌تر. اما کسانی که تنها برای کار رفتن به روسیه و در تاجیکستان مشکل ندارن از لحاظ سیاسی و امنیتی، اینها باید در فکر آن باشند که آهسته آهسته برگردند به تاجیکستان و جای کار را در تاجیکستان جستجو کنند. حالا این دیگر مسئله دردسر حکومت است که برای مهاجرین چگونه جای کار پیدا کند. اما آخرین پیام و دعوتم از حکومت تاجیکستان این است که امام علی رحمان و تمام دستگاه حکومت باید در فکر مهاجرین و شهروندان تاجیکستان در منطقه‌های جنگ باشند، چی در اوکراین چی در روسیه. یعنی شما فکر نکنید که حالا مثلا در اوکراین اگر چند هزار مهاجر هست، یک قسمش دانشجو، یک قسمش مهاجر کاری، یک قسمت دیگرش مهاجر سیاسی. حتی کسانی هم که از دست شما فرار کردن، گریزه شدن، اینا هم شهروند تاجیکستان هستند. اینها بله در سیاست مخالف شما هستند، از دست شما گریختن، اگر بتوانند شما را از قدرت دور خواهند کرد، اما اینا دشمن تاجیکستان نیستند. شهروندی تاجیکستان از بین نرفته است برای اینها. اینها دشمن ملت نیستند. وظیفه شما همچون پرزیدنت، وظیفه شما همچون حکومت این است که هر تاجیک در کدام گوشه دنیا نباشد باید زیر حمایه پرچم تاجیکستان، کنستیتوسیون تاجیکستان و حکومت تاجیکستان باشد. شما وقتی که یک نفر رو دستگیر میکنید در روسیه و در جای دیگر شهروند تاجیکستان اما اپوزیسیونر است، میارید که به تاجیکستان برای با قانونهای تاجیکستان گویا محاکمه میکنید، محکمه، دادگاه. برای چی؟ برای اون که میگه این شهروند تاجیکستان است و از نگاه شما جنایت کرده است. چهارشنبه محمد روز اسکندروف، عزت امان، امردین و صدها شهروند تاجیکستان را که مخالف شما بود، شما طبق قانونهای تاجیکستان گویا با تفسیر خودتون آوردید در تاجیکستان زندانی کردید. امروز همون شهروند تاجیکستان در مصیبت گرفتار است. باز تکرار میکنم، فرق ندارد که او طرفدار شما است یا مخالف شما، اون شهروند تاجیکستان از طبق کنستیتوسیون حکومت وظیفه‌دار است که در فکر همه شهروندا باشد، از آن جمله در فکر شهروندایی که مخالف شما هستند. بنابراین ما در روزهای نزدیک باید منتظر باشیم که حکومت تاجیکستان برای بازگرداندن از منطقه جنگ به یک جای امن‌تر بردن شهروندان تاجیکستان چه برنامه خواهد داشت، چه در روسیه چه در اوکراین. یعنی اونهایی که مشکلی دارند باید به یک جای امن‌تر دیگر کشانده شوند در همکاری با سازمان ملل، در همکاری با دیگر نهادهای حقوق بشر. آنهایی که مشکلی ندارند باید حکومت تاجیکستان با هر راهی که امکان دارد، با راههای دیپلماتی، با راههای گفت و شنید با کشورهای داخلدار، باید شهروندان تاجیکستان را از اینجا بیرون کند. و این حالا این درخواست نیست، این طلب نیست، ما این یک وظیفه شما هست. فقط ما هشدار داده ایستادیم، ما آگاه کرده ایستادیم، زیرا شهروندان تاجیکستان متاسفانه نه از حقوق خود آگاهند، نه خبر دارند، نه طلب میکنند و اصلا از حکومتشان هیچ انتظاری ندارند. در تاجیکستان نه برق طلب میکنند، نه معاش طلب میکنند، نه جای کار. در خارج هم که باشد از حکومتش نه حمایت طلب میکند، نه کمک طلب میکند. در صورتی که اگر یک شهروند یک کشور دیگر، روسیه، خیتای، امریکا، حتی ازبکستان، حتی قرقیزستان، اگر حتی افغانستان رو ما دیدیم، در حالتی که خود افغانستان در زیر فشار طالبان بودن، یک افغان را در ایران کدام یک پلیس لطو کرد، اشرف غنی در حالت جنگ با طالبان التیماتوم گذاشت که با حکومت ایران که نباید شهروند تاجیکستان مورد لطو قرار بگیرند.
یگانه حکومتی که در تاجیکستان در پیش شهروندانش هیچ عهدهداری ندارد، نه در داخل نه در خارج، این حکومت تاجیکستان است. برای چی؟ برای که اون پیشوا هست دیگر. و این عیب ما شهروندان تاجیکستان است که از حکومت هیچ وقت طلب نکردیم. نه جای کار طلب میکنیم، نه آزادی، نه انتخابات شفاف، نه معاش خوب، نه بیمارستان، نه یگان برق، و حتی در خارج وقتی که در مصیبت میافتیم نه کمک کنسولی و دیپلماتی و کمک مالی و به یک جای امن کشاندن شهروندان خود را نکرده است. تمام دنیا اعلان کرد که شهروندان را که از اوکراین بیرون شوید، هواپیما میفرستد بغیر از تاجیکستان. من نشنیدم که حکومت تاجیکستان آگاه کرده باشد و به شهروندانش گفته باشد که ما هواپیما میفرستیم، ما به شما ورتالیات میفرستیم یا بلیط پاییز را هماهنگ میکنیم، شما از این نقطه با فلان نقطه باید حرکت کنید. یگانه حکومتی است که شهروندان خود را رها کرده است در سراسر دنیا و تنها اینا باید پول بفرستند، مبلغ بفرستند، انداز بفرستند. و اگر کسی تنقید کرد، حکومت تاجیکستان فقط در فکر یک گروه از شهروندان هست، در غم همون است، کسانی که رحمانوف را تنقید میکنند. اگر تنقید کردی در امریکا هم باشه، رحمانوف در فکر تو است، تو را جستجو میکند، غمی تو را میخورد که در چی وضعیت هستی، بیمار هستی، بعد آوازه پهن میکنن که کبیری کسل شده است و فلانی کسل شده است. یعنی در غم ما هستند، اما در غم شهروندی که در روسیه است و در تاجیکستان هست در غم اون نیست. بنابر همین همدیران عزیز، طلب کردن رو بیاموزید، باید که طلب کرد و این چنین همزمان حکومت تاجیکستان باید که کار با شهروندان را باید که بیاموزند. مثل که در اینجا ما همکاران ما مردم رو دعوت نکردن، یعنی برای سوال و جواب. حالا یک چند دقیقه ما با اجازت شما این را به دوستان میفرستیم و شاید که برای آنکه بتوانند هموطنان، کسانی که در این شبکه هستند با ما سوالهای خود را بفرستند. خب تا وقتی که دوستان آماده می شوند و در گروه ها میگذارند این لینک را، ما صحبت خود را ادامه بدیم. من چند پیشتر با چند از تاجیکانی در اوکراین بوده صحبت داشتم دوام همین روز و از وضعیت آنها پرسان شدم که چه وضعیت دارد. واقعا وضعیت در اوکراین وضعیت ساده نیست، آسان نیست و ما از قول تاجیکان، از قول کسانی که در اونجا زندگی کرده ایستادن، مهاجرین خودمان میگن از اونایی که در لاگر هستن از لاگر بیرون نمیبرن، اونایی که در دانشگاه هستن در خوابگاه ها از خوابگاه ها بیرون نمیبرن. حتی دوستان گفتن که نرخ بنزین 10 برابر بالا رفته است، مترو از کار مانده است، اتوبوس پیدا نمی شود، تاکسی کار نمی کند. یعنی اپتیک ها در حالت جنگی است. کشور خود زلنسکی هم حالت جنگی اعلام کرد و خیلی خوب می بود که ما اگر حالا دوستان وارد شوند بیشتر نوبت رو دوستان در استودیو به هموطنان ما در اوکراین بدیم تا اینکه از وضع آنها آگاه باشیم. این چنین از هموطنان ما در روسیه هم که اونها وضعیت رو از روسیه چگونه میبینند و وضعیت در داخل روسیه چگونه است و خیلی میخواستیم که برادران بدخشانی ما هم در بحث شرکت کنند، چون یک ربطی که بین حادثه بدخشان و اوکراین این است که هر دو تاجیکان ما در هر دو کشور در حالت خطر و آماده باش هستند و به امنیت آنها هم تهدیدهای وجود دارد. خب حالا با ما گفته ایستادن که لینک رو میگذارند و باید که مردم آماده باشند. حالا شاید اینجا دوستان کمی تأخیر کردن در گذاشتن لینک و از همه دوستان خواهش میکنیم که کسانی که وارد میشن سوالهای مربوط به موضوع بدهند و ما البته میدونم که سوالها خیلی زیادن، اما خودتان میدونید که ما یک برنامه دیگر رو راه اندازی کردیم با نام 100 سوال و 100 جواب. در اونجا میتونید سوالهای خود را بدید. الکی بیشتر از 150 سوال وارد شد و ما به قسمی از سوالها جواب داده ایستادیم. بنابراین انشاءالله بعد از این آنلاین هم باز جواب خواهیم داد و
حالا اگر سوال‌های باشد بفرمایید. دوستان گرامی اگر سوال گفتنی داشته باشید، اگر دوستان لینک رو گذاشته باشند در بله اینجا گذاشته شده است. بله دوستان دارند وارد میشن. حالا نفر با نام دلیر مرحمت بفرمایید و فقط خواهش این که با موضوع سوال بدید و از موضوع بیرون برین چون موضوع خیلی مهم هستند. بفرمایید. دومالا سلام علیکم. علیکم السلام. یک سوال داشتم. من میگم شما همین پیش از تو سال 2015 میخیر بودید یا بعد از سال 2015 میخیر شدید؟ یعنی دلبیو. خب دوستی عزیز من با شما را دور کردم چون که ما درباره تاجیکستان، درباره اوکراین، درباره بدخشان، درباره دنیا صحبت کرده ایستادیم. این دوستی ما آمده است خودش رو معرفی کرده ایستاده که کی هست، یعنی همون کلمه‌ای که استفاده برد، یعنی واقعا مناسب به همون کلمه استفاده بردهش است این دوستی ما برای آنکه دنیا در دیگر حالت است. این آمده است در بحث وارد میشود، یک میخواست سمت گفتگو رو به دیگر جا برد. حالا دوستان دیگر هم ببینید اگر با این رفتار بخواهند که حالا برهم بزنن، نه این کار شدنی نیست. ما این چیزا رو زیادی دیدیم و فقط همین که خودتون از افیر بیرون میشوید تمام دیگر با همین. خب نفر دیگر با نام من تاجیکم بفرمایید. شما هستید، هم ویدیو روشن است هم خودتون بفرمایید. صداتون نیست، میکروفونتون رو روشن کنید برادر. یک بار دیگر زیر کنید میکروفون رو. خوب صحبت کنید. نه صداتون نمیاد دوستی عزیز. من با اجازت شما یک مدت شما رو حالا از افیر میگیرم، با دیگر نفر نوبت میتیم و بعدا میتونید وارد شوید. عذر بسیار برادر. خب نفر با نام اسسیر بفرمایید. خب اسسیر اگر نیست، صداتون نیست برادر. خب ایشان را هم از افیر دور میکنیم. من تاجیکم، اگر میکروفونتون درست شد بفرمایید. میکروفونتون روشن کنید برادر. نه متاسفانه نیست صداتون. خب نفر دیگر با نام تقایف محمد. السلام علیکم. و علیکم سلام. استاد چه شما خوب هستید؟ سلامتیتون خوب است؟ برادر سلامت باشید. امیدوارم خوب هستید. سلامت باشه برادر عزیز. بفرمایید اگر سوال یا گفتنی داشته باشید فقط خواهش میکنم خیلی کوتاه. خوب استاد، من یک سوال داشتم. شما گفتید که اینا گویا که همین تروریست میگن بسیار مردم تاجیکا. همین شما خواهش میکردم جواب میدادید همین تروریست کیست؟ تروریست کدام آدمی که مثال خلال میرساند برای جامعه؟ همین بود سوالی من استاد. سلامت باشه برادر عزیز. من اگر حالا نمیدونم شما برنامه ما رو پیگیری میکنید یا نه، من در یک صحبتم درباره تروریسم چیست و تروریست کی صحبت کرده بودم. امیدوارم که شما اون رو پیدا کنید از کانال من، از کانال یوتیوبی من و یک بار گوش کنید. اونجا خیلی مفصل در این باره صحبت کردم. حالا هم به خاطر احترام شما کوتاه
دو جمله رو تکرار میکنم. تروریست کسی رو میگن که با رقیبش یا برای رسیدن با هدفهای سیاسیش با راه ترسانیدن، با راه خشونت و با استفاده از نسل یا خشونت علیه انسانهای بیگناه و غیر مسلح استفاده میبرد. تروریسم میتواند تروریسم انفرادی باشد، ایندیویدوال، تروریسم دولتی باشد، یعنی از نام دولت، از نام حکومت. تروریسم گروهی میتونه باشد. متخصصان بیشتر از 70 نمودی تروریسم رو، تروریسم مذهبی، تروریسم، حتی تروریسم اکولوژی هم الان با وجود برآمده است، تروریسم رسانه‌ای و غیره. و دیگر فرق نمیکند اون تروریسم، عمل تروریستی از طرف یک گروه میشد، از طرف یک انسان، یک حکومت، دین یا غیر دین، این دیگر فرق نمیکند. اگر ما به این نتیجه برسیم که عمل تروریستی عملی را میگن که با استفاده از ترسانیدن، خشونت علیه کسان بیگناه برای رسیدن به یک هدف سیاسی هست، پس معلوم می شود که تروریست کی هست. حالا ببینیم مثلا در تاجیکستان وقتی که حکومت ملت تاجیک رو تروریست اعلام میکند، آیا واقعا ملت تاجیک ملت تروریست است؟ من به این باور ندارم. از ما دیدن ملت صلح دوست و آرام و معتدل وجود ندارد، اما حکومت ما بدون شک یک حکومت تروریستی است. برای چی؟ همین عمل حکومت در بدخشان را اگر ما تحلیل کنیم، با تمام این معیارهای یک عمل تروریستی مطابقت میکند. علیه مردم مصالحت آمیز ملکی سلاح میکشد، مردم را میترساند. یعنی حتی همین 30 سال دولتداریش فقط به خاطر ترساندن است. من میزنم، من نابود میکنم، من زندانی میکنم، حتی در خارج هم تهدید میکند که ما شما را میکشیم. یعنی اگر ما مفهوم تروریسم را از لحاظ حقوقی و علمی شرح بدیم و عملهای حکومت را با آن مقایسه کنیم، یک عمل تروریستی است. اما عمل اپوزیسیون را ببینید. اپوزیسیون تاجیک، پیمان ملی، گروه 24، نهضت یا هر کسی دیگر نه سلاح دارد، نه نیروی مسلحانه را استفاده برده است، نه تهدید میکند، نه شانتاژ میکند، نه کسی را میترساند، ولی ما تروریست اعلام میکنند، در صورتی که خود مقامات تاجیکستان خودشون 100% عملیاتشون و فعالیتشون به یک عملیات تروریستی شباهت دارد. بنابراین برادر عزیز، من از این بیشتر حالا دیگر گفتن نمیتونم، چون یک سخنرانی علاهیده کرده بودم و خواهش میکنم اون رو پیگیری کنید و از اونجا ان شاء الله میگیرید معلومات رو. خب برادر با نام مهاجر بفرمایید. برادر مهاجر نیستند. خب دوستی ما، من تاجیکم درست شد میکروفونتون؟ اگر درست شده باشه صحبت کنید، چون میبینم خیلی زحمت میکشید، با ویدیو هم هستید. نه متاسفانه هنوز هم نیست صداتون. خب بخشش زیاد. خب نفر با نام نور بفرمایید. سلام علیکم استاد. علیکم سلام. یک سوال من همین که از این فرصت استفاده برده میتواند مخالفین، چون که رسش فیات دارد که ما از این استفاده بریم. یکم. دوم این که اگر رفت و تاجیکستان همین حکومت عوض شود، اگر چند اقتصاد روسیه را این برادر کنده شد متاسفانه. من حتی سوال اولش هم نفهمیدم، پوره نبود که از این فرصت کی استفاده برد، من متوجه نشدم. حالا برادر اگر باز بیاین در خط حتما ایشون گوش میکنیم. مهاجر در روسیه بفرمایید. و مهاجر در روسیه اگر باشه صحبت کنید، اگر نه برادر بیلال. سلام علیکم برادر عزیز. علیکم سلام. محیدین کبیری، برادر بزرگوار.
من یک مهاجر از داخل روسیه زنگ میزنم. وضعیت گرچنده اینجا سرم است، همه کار میکنم مقصد، اما ما بسیار به همین والوتا اعتبار میکنم. مهلت یعنی یک ماه اخیر از 72-73 هزار دلار می‌دم، 72-73 هزار تا دیروز با 81-50-81-80 همین خیلی کورس والوتا بود. امروز سحری 94 شد، 94 کورس روبل روسی؟ بله کورس روبل روسی 94 شده که بستین فکر کنیم که مقصد اگر 75,000 اگر اویلیگ میگرفتن $1,000 مثال میشید، باز مردم مجبوره مثال 95,000 بگیره که $1,000 شود. تاثیرش البته که به نهایت واضحه و همه مهاجرو انا در بگاه با دیابت بازی 89 شده، 89 به نهایت البته که دشواره. بس فکر کنید چنین یک ماه 20,000 18-20,000 بالا رفته، بالای $1,000 18-20,000 بالا رفته است. شما در روسیه هستید گفتید نه برادر؟ بله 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 بله. و آینده کار و فعالیتتون رو چگونه تصور میکنید؟ چگونه میبینید؟ آینده کار و فعالیت دشوار تصور میکنم. گفتم که البته که خیلی همچون ما راننده کار میکنم، مثال گپ خیلی اگر 75 و مثال گپ 100,000 110,000 در $1,500 در اگر خانه روان میکردم نپریمیر، باز من مجبورم که 95-100,000 در $1,000 روی کنم. البته تاثیرش به نهایت واضحه، به نهایت. خب یک ماه نه یکی ماه کار میکنی که یا یکی ماه یا مقصد بیش از این کار میکنی که مثال گپ که سومی یا ماه تا کار کنی. چون حالا من هم که پیگیری میکنم وضع اقتصادی رو با کارشناسان روسیه رو میشنوم، همه دیگر گفته ایستادن که یک باره وقتی که کورس روبل در یک روز در دوام چند روز 20% افت و در آینده بعد از سانکسیون سخت‌تر شدن، طبیعی است که کورس باز بیشتر میافتد. در این وضعیت یعنی من گفتم در صحبتم پیشتر که وضع مهاجرین ما خیلی بد خواهد شد و از همین است که گفته ایستادم که از حالا هم مهاجرین در فکری خودشان باشند، هم حکومت تاجیکستان در فکری ایجاد جای کار در داخل کشور باشد که مردم تواند به وطن برگرده، در وطن خودش صاحب جای کار شود. تا این وقت حکومت سیاستش این بود که هر چقدر که امکان دارد جوانان تاجیک را به روسیه بفرستد و بگذار مردم رفته در روسیه کار کنند، به بانک‌های حکومت پول بفرستند. امامعلی رحمان با هیئتش با همون پیرزن و پیرمرد و 4 کودک حاکمیت کند، رقص و بازی نوروز و همین کارها دیگر. حکومت داری رو همین قدر فهمیدن، اما اینکه جای کار ایجاد کند، جای کار بسازد، کارخانه، زواد، نمیدونم تجارت، اینها را راه اندازی کند، در فکرش این نبود. حالا شاید وقتی اون رسیده باشد که شما هموطن گرامی مثل شما صدها هزار هموطنان ما در روسیه وقتی اون نرسیده است که از حکومت طلب کنید که برای شما جای کار با وجود بیارد، جای کار بسازد و شما برگردید و در وطن کار کنید. در فکری نیستید؟ در فکر هستم. البته که شبم روزم هر روزم فکری با وطن برگشتن، هر روزم فکر میکنم که این مهاجری هم مقصد گپ دلنش نداره، یگان بودش نداره، هم عمر میگذره خزان میشوه، مثال گپ جوانید میروه، همه چیزی هستید میروه، قوت میروه، سلامتید میروه، همه چیز میروه. در آخر به خاطر چی؟ به خاطر هم یک کلبه میسازی و ایدور فرزندو تا با تلفن نگاه میکنی و زن تا با تلفن نگاه میکنی و در آخر هم 50 سال 40 سال 50 سال عمر میبینی نمیبینی یا رادیکولیتی یا پراستاتیتی یا اگام کسل دیگه ای خلاصه میبری میره. البته که من هر روز فکر میکنم، هر روز فکر میکنم. خب حالا برادر بیلال هر روز فکر میکنید، حالا فکر کردن قطعی نمیشود.
ما چی کار باید کنیم؟ یعنی یک اقدامی عملی باید کرد که تاجیک دیگر به این حال نباشد. من حتی به شما میگم یک کلبه در روسیه هم داشته باشی، شهروندی روسیه هم گرفته باشی، تجربه نشان داد که پاسپورت روسیه هم یک ورق کاغذ است، امروز دادن فردا میگیرن. عزت همون در روسیه هم خانه داشت، پاسپورت داشت و 10 نفر دیگر، ولی کمکش نکرد. حالا میگیرن بیرون میکنن. آیا عملا در فکر آن نیستیم نشویم که باید برگشت به تاجیکستان و تاجیکستان از جایی که همه تاجیکان دنیا را میبردارد و باید بگنجاند، باید که همچون مادر باید که سرابانی کند، مگر در فکر نشویم ما؟ البته که ما باید اولین درجه در فکر همین باشیم. برادر کبیری من هم گفتم که با مقصد شب و روز در فکرم، شما گفتید که مقصد با فکر خالی نمی شود، درست قید کردید، با فکر خالی نمی شود. اما خیلی بگم هست مشکلایی که مثال گپ، شخصا من مثال گپ در این مومنت دوزی عینی حال هرزور هستم. من حوز میخوام که با وطن برگردم، نه که اما ما وقت حوز با وطن برگردم من چهل قرض ما پرداخت کنم. نه خیلی کارهای هست که مثلا انسان وادار میکنه که مثال گپ یا مدتی هم باشه یا کم است یا زیاد هست در اینجا بماند. اما اقدام گرفتگیم ابیزت اینه انشالله خوشبختانه است یا متاسفانه است. من شهروندی ندارم، عین حال من یگام حجت ندارم واقعا. من تصمیم گرفتگی هستم بعد 2 ماه ماکسیموم 3 ماه انشالله با امر خدا من باید به خانه برگردم. این راهی حل مشکلی در آنجا دیده می شود. در اینجا هیچ. بله انشالله. من با شما برای کار میخوام برادر عزیز و مثل شما صدها هزار هموطن ما هستند که در همین فکرن، در همین وضعیت شما هستند. وقتی ما و شما صحبت کرده شدیم گویا ما با هر کدوم از این هموطنان صحبت کرده شدیم و تقدیر اونا هم مثل شما است. امیدوارم که دیگر همه هموطنان ما آیسته آیسته در فکر بازگشتن به وطن شوند و خانه خدا ما رو در همون جا آباد کنیم. اگر من برادر میدونستم ما چون اگر برگردم حاضر فردا در فرودگاه مثل زای سعید و دیگران زندانی خواهم بود، وگرنه من یک روز در اینجا نمیستادم. اگرچه در بهترین کشور دنیا هستم، تمام شرایط رو داریم، اما وطن است. برگردیم. ناز و نوز ما رو برادر عزیز، ما تاجیکان رو فقط وطنمون میبردارد. تشکر زیاد برادر. یک چیز دیگر اگر اجازه باشه برادر کبیری ذکر کنم. بله کوتاه. بله کوتاه. همین وقتی اینکریسی همین کورسی والوتا میکنم، وقتی با برادرها گپ میزنیم مثال گپ همین در همینجا میگن مقصد این مدت فرق چی یا برای ما اینترس نیست استفاده میفهمونم که وقتی کورس مقصد تاجیکستان همه چیزا خریده، همه چیزا میخره از دیگر کشورها با کورسی دلار میخره. وقتی کورسی دلار خست استثنا و یقین بدونیم که در وطن ما مقصد تمام چیز قیمت میشوه، هم نگاه کنین هم در اونجا قیمت میشوه هم در اینجا کورس مثال گپ با چی میگم پایین است. مثال گپ وقتی 50,000 میگرفتی مثال گپ اگر 600-700 دلار میشید مثال گپ یا 40,000 میگرفتی 500 دلار میشید پوستیم واسه در 40,000 ممکن که 250 دلار بکنی. اگر تو در 500 دلار مثال گپ یا ماه تامین میکردی حاضر تو 250 دلار با هم مثال گپ نیم ماهی هم پول روی میکنی. برادرها همین را درک کنید، هم نیم ماهی هم پول روی میکنی، هم همون چیزا دوائنای نرخشون قیمت میشه. فرق نداره شکر است، ارد است، چیزی نباشه، روغن است، چیزی نباشه. اینا درک خوب درک کنید. خیلی سلامت باشه، به توجه نباشه، زنده باشه. سلامت باشه برادر بلال. خیلی توصیه خوب دادی به هموطنانمون در خارج. خدا نگهبانتون باشد. خدا کنه که بزودی در وطن ببینیم یک دیگر. ان شاء الله. خدا نگهبانتون. خب برادر مهاجر در روسیه بهروز بفرمایید. برادر بهروز مهاجر در روسیه آماده باشن. سلام علیکم. علیکم سلام. پیش از آن که سخن را آغاز کنیم من با هر یک نفری که ما را گوش کردی سودان در مهاجرت هستم، خصوصا در فدراسیون روسیه و اوکراین هستم، با همین اونها بردباری ها و یک خاطری جمع را تمنا می‌کنم. خیلی باوری داریم که این خیلی جنگی که با سلاح است، جنگی که با قوه حربی است، کار تا به اون درجه نخواهد رفت و هر یکی آنها امیدواریم که امین خواهند ماند.
албатта имрӯз шумо дар бораи вазъияти Украина, вазъияти ҷанги онҳо бо Русия ва гӯем Бадахшон сухан кардед. ман чӣ гуфтанӣ будам? Ман гуфтанӣ ҳастам, ки ин ҷанг байни Русия ва Украина агар бо қувваи ҳарбӣ шавад, ду ҷанг нахоҳад шуд, балки ҷанг агар Украина ба НАТО дохил шавад, байни ду блок ё якчанд блокҳо хоҳад буд, ки масалан ШОС бо НАТО ё дигар блокҳо барои он ки ӯҳдадориҳо ҳастанд ва ӯҳдадоришонро бояд иҷро кунанд. Яъне ман гуфтанӣ, ки ин ҷанг ҷанги ҷаҳонӣ хоҳад буд ва зарарҳое ки ҷангҳое ки оварда буд, аз ҳама зарари калонро ба дунё хоҳад овард. Яъне ҷанги гуфтан мумкин аст, ки сеюми ҷаҳон ҳам хоҳад шуд. барои ҳамин бо боварӣ гуфтан мумкин, ки ба ин роҳ нахоҳанд дод. ва албатта рости гап, ман аз суханронии шумо фаҳмидам, ки бештар ба Русия не, бештар ба мамлакатҳои ғарб тарафдорӣ кардед. ҳамин хел аст ё ман хато фаҳмидам? ман дар тамоми Лекин- дунё ман алайҳи кишварҳои диктатурӣ ҳастам. рост мегӯед. ман инҷо гап дар сари Россия намеравад. бародар, ман дар Россия хондагиам. ман бо фарҳанги Россия, бо забони Русия, аслан фарҳанги Россияро ва худи Россияро хеле дӯст медорам. хеле ватани худамро дӯст медорам, аммо ҳукумати Тоҷикистонро табиист, ки ман мухолиф ҳастам ва ман зидди ҳамаи диктатура дар дунё ҳастам. фарқ намекунад дар Россия аст, дар ҷои дигар. тарафдори демократия, тарафдори озодӣ, тарафдори як каромати инсонӣ ҳастам. фарқ намекунад дар ғарб аст ё дар шарқ. бале, манам ҳаминро қайд кардам, аз ҳамин суханронитон фаҳмидам, ки тарафдори ҳамон мамлакатҳои ғарб, яъне гуфти худтон тарафдори ҳамон сохти демократия ҳастед, яъне ҳамон демократие ки шумо тасаввур мекунед. албатта ман каме дигар хел фикр доштам, барои он ки амрико ки ҳозир асосан Украинаро дастгирӣ карда истодааст ва 100% ҷонибдори Украина асту ҷангҳои сард хеле тӯлонӣ бо Россия идома медиҳад. лекин мо амрикоро дидем, ки дар ҳолати Афғонистонро дар чӣ ҳолат гузошту гурехту рафт. Масалан гӯем зиёда аз 75 миллиард доллар яроқҳоеро ки дар ҳамон буд, яроқҳои ҳозирзамон, яроқҳои беҳтарин, яроқҳои ҷангиро ба дасти ҳамон Толибон дод, ки ба он Толибон ягон хел шояд боварӣ ҳам надошта бошад, ки онҳо оянда онро зидди кӣ истифода мебаранд. масалан ҳамон дар таърих ҳам ҳаст, ки Англия гӯем дар зери тасарруфи худ Ҳиндустонро доштанд, Покистонро доштанд, Афғонистонро то ҳатто доштанд. зери таъссуру тасаввуре ки гӯем агар онҳо дар ҳамон ҷо доштанд ғасб карда буданд, ягон давлати онҳо тараққӣ накарданд. яъне мо аз Россия каму беш бошад ҳам аз русҳо каму беш ба мо мерос монд. дар ҳамон гӯем ҳамон Русияи подшоҳӣ ки дар мо омада буд, хайр роҳҳои оҳанг шуданд, мактабҳо ки шуданд, дигар чизоро ки шуданд. ва аз ҳамин сабаб ман гуфтанӣ будам, ки имрӯз шумо дар бораи Бадахшон ҳам сухан кардед. ман бисёр хони онам, ки боварӣ ҳам дорам, ки ин ҷанг намешавад, ҷанги ҳарбӣ, қувваи ҳарбӣ истифода намебарад. ин ҷанги сард хоҳад монд. як ҳамту байни воҳимию байни ҳамин амрикоию байни ҳамин иғвоангезӣ мешавад. халос аз ҳамин вазъият одамо истифода бурдан мехоҳанд. халос дигар ягон яъне ҳамин иғвогароне ҳастанд, ки вазъиятро ба фоидаи худ истифода мебаранд. ҳамин аст, дигар ягон хел ҷанги ҳарбӣ нахоҳад будин. ва доир ба масъалаи Бадахшон шумо имрӯз як дақиқа як саволтам иҷоза? доир ба ҳамин масъалаи Бадахшон фаҳмо. доир ба масъалаи Бадахшон гуфтед, хай гӯем ҳукумати Тоҷикистон душманони худро дар кадом кунҷи Тоҷикистон ҳам бошад дастгир мекарда бошад, гӯё зидди онҳо мебаромада бошаду Иззат Амонро, Гулбидин Зиёбеков, Чоршанбиев ва дигаронро бе ягон гуноҳе дастгир карда бошад. ман аз шумо пурсон шуднӣ будам, ки оё ҳамон видеонаворҳое ки Иззат Амон гузошта буду зидди ҳукумат гап зада буд, мардумро ба зидди ҳукумат баромадан даъват карда буд ва ба қаллобӣ даст зада буд, якчанд далелҳо ҳаст. Гулбидин Зиёбеков ёрдамчии прокурорро мазоқ карда буд, ӯро шиканҷа дода буд, 8 соат чанд соат намедонам ва асир гирифта буд. хай Чоршанбиев ҳам мо наворҳояшро дида будем. ба фикри шумо онҳо тамоман бегуноҳ буданд, ки ягон гуноҳе надоштанд, ки гӯё Тоҷикистон онҳо бегуноҳ дастгир кард? саломат бошед бародари азиз. Саломат бошед.
ببینید دوست عزیزم بهروز، اولش اینکه من طرفدار نه غربم نه شرق، من طرفدار آزادی و دموکراسی و حقوق بشر هستم. این آزادی و دموکراسی در کجای باشد من طرفدارش هستم، چی در غرب باشد چی در شرق. همه دموکراسی در غرب نیست و همه دیکتاتور در شرق هم نیست. ما در شرق داریم کشورهایی که هم دموکراسی هستند هم دیکتاتوری، در غرب هم داریم کشورهایی که دیکتاتوری هستند. به من هم بسیاری کارهای غربی معقول نیست. مثلا همین جنایتایی که غرب در افغانستان کرد، در سوریه، در کشورهای اسلامی میکنه، در تمام دنیا، در ویتنام کرد، اینا رو کی طرفداری میکنه؟ بله، امریکا افغانستان رو رها کرد، خیلی خیانت کردن. چه خیلی که شوروی هم افغانستان رو رها کرد، رفت شوروی پرزیدنت افغانستان رو کشت و نیرو در آورد. احمدشاه مسعود زیر شوروی جنگید، استاد برهانی ربانی جنگید، تمام مجاهدین افغانستان جنگیدن. روسیه هم یا شوروی هم همون وقت نجیب بود، به فکرم دکتر نجیب پرزیدنت افغانستان رو رها کرد، نیرویش رو برآورد و دکتر نجیب رو به دور کشیدن طالبان در مرکز شهر کابل. یعنی تاریخ تکرار شد، چی امریکا کرد چی شوروی. اینجا مسئله این نیست که ما عاشق چشم و قاش کدام یک پرزیدنت یا کشور باشیم، اما سوال این است که کسی در مثلا در 200 سال گذشته در استعمار کشورهای غربی بود، استعمار همش بد است، چی استعمار شرقی باشد چی غربی، بالاخره ملت ها استثمار میشوند. اما تجربه نشان داد که مثلا کسی مستملکه غرب بود، مستملکه فرانسه، بریتانیا، گرمانیا، حالا کشورهای غربی، حتی بلژیک، اینها. هندوستان رو ببینید، هندوستان چقدر مستملکه بریتانیا بود، ولی بعد از خودشون یک فرهنگ موندن، آزادی، دموکراسی موندن. اونا هم ساختن، اینا هم روی آهن کشیدن، اینا هم برق بردن، اینا هم مکتب و مدرسه ساختن. شوروی هم ساخت، شوروی هم خیلی نیکی ها کرد با ما و دیگر کشورها میسازن، اما بعد از خودشون یعنی نتوانستن دولت های سالم بسازن، دولت های سالم باقی بمونن. در منطقه پس شوروی ما کروپسیا، همه کروپسیونرها جمع شدگان، همه دیکتاتورها جمع شدگان، فقط جنگ است، جدال هست، مهاجرت هست، دولت های آباد و پیشرفته نداریم. و از همه عجیب است برادر عزیز بهروز، ببینید که ما امریکا رو چقدر تنقید میکنیم، روسیه ضد امریکا تنقید میکند، حکومت تاجیکستان شماها، اما همین کمترین فرصت یافته همه باز امریکا میروند و گرمانیا و غرب میروند. یعنی خود همین روسا، حکومتدارای روس ضد غرب میجنگند، ولی در بانک های اروپایی پولای خود را نگه میدارن، فرزندانشون در مکتب های اروپایی میخونن، خودشون میان در اروپا طبابت میگیرن، سیر و گشت میکنن. یعنی میدونن که دولت های آباد و پیشرفته اینجا هست، اما باز با همون کینه و قدرت باز ضدیت میکنن. این دورویگی و این دوخورگی رو ما باید از بین بریم. ببینید همون حکومتدارای تاجیکستان هم پولاشون رو در روسیه نمیمونن، در خیتای نمیمونن، در مثلا در بانک شویسار میمونن، در بریتانیا میمونن. صورت حسابای خانواده امامی رحمان در کجا است؟ در ویرجینسکی استراوا، در مثال کیپر، در شویساریا. من بانک صورت حساب وزیر سابق کشاورزی و حاضر رئیس ناحیه حصار شده است، گفتن همون سابق رئیس ولایت سوق، فقط در یک بانک شویسار 9 میلیون دلار. حالا در بانک بریتانیا چقدر است، امریکا چقدر است، در کیپر چقدر، دبی چقدر دارن اینا چرا پولشون در روسیه نمیمونن؟ شریک استراتژی با روسیه ولی پولشون در اروپا. همین است برادر عزیز که ما میگیم مادامی که اینا خودشون میان به همین طرف، پس تجربه دموکراسی و حقوق بشر در غرب تجربه بد نیست، با وجود اینکه خیلی کمبودی دارن و ما همه این رو قبول نداریم. اما در مسئله عزت امان و گلبدین و چهارشنبه اینا کی گفته که اینها کمبودی ندارن؟ مگر ما میگیم که عزت امان کمبودی ندارد، یا چهارشنبه کمبودی نداشت، یا گلبدین کمبودی نداشت؟ مسئله در دیگر جاست برادر عزیز. اگر در تاجیکستان یک حکومت می بود که ولایت قانون تأمین میشد و حکومت جنایتکار را وابسته به جنایتش جزا میداد، فرق ندارد اون در روسیه است، در تاجیکستان است، اپوزیسیون است، طرفدار حکومت است، یگان نفر نمیگفت که چرا شما مثلا گلبدین را به جزای جنایتی نمیکشید،
گلبدین اگر پروکورور رو تنقید کرده است یا تحقیر کرده است او رو حبس کنید بیارید به دادگاه بکشید. برای چی میکشید؟ اگر امردین حالا امردین علاوتشویف چیکار کرده است؟ یعنی حالا مثلا ممکن همون کمبودی کرده باشد، پولی برق نداده است، یگان گپ گفته است، یا چهارشنبه من شنیدم گپی او رو، یعنی برای همون که چهارشنبه یک گپ گفت اشتباه کرد بعد عذرخواهی کرد باید که او را حبس کنی، در هواپیما بیاری، در دوشنبه شکنجه کنی، محکمه کنی؟ یا ایزد امان را مثلا تنقید کرد حکومت رو، باید این کار رو کنی؟ در تمام دنیا حکومت ها رو تنقید میکنن، در تمام دنیا حکومت ها رو زیرشون گپ میزنن. اما مسئله این است که در تاجیکستان وقتی که یک طرفدار خود حکومت جنایت میکند او را رحمان عفو میکند. همون جوانی که امامعلی رحمان گفت که جنایت تو 15 سال حکم دارد، ولی چون جوان هستی، البته نگفت چون شناسی خودمان هستی، گفت چون جوان هستی من تو را زندانی نمیکنم. امامعلی رحمان چی حق دارد که بدون پروکورور بدون سود یک نفر اونجا هم حکم صادر کند و هم عفو کند؟ ما در ترتیب عفو کردن داریم در تاجیکستان، ترتیب اعلان حکم داریم. وقتی که مردم ملت میبیند که در تاجیکستان قانون است، حکومت کسی را بخواهد جنایتکار اعلان میکند، کسی را بخواهد عفو میکند و جنایتکارها به خودی و بیگانه تقسیم میشوند. مشکلی در اینجا است که بعد ما میگیم که حکومت در اینجا عزت امان و گلبدین و چهارشنبه و زید و حالا طرفداران ما را با سبب‌های سیاسی به دادگاه میکشد، نه برای آنکه کدام جنایتی کرده است. مثلا مرا پرونده باز کردن، گفتن که 15 سال پیش کدام زمینم رو مالکیتم رو یا غیر قانونی فروخته باشم. من همون زمین رو از حکومت خریده بودم، هم مالکیت رو باز طریق نتاریوس فروختم، دپوتات بودم، دکلراسیا کردم. وقتی که در حاکمیت بودم، وقتی که در داخل کشور بودم، دپوتات بودم، یعنی همه وقت همه چی در پیش حکومت بود. وقتی که من از کشور بیرون برآمدم دپوتاتی رو از من گرفتن، بعد برای آنکه حزب رو بندند و علیه من پرونده جنایتی باز کنن، گفتن که شما 15 سال 16 سال پیش کدام یک مالکیت خودم رو غیر قانونی فروختم. در این بین برادر بهروز 2 مرتبه قانون عفو مالکیت قبول کرد تاجیکستان. یعنی اگر که حتی اشتباه هم شده باشد قانون عفو قبول شد. ولی نه، برای حکومت این کافی نیست. برای حکومت که حالا احتمال است که خودت هم طرفدارش باشی، مهم که این طرفداری اپوزیسیا چی کمبودی پیدا کند، حتی پولی برق هم نسپارد یا یک کمبودی سبک هم کند، مهم که اول بیاره زندانی کند، بعد که زندانی کرد بعد مرده لینین هم به کلمه گیری و بعد همین زید سعیدو باور داشت که در تاجیکستان عدالت است، از اروپا رفت گفت من نه دزدی کردم نه یگون چیز، مشکلات اقتصادی است انداز رو میسپارم تمام. ولی چی کارش کردن؟ بعد که زندانی شد بعد تا 29 سال هم زندانش کردن. کی باور میکند برادر عزیز؟ مسئله در اینجا است، مسئله در آن نیست که زید گناه نکرده است، عزت یا گلبدین یا کسی دیگر. گلبدین گناه کرده بود، دادگاه تشکیل کنید. چی لازم است رو میکشید، مردهش رو تحقیر میکنید، به زمین میکشید؟ بنابراین برادر بعضی جنایت هایی که حکومت صادر میکند اصلا قابل سفید کردن نیست و مقایسه هم کردن نمیشه. سلامت باشی برادر عزیز. برادر با نام سلام علیک بفرمایید. برادر محمود صادق آماده باشن. سلام علیکم. هم بله وارد میکنم. و علیکم السلام. استاد سلام علیکم. علیکم یک السلام. مسئله نشون. همین وقتی که ما بودای غلبه به مخالفین رسید، همین رئیسای کلخوز که از همه چی شخصی کرگن همینو دک خیر میشم. کلخوزا رو شخصی کردگی منظور شما همین است؟ تمام مالکیت همین سوخوزا همه ویم دست خود چونده. یک رئیس محلش نمی 40 هکتار زمین گرفته، یک هم بدل بیتورا به هیچی گشته. اینو چی میشه؟ عاقبت اینو چی میشه؟ من میدونم که بسیار اینو همچی شما قطعی شناسی نزدیکن خاطربینی میشن اصلا. بله من بسیاری از وزیرها و رئیسای ناحیه‌ها و رئیسای کلخوز و جماعت‌ها رو میشناسم و میدونم که با چی مشغول هستن. اما نه، اگر خاطربینی شود مثل همون رحمان میشود باز. بارکالله. و ببینید حکومت رحمانوف در این 30 سال
غلامداری و فئودالیسم را کپیتالیسم را در شکل معاصرش در تاجیکستان راه اندازی کرد و از زمان شوروی بیرون شده. حالا تاجیکستان تقسیم شد به فئودال ها و اون پمیشیکا بودند و غلام ها و کسانی که چاریکار و مردیکار بودند و 80-90% زمین در اختیار یک گروه خرد قرار گرفته است، یا بانکیرها یا رئیسان جماعت ها، رئیسان کلخوز ها. مردمی که در زمان شوروی همه برابر بودند در نزد قانون و دولت و زمین و اینا، حالا تبدیل شدن به مردیکار و چاریکاری کسانی که زمین در اختیارشون و این نتیجه سیاست های حالا خردمندانه در ناخونا که امام علی رحمانوف در این 30 سال که دیگر تاجیکستان که بهترین باد و هوا را دارد، آب دارد، خب زمین هم کم باشد، به هر صورت هست، ما اهالی زیاد نداریم. کشورهای اروپایی بعضیش که تریتوریشون برابر تریتوری تاجیکستان نیست و مثل ما آفتاب ندارن، 2 حاصل هم گرفتن نمیتونن، 1 حاصل هم به زور میگیرن. اینا استحصالات خواجگی قشلاقشون چند برابر از تاجیکستان بیشتر است. اما زمین های تاجیکستان همه شوره زمین شد، همه بیابان شد، خار شده است، خار میبراید، آبیاری خوب نمیشود. مردم در روسیه میروند، بهترش در هجرت کار میکنن از اونی که در زمین کار کنن. برای چی در زمینی کار کنن که از یک طرف برای دیگران کار میکنن، از طرف دیگر نلاگ حکومت تا حد بلند است که دیگر فایده نداره در زمین کار کردن. بنابر همین پیمان ملی تاجیکستان اگر به قدرت بیاید یا در قدرت شریک باشد در آینده، شک نکنید درباره آنکه یک اصلاحات بزرگ در مسئله زمین خواهد بود. اما ببینید اینجا نگران نباشن هموطنان، نترسن که در این اصلاحات مثلا ناعادلانه میشود و کسانی که زمین را قانونی و عادلانه گرفتند استفاده برده هستند از اونها زمین گرفته میشود. نه، از کسانی گرفته میشود که با استفاده از منصب، با استفاده از خوش و تباری با خانواده رحمان و با حکومت این زمین ها رو صاحب شدن. طبیعی است که از اونها گرفته میشود و با مردم عادی، با دهقان، با کسانی داده میشود که مجبور شدن در روسیه مردیکاری کنند. اینا با تاجیکستان برمیگردن، زمین نداشته باشد در کجا کار میکنن؟ بنابر همین حتما یک اصلاحات در این مسئله خواهد شد و یگان خوش و تباری و جوربازی و این دوستی به کار نخواهد رفت. برادر سلامت باشید. برادر محمود صادق. السلام علیکم رحمت الله و برکاته برادر عزیز کبیری. علیکم السلام. من چی گفتنیم؟ خیر، مسئله جنگ روسیه و اوکراین این یک فاجعه اصلاش بین دو هم ملت و هم دین و هم دیگه. اینها نکن بدونم که روسیه یک ایمپریا دارد، ضبط ایمپریایی دارد، باز خودش بقوا کرده شده است. برای همقدر گل سر این که من همین کریم از اون روسیه شد، من این بعد از شناختن 2 ریسپوبلیک دیگر من رحمانوف ترس جانش تا حاضر نپذیرفته است. برای چی؟ برای آنکه مبلغ‌های دزدگیش همش در اروپا و در امریکا. اگر این کارو پذیرد، من یگان بار برای دم گرفتن به کریم هم نرفته است. میترسد، میدونیم که میترسد. انا چی گفتنی هستم؟ ما آینده به همین روسیه هم رابطه روسیه با اقتصادیات و با سیاست و دیگه دولت حکومتی نو این هم ناممکن. همین خلاص برادر، ما باید یک رابطه داشته باشیم با دولت همکشور سابق شوروی نوابسته نظری که به ما دارند. دیگه همین سیستمی که غلامداری خود رحمانوف به ما کرد و نسبت مهاجرای مهنتی، یک مهاجری مهنتی گفته برای ما یک آبرو میتید، لیکن همین در طول 30 سال فقط غلام تیار کرد، غلام فروخت. برای چی که ما میدونیم که در سیستم حاضر دولتی، دولتداری من حاضر جهانی، برای یک دولت مستملکه کردن، البته برای جراح کشتن و دولت با پورگی ضبط کردن در کار نیست. همون یک نماینده دولت، سروی دولت غلام میکند، میگیرد، میخرد و به او همه اجازت میتید هر چی کار کند.
لیکن نسبت مردمش بیکار بی‌طرف باشه. ما اینا دیده ایستادیم خود در مهاجرتی همین مهنتی نسبت خلق تاجیک از طرف حکومتدارا چی کنسولگرای چی سفاره برای چی که یگانه مهاجری بی حق و حقوق این در همین جهان این تاجیک است. برای که یگان نفر نسبت تاجیک اینقدر ظلم نکرده است. همین رحمانوف که کرد با حکومتش. برای که ما نه حق داریم نه حقوق داریم، نه یک حق طبابت داریم نه حق یک نفقه گیری داریم. در همین مهاجرت 30 سال مردم غلامی، یک کار خوب نیست، همه کار پسترین. یک اگر کار خوب داشته باشد همون هم حرکت میکنن زیر نظارت گیرن. از سببی که مخالفان ما با پارلمان در حزبای سیاسی رو و اومد یا رابطه نداره. من میفهمم که با ممکن است با همون اپوزیسیون مخالفان همین حکومت روسیه یگان رابطه داشته باشد. نه که بعضی ژورنالیستان هست مثلا شفچنکو، بگداسارов و پلیتولوگو اینها همه وقت به نفع تاجیک گپ میزنن، به فایده مخالفین تاجیک، به محافظت برای خود مهاجران تاجیک میکنن. همین خیلی است. من این بله شما تمام کردید. در عموم سوال همین که کی مخالفان ما با همین حزب ها حرکت ها یک جای میشن، حرکت میکنن یا معامله میکنن. سلامت باشه برادری عزیز، سوال شما را فهمیدم. ببینید دوستی عزیزم، خودتون در اول صحبت گفتید که ما دیگر مجبوریم، تاجیکستان فرق ندارد رحمانوف در سر حاکمیت است کسی دیگر است، باید با کشورهای همسایه رابطه دوستی داشته باشد، همکاری کند. از اون جمله با روسیه هم ما میگن همسایه را انتخاب نمیکند، خانه را میشه انتخاب کرد ولی همسایه را نه. ما میخوایم با این همسایه باید زندگی کنیم، همکاری کنیم، بخصوص با روسیه که 2 میلیون مهاجر داریم، رابطه‌های خوبی فرهنگی و سیاسی هست، ما سابق در یک کشور بودیم و حکومت آینده تاجیکستان هم حتما با روسیه همکاری خواهد داشت و همکاری خوب و استراتژی خواهد داشت. برای ما میخوایم که در روسیه هم یک حکومت دموکراتی باشد، یک کشور بزرگ با این همه سرمایه، نباید از طرف یک حکومت کروپسیونی و حالا من به این معنی نه که حکومت روسیه رو اون دعوا داشته باشم که کروپسیونی و دوست است، نه، در مجموع سابق شوروی همش همین است. ولی این کار مردم روسیه است. چگونه حکومت میخواهند، کی رو میارن، کی رو عوض میکنن، این کار روسیه است. ما اپوزیسیون حکومت تاجیکستان هستیم، اپوزیسیون حکومت روسیه نیستیم. هر کسی در روسیه حاکم باشد ما با او همکاری خواهیم کرد. اما چرا با اپوزیسیون روسیه ما همکاری نمیکنیم؟ اگرچه در روسیه ما دوستان زیاد داریم، با همون ژورنالیستانی که شما نام بردید، با دیگر سیاستمدارا، کارشناسا، حتی با مقامات دولتی روسیه ما همکاری داریم و شناسا هستند. این جای خودش به این نمیشود. اما چرا آشکار نمیکنیم؟ چرا همکاری یعنی پوبلیش نمیکنیم؟ برای آنکه نمیخوایم مناسبت ما با حکومت روسیه بد شود و از همه مهمش نمیخواهیم که مناسبت حکومت روسیه با مهاجرین ما بد شود در روسیه. زیرا وقتی که ما همکاری با اپوزیسیون روسیه میکنیم یا اپوزیسیون بلاروسیه میکنیم یا اپوزیسیون قزاقستان در خارج میکنیم، حکومت اون کشورها فشار بالای مهاجرین ما در کشورهای خودشون بخصوص طرفداران ما بیشتر میکنند. بنابر همین ما وقتی منفعت‌های خود و منفعت‌های مردم را در کنار هم میگذاریم، همیشه به سمت منفعت‌های مردم تصمیم میگیریم. برای همین اگرچه ما میدونیم که اگر ما مثلا با اپوزیسیون روسیه، بلاروسیه، با اپوزیسیون قزاقستان، اینا کشورهای دیگر همکاری کنیم یا حتی با اپوزیسیون مثلا ترکیه و کشورهای دیگر،
خیلی امکانیت های ما وسیع‌تر می شود و آنها امکانیت های زیاد دارن، رسانه های قوی دارن. اما ما به خاطر آنکه بالای مهاجرین ما فشار نآید از این امکانیت ها دست میکشیم. و برادر عزیز، من باور دارم که شما ما را میفهمید، درک میکنید ولی حتما ما طرفدار همکاری با این کشورهای منطقه هستیم. نمیخوایم مناسبت های ما و تاجیکستان در آینده با این کشورها بدتر شود. تشکر برادر عزیز. برادر بانم عبدالله بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام. برادر خوبی سازی؟ تشکر، سلامت باشید. یک ده سوال داشتم برادر جان، هم سوالمون میخواستیم که همجا جواب میدادین. خیلی کوتاه بفرمایید. برادر خیلی محترم رئیسی نهضت دین اسلام، همین یک ده سوال دارم. معنای کلمه لا اله الا الله. رئیس نهضت اسلام، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، رئیس دین اسلام، این خیلی منصب، این خیلی تشکیلات نیست. برادر همین گفتیم که هم فکر عقیده شما را بفهمیم که معنای کلمه لا اله الا الله را و همین دموکراسی را به ما مقصد که میفهمونده. خب لا اله الا الله نیست خدای بجز پروردگار، بجز خدا. این معناش دیگر مشخص است. دموکراسی اینه که حاکمیت مردم، کلمه دمو و کراتیا، دمو مردم، کراتیا حاکمیت مردم. خب کجاش نافهم است؟ بفرمایید. فهم گوش که برادر که لا اله الا الله نیست خالق جز غیر از الله. اله کی است؟ اله همون ذاتی است که ما را عبادت میکنیم، قانونش چیکار میکنیم؟ اطاعت میکنیم. اگر که هر مسلمان که غیر از قانون الله را چیکار کرد، قانون گذاری کرد، چیکار کرد، ایدین خارج میشه. اگر حرکتون برادر عزیز دموکراتی باشه، خالص الله میگیم که نکنین. ما میخوایم که قانون الله را موضوع صحبت ما بیاد. برادر عبدالله تشکر برای نصیحتون، همچنین یک برادر مخلص میگم. من همچنین خالص الله دوست اومدم از برای الله میگم که ملت تاجیک دموکراتی نگین. ما حرکت میکنیم که ما قانون الله را قبول کنیم، با قانون الله ما زندگی کنیم. اما خیلی است برادر عبدالله، قبول دارم. یک لحظه، من برای چی میگم؟ من خیلی احترام دارم و دوستتون میدارم. همین دو کلمه گفتید، من فهمیدم که شما یک برادر مخلص، یک برادر محب هستید و واقعا برادر متدین هستید. من این را قبول دارم. اما دو تا مسئله است. یکی موضوع صحبت ما الان بحث اوکراین و روسیه و بدخشان هست. من درباره دموکراسی، درباره شریعت، درباره تناسب اسلام با دموکراسی، درباره آن که لا اله الا الله محمد رسول الله با دموکراسی چه نسبت دارد، در کجا زید یکدیگر هستند، من بارها صحبت کردم و اگر لازم شد باز یک بار دیگر صحبت میکنم. اما فقط همین رو میگم کوتاه، دموکراسی به معنای مدیریت کردن زندگی ما در کارهای سیاسی است، در کارهای دولتداری است. به هیچ وجه به معنای آن اطاعت نکردن از امر و از فرمودهای پروردگار نیست. برعکس ما باید 100% از امر و فرمودهای پروردگار همون طریقی که در قرآن و در سنت است باید پیروی کنیم، اجرا کنیم. اما در مسائل های دموکراسی به معنای، حالا نامش رو دموکراسی نمونید، بیاید ما مثلا یک جامعه عادل در مثلا، مگر ما نمیخوایم که در تاجیکستان یک جامعه، یک کشور، یک حکومت باشد که در آن عدالت تطبیق می شود، همون عدالتی که پروردگار در قرآن گفته است. و همین را در غرب میگن دموکراسی. غربی ها میگن دموکراسی نه، مردم خودش یک حکومت رو انتخاب میکند، حکومت در نزد مردم جوابگو هست. خب ما همین را خیلی نام دموکراسی را بگذار استفاده نبریم. مثلا همین کلمه جمهوری، ریسپوبلیکا، هممون استفاده میبریم، ولی این نه کلمه قرآنی هست، نه کلمه در حدیث است، کلمه غربی است. کلمه از زمان یونان آمده بود، فرانسوی ها بعد جمهوری را آوردن یا ریسپوبلیکا رو. اما ما ضد ریسپوبلیکا جنگ اعلان نمیکنیم کو، برای آنکه در غرب همین نام دموکراسی را میپرتویم، میمونیم یک جامعه عادل، فاضله. ما حرکت میکنیم برادر عزیز، حرکت میکنیم که قانون الله مون دولتمون، در ملتمون چی کنیم، قانون گذاری کنیم، فقط قانون الله، تمام برادر عزیز. خیلی زیاد
نه من در این الان مسئله ببینید برادر، من بحث کردنی نیستم، چون یک بحثی بسیار عمیق فلسفی، شرعی و عقیدتی هست. حالا در یک صحبت کوتاه من و شما من نمیتونم، حالا نه شما مرا میتونید فهمونده، من بله. نه من بتونم شما را فهمونده، چون هم موضوع صحبت من دیگر است، هم وقتی که یک آدم درباره تناسب اسلام و دموکراسی صحبت میکنیم، حدی اقل در همین موضوع ما 10-20 کتاب باید خونده باشیم. یعنی خواندن فقط کتاب‌های دینی کافی نیست، یا فقط خواندن کتاب‌های دنیوی کافی نیست. مثلا در همین موضوع یک پروفسوری مثلا ساحه عقیده، یک دکتر علوم اسلامی با یک دکتر علوم فلسفی یا دموکراسی بشینن، این بحث بسیار طولانی و عمیق است برادر عزیز که با این یک دو کلمه نمیشه این رو حل کرد. من از شما تشکر میگم برای وارد شدن و سوال دادن و عذر میخوام که بیشتر از این در این موضوع صحبت کردن نمیشه، برای که وقت دیگر دوستان رو نگیریم. انشالله حتما در این موضوع با صحبت خواهیم کرد. تشکر برادر. نگهتون دارم. خدا نگهبانتون باشید. برادر دوران بفرمایید. سلام علیکم. علیکم سلام. برنامه شما رو تماشا کردیم. انا شما شورتر درباره دموکراسی گپ زدید. خب انا همون دموکراسی درباره برادر درباره وضعیت بدخشان و درست جنگ روسیه با اوکراین درست وضع مهاجرین ما نه. حالا ببین برادر، شما من این برادر پیشنگی رو درباره دموکراسی و اسلام گپ زد، خواهش کردم که این موضوع رو دیگر بحث نکنیم. یک موضوعی که من اعلان میکنم درباره دموکراسی و حقوق بشر، مرحمت در اونجا بیاید صحبت کنید برادر. حالا درباره وضعیت مهاجرین ما در اوکراین، در روسیه، حالا در وضعیت بدخشان اون گفتنی داشته باشید، مرحمت بفرمایید. خب درست است و انا همین در آخر من همین مقصد گپ من همین است. یک مرتبه اگر چی کنید اول گوش کنید، زیرا که ما شما رو گوش میکنید. خب درست، من شما رو گوش از امریکا میگوید در موضوع اگر درباره موضوع صحبت کنید، مثلا شما بیاد حاضر درباره من بدونم کدام یک درخت گپ زنید یا کاسموس، یک موضوعی که به موضوع امروزه ربط ندارد، ما به نظرم یک مقدار به احترامی نسبت شنونده ها میشود. امروز که همین اوکراین رو امریکا دستگیری میکنه، یعنی شما همون امریکا رو دولت دموکراتی میسوبید و از اون پشتیبانی میکنید. همه خیلی است. و دیدیم که همین دموکراتی که اونها دوران در لیبیا، در افغانستان، سوریه، عراق چیکارها کردن و اگر همین طور دموکراتی باشه، یعنی برنامه خود رو عین حال اونها در اوکراین. ببینید من این برادرها وارد میشوند میگن شما امریکا رو پشتیبانی، ما امریکا رو پشتیبانی نکردیم. امریکا در لیبیا، در سوریه، در افغانستان، در ویتنام جنایت‌های زیادی کردن. کی میگه که امریکا رو پشتیبانی کردیم؟ بله در امریکا دموکراسی است، دموکراسی ناقص، دموکراسی با کمبودی‌هایش. ولی من پیشترم مثال آوردم که برادری عزیز، حتی همین منصبدارای روسیه، منصبدارای تاجیکستان که ضد دموکراسی مبارزه میبرن، شیخ‌های عرب که اصلا دموکراسی رو بمب میفهمن و قبول ندارن، خودشان برای زندگی، طبابت، معیشت، برای درس خواندن، برای بانک‌ها، برای این امریکا میان، اروپا میان. مسئله در همین است. برای چی؟ برای که در اینجا آزادی هست برادر عزیز دوران. یعنی اینا به خاطر آزاد بودن و نفس کشیدن میآیند، به خاطر پیشرفت اقتصادی میآیند، به خاطر تمامی دستاوردها میآیند، به خاطر طبابت میآیند. مگر همین رو پنهان کرده میشود؟ حالا اینا من طرفدار امریکا نه، طرفدار گرمانیا نه، من ضد روسیه هم نیستم، در روسیه زندگی کردم، درس خوندم. من گفته ایستادم که زندگی در اروپا، در امریکا، در کشورهای شرقی پیشرفته مثل مالزیا، ژاپن، کره جنوبی، در اینها بهتر است. اینا خوبتر زندگی کرده ایستادن. حتی بازار صابر دموکراتی رو حقارت میکرد، امریکا رو حقارت میکرد، طرفدار روسیه و بلشویکا بود، باز می آمد با فرزنداش در امریکا زندگی میکرد. امام علی رحمان هم شما را اگر حاضر من انتخاب، من باور دارم که اگر شما بتوانید با خش و تبارتون ویزای امریکا رو گرفته یا ویزای گرمانیا رو گرفته، اگر به شرط تصمیم گرفتید که از تاجیکستان هجرت کنید، حالا شاید شما
نمیخواد از تاجیکستان هجرت کرده، در تاجیکستان میخواد بمونید. اما اگر تصمیم گرفتید که من میخوام خارج بروم، انتخاب میکنید کدام کشور؟ اگر به همین کسانی که در روسیه زندگی کرده ایستون کار میکنن امکانیت شود که ژاپن رفته کار کنن، زندگی کنن، کره جنوبی، مالزیا، حالا نمیدونم گرمانیا، فرانسیا، امریکا، کانادا، باور کنید یک روز در همون قزاقستان و در همون جنگل‌های روسیه نمیستن. مسئله این است، مسئله پشتیبانی از امریکا و از طرفدار امریکا و غرب بودن نیست برادر. همین شما درک کنید. دیگر حالا در جنگ اوکراین من طرفدار استقلالیت اوکراین هستم. فردا یک کشور دیگر تاجیکستان هجوم کند، مثلا اوکراین و تاجیکستان، من چیکار کنم؟ من طرفدار استقلالیت کشورم نباشم؟ یعنی ضد استیلاگر غاصب جنگ نکنم؟ من اوکراین رو به همین خاطر حاضر میگویم که اوکراین در این مسئله تمام دنیا گفته ایستاده است که اوکراین مورد هجوم قرار، حتی خود روسا گفته ایستادن. شما با شبکه‌ها و اینترنت های خود روسا رو تماشا کنید چقدر ناراحتن، میگن که خب ما برای چی باید به یک کشوری مستقل هجوم کنیم و اون رو غصب کنیم؟ برای چی؟ مسئله این است برادر عزیز دوران. بفرمایید اگر گفتنی داشته باشید خیلی کوتاه. انامون خب کوتاه میکنیم. خب شما گفتید که اگر با شما یعنی گویا که شانس باشد شما با اهلی نزدیکان با انامون دولتون میروید. من با شما یک چیز رو میخوام بگویم که من هیچگاه تا اون لحظه که جان در بدن دارم هیچگاه وطن خود رو، ملت خود رو، میهن خود رو، پدر و مادر خود رو نمیفروشم، خیانت به وطن خیش نمیکنم، از وطن گریخته با دیگر دولت و پناهندگی گرفته در اون از اونجا ایستاده گپ نمیزنم. نه پناهنده نه. شما چیکار میکنید؟ دانشجویید یا اونجا کار میکنید؟ معاش میگیرید؟ من یک شخص بیکار هستم. من همین چی میگم با کارهای صحرایی مشغول هستم. تنها با همین شبکه‌های اجتماعی خودم رو گویا که چی میکنم، بسیارتر تماشا میکنم، بسیارتر کتاب‌ها میگیرم از همین شبکه‌های اجتماعی. یک شخص بیکار هستید. ببینید برادر، گفتی خودتون، من باور دارم که شما یک شخص بیکار هستید ولی باز وقت میاد شبکه‌های اجتماعی تماشا میکنید و خب زندگیتون رو میگذرونید، از صحرا است، از هر این کار شخصی شما. بالفرض زندگی شما دشوار شد و شما مجبور شدید برای جای کار تاجیکستان را ترک کنید. همین 2 میلیون مهاجری که در روسیه کار کرده ایستاده است، اینا از خوشی نرفتن، اینا خائن نیستن، اینا وطن فروش نیستن، اینا مثل شما نمیتوانند بیکار پول پیدا کنن. اونا مثلا معلم بود معاش کم رفت، دکتر بود معاش کم رفت، خواجگی دهقان داشت، تاجر بود رفت، کار کرده ایستاده است. در روسیه در جنگل زندگی میکند، در واگن زندگی میکند. مگر وای خائن است؟ مگر وای وطن فروش است؟ مادر وطن را فروخت؟ نه، وای مجبور شد رود. اگر همون امکان میداشت که گرمانیا بیاد کار کنه، در یک ماه مثلا 2-3 هزار یورو درآمد بگیرد، برای $500 در روسیه کار نمیکرد. مسئله این است، فهمیدید شما؟ خدا کنه که شما هیچ وقت مجبور نشوید که وطن رو ترک نکنید. من دعا میکنم پروردگارا. ولی بالفرض اگر مجبور شدید، شما کجا رو انتخاب میکنید؟ کدام دولت رو مثلا برای کار؟ من یگان دولت رو انتخاب نمیکنم. اگر انسان شکر گوید، من همچون یک دهقان بچه من یگان چی ندارم، یگان بویگری و یگان ثروت دیگر. اگر انسان شکر گوید میشده است. من همین هر روز میروم از پای کاری خودم، از پای چیز خودم، خداوند خودش میدهد. اگر شخص مهنت کند، زحمت کشد، همه چیز به نویل میشود. برادر دوران جان، همین با شکر گفتن، اگر با شکر گفتن میشد و همین شکرگویی کار نکنی، شکرگویی و صحرا نروی، شکرگویی و بیل و کلان نزنی، نمیره زندگی پیش نمیرود. خب من نگفتم که شکر گفتم میشینیم، یعنی کار کردن در کار، چی در صحرا است چی در کارهای دولتی است. حالا جمهوری تاجیکستان خیلی آرام است، گویم که روز تو روز آباد شده ایستاده است، همه جا تینجی است یا همه خیلی نیست. این سوال برای شما همچون همین با فکر شما همین 2 میلیون مهاجری، ولی خود حکومت تاجیکستان میگه که 2 میلیون 1.5 میلیونش در روسیه، کره جنوبی، ترکیه، قزاقستان، حالا نزدیک 2 میلیون مهاجر داریم.
همین 2 میلیون تاجیک همین امورهایی که شما میگید من در بعض موارد راستی حیران میشوم که شما از کجا دسترس میکنید. 2 میلیون مهاجر من در یگان جا ندیدم که. آمار شما چند است دوران جان؟ شما آمار شما چند است؟ چند تاجیک در خارج کار میکنن؟ من فکر میکنم که شاید 700 800 هزار باشند. خیلی خوب، شاید مهاجران 500,000. حالا همه 700 شما را نگرفتم، 500,000. همین 500,000 برای چی خارج رفتن از نگاه شما؟ خب شما بگویید که برای چی میلیون ها نفران از امریکا به روسیه یا از روسیه به دیگر دولت ها مهاجرت میکنند؟ برای چی؟ برای جای کار، برای جای کار، برای زندگی بهتر. خب اون دولت ها از دولت ما به نهایت پیش رفتن، زیرا هم از جهت اقتصادی هم از دیگر جهت ها، اما در همه صورت مهاجرت وجود دارد. این رو ما شما من فکر میکنم محدود کرده نمیتوانیم. این آزادی شخص است، میتواند کجای میخواد میرود کار میکند، فعالیت میکند که ما شما این رو گوییم که پیش روی این رو گرفته نمیتوانیم. انا همین از من فکر میکنم دموکراتی که شما گفته استودید، اگر دموکراتی نمی بود خب اجازه نمیدادن که از دولت برآید. او آزادی است، اجازه است کدام دولتی که میخواد برود کار کند برای دوران جان. ببینید ما مثل که یک بحث رو به دیگر سمت میبریم. بحث در اون نیست که هیچ کس حق ندارد برود. امریکایی یک نفر میاد در روسیه هجرت میکند، کار میکند که سرمایه میگذارد، تجارت میکند، اما برعکس روس‌ها، اوکراینی‌ها، حتی پالیک‌ها با کشورهای اروپای غربی برای کار میروند. حالا وضعیت ما شما شرطیم. تاجیک به روسیه برای کار میرود. برای چی؟ برای اینکه در روسیه معاش بلندتر است. روس به پولشا میاد برای کار. برای چی؟ در پولشا معاش بلندتر است. پالیاک به گرمانیا میاد برای چی؟ برای که معاش بلندتر است. هیچ کس اینها رو خواهی نمیگیرد. هیچ کس اینها رو وطن فروش گفتن حق ندارد. اما شما وقتی میگید که من میگم که شما اگر به خارج سفر کنید، اگر بیل فرض مجبور شدید برای کار، میگید که من وطنم رو نمیفروشم، کشورم رو نمیفروشم، حالا من خیانت نمیکنم. از نگاه شما کسی که برای کار هم اگر وطنش رو ترک کرد و رفت، پس او خائن است. میگید من تا آخر در وطن میمونم. ببینید یک لحظه درست است. من از شما سوال کردم که دوران جان اگر برای جای کار مجبور شدید کدام کشور رو انتخاب میکنید؟ گفتید من وطن و ملتم رو نمیفروشم. یعنی من پرسیده شدم که برای جای کار شما یعنی من میگم که نمیبرایم، همین در همین جا کار میکنم، زندگی هم خوب رفته است. تنها همون نفران در مهاجرت میروند که شاید دلشون یگان خونه گوییم که دو سه خونه دیگر میکشد، شاید ماشین قیمت به او دلشون میکشد، برای همین شاید مبلغ زیادتر به دست میخوان که بیارند و به اونجا میروند. نه جنایت نیست. یعنی برای چی جنایت است؟ ماشین داشته باشد. یعنی این جنایت نیست، این آزادی است. ما چرا گفته ایستادیم برادر عزیز؟ تاجیک به جای هجرت میکند که معاشش بلندتر است، امکانیت دارد. روس و اوکراین باز به جای بهتر. اگر تاجیکان، نظری من این است، شاید من خطا کنم، اگر تاجیکان ما امکانیت میداشتن که به اروپا سفر کنند، به امریکا، به کانادا، من باور دارم که 70-80% کسانی که در روسیه هستند به این طرف می آمدن. اما چون ویزا گرفتن نمیتونن، دشوار هست، زبان رو نمیدونن، در همونجا باقی میمونن. اگرچه معاش کم است، اگرچه پلیس عذاب میتید، اگرچه مشکلی زیاد دارن، ولی آماده نمیتونن. همین شب و روز برادر عزیز دوران هزارها نفر با ما تماس میگیرن که از اوکراین، از روسیه، از داخل تاجیکستان که چیکار کنیم ویزای اروپا بگیریم بیایم. ما میگیم نمیتونیم، از دست ما نمیاد. نه اونا خواهی نیستن، اونا خش و تبار ندارن که جای کار پیدا کنن، معاش بگیرن، منصب داشته باشن. مثل شما یک آدمی صوفی نیستن که شکرانه کنن، بیکار قناعت کرده توانن آرام گردن. مثلا شما ممکن نگون برای چی من بیکار نیستم، من کار میکنم. چه خیلی که با شما گفتم من در صحرا کار میکنم. در صحرا چی کار میکنید؟ در صحرا با کارهای همین خوجگی مشغول هستم. ما کمتر گوییم که خوجگی دهقانی چی داریم، یک کمتر سوتوق گوییم که گکتار نداریم، البته که سوتوق داریم، در اونجا با کارتوشکا کاری مشغول هستیم. یک اونجای پنهانی نیست. من با این کار به خودم شرم هم نمیدارم، زیرا با همین مهنت خودم مبلغ حلال رو به دست آورده استودم. دوران منم در جوانی هم دهقانی کردم، در صحرا کار کردم، کلخوزچی بودم، در بازار کار کردم. این جای عیب نیست، برعکس من این رو شرف میدونم. هزار رحمت به پدر و مادرتون که شما
دهقانی میکنید و زندگی رو پیش میبرید. اما هزارها جوان تاجیک این امکانیت رو ندارن، یعنی در صحرا کار میکنن. ببینید در صحرا کار ندارن میکنن، برای اون که نمیخوان اگر خوان میشود. ما کمتر مال داریم، یعنی که خب گویم که کمتر اتوقع چوروا داریم، گوسفند و گوچ میگن در همین خیلی چیا داریم، کمتر زیاد نداریم. این گوسفند ما 12 دونه گوسفند داریم. حالا شما رو در اینجا از همین سبب همیشه هیچگاه برای وطن خیانت کردن در کار نیست. این ملت رو، وطن رو، میهن رو باید پاس داریم، به قدرش برسیم و همیشه خدمت وطن و مادر پیشوای ملت رو کنیم، زیرا وطن تنج است، آرام است و هیچگاه باید خیانت به این وطن به مثل شما به این شخصان خیانت نکنیم. از دور ایستاده، از دیگر دولت ها ایستاده، سنگ ملامت یک تهمت نامه ها ساخته با خاطر اونی که یک مبلغ به دست آوریم، از همون خارجه ایستاده، از کوچگانی که شما مبلغ میگیرید به عوض تمام همین برنامه هایی که شما گرین که بر ضد سیاست دولت و حکومت روانه کردگی هستید. من فکر میکنم که جوانان ما علاقه سیاه رو از سفید فرق کرده میتوانند با پرگی و هیچگاه پیروی شما نمیشوند. همیشه برای آبادی وطن کوشش میکنند، زحمت میکشند تا اینکه وطن آباد باشد. چنانه که شما در کفای خودتون پرچم ملی رو گذاشتید، بگذار همین پرچم ملی در همه جا بالا باشد و ما فخر میکنیم با چنین پرچم، با چنین پیشوا، با چنین دولت و ملت. سلامت سربلند باشید. سلامت باشید برادری عزیز دوران. خب افسوس که ما یک چنین طرفداری گفتید که طرفداری ما نمیشد، پیروی ما نمیشد، چنین یک پیروی خوب رو از دست دادیم، محروم شدیم. ولی منم راست دیگه اونقدر شوقمند یا نیستم که شما که دیده و دانسته هزارها صدها هزار مهاجر تاجیک را که مجبور شده است برای یافتن یک لقمه حلال هجرت کند، متهم به خیانت و وطن فروشی میکنید. راستی منم طرفدار اون نیستم که چنین پیرو داشته باشم. اما مهاجرین عزیز، اینجا من دیده ایستادم نزدیک 3000 بینندگان ما را تماشا کرده ایستادن و 90% اینا مهاجرین هستند. شما شنیدید خودتون که یک دهقان بچه تاجیک، یک آدمی که طرفدار حکومت است، اعلان کرد که در تاجیکستان صلح و آرامش است، جای کار هست، در تاجیکستان همه شرایط برای زندگی و برای با هم کار کردن، هم وقت پیدا کردن، در آنلاین شرکت کردن، همه شرایط وجود دارد. بیاید برگردیم به وطن. بیاید، در روسیه جنگ است، در اوکراین جنگ هست. خب ما که برگشته نمیتونیم، زندانی میشیم. حالا خودتون شنیدید این برادر تبلیغ کرده است که برگردید. بیاید حرف این برادر رو گوش کنیم و همه به وطن برگردن و وطن رو آباد کنیم، بسازیم. اگر واقعا به من هم کفالت داده شود بگویند که حالا شما برگردید و ببینید، بگید که نه دیگر شما هم برگردید، با خانواده هیچ مشکلی نمی شود، عزت امان آزاد شود، زید سعیدوف آزاد شود، محمد علی حیات و بزرگمهر یاروف اینا آزاد شوند، ما هم به وطن برمیگردیم. این برادر حالا این وعده رو داد از نام خودش، از نام حالا نمیدونم حکومت، ببینیم که چی میشه. خب خیلی از برادران در نوبت ایستادند. یک نفر با نام جوان 30 ساله بفرمایید. سلام علیکم آقای مویدین. و علیکم سلام. یک چند سوال دارم، سوالا هم میتونیم با تمکین گوش میکنیم شما را جواباتون. به شرطی که سوالا وابسته به موضوع باشد، بحثی که کرده ایستاده. فقط یک سوال، یک چند سوال نه برادر، یک سوال بتید وابسته به موضوع، با دیگرها در نوبت ایستادن. یک تا کوتاه یک کلمه گپ کتی جوابش میگیریم، بعد دیمش سوالی کمتر مایلش ممکن. خب اگر بله سوالتون بتید کوتاه. یکمین کوتاهش امو داخل شوی تاجیکستان با Евразийский که союз این سوالا را ما جوابش مفید منفی بدنی و результат نپرسیم، برای که результатش خودم уже істочникای اکونومیستای هم خارجی هم داخلی خوندگیم میدونم، فقط فکر شما ها یا نه. دیم سوالم امالی رحمان همی خب اپوزیسیونروی توجیکو فقط میگن که 7 دختر و 80 تا دومو دوره خیر است. همین گپ نه که نسبتی خلق خودمون خیلی و یکی خدا کده و شما اگر پرزیدنت شوین شما 7 بچه دارین، بعد کی گارانتی داده میتونه که با بچه های شما
ранги ҳами духтарои эмомалӣ бад намекунанд тоҷикистонро. саломат бошед. бисёр саволҳои хуб додӣ бародар. дар кӯтоҳ дарбораи Евразия бо вуҷуди ҳама ҷанбаҳои манфиаш ман тарафдори ворид шудани Тоҷикистон ҳастам, фақат ба хотири муҳоҷирин ки муҳоҷирини мо дар онҷа шароити беҳтар хоҳанд дошт. дигар дар ин бора зиёд суҳбат намекунам. дар бораи писару фарзанду духтару ино, бародари азиз, ман аслан тарафдори он нестам ки мо фарзандонро, занро, аъзои хонаводаро як василаи мубориза қарор бидем ва ҳуҷум ба хонавода шавад ё истифода шавад ки чанд фарзанд дорад, чӣ муносибат, ин масъалаи шахсӣ аст. аммо дар сиёсат бояд як қонун бошад, қоида бошад ки ҳеҷ кас бо истифода аз мақому мансаби падараш, шавҳараш, намедонам домодаш, хусураш бояд ки соҳиби мансаб нашавад. чӣ ман бошам, чӣ Эмомалӣ Раҳмон, чӣ каси дигар. ман 100% ҳоло то вақте ки зинда ҳастаму ин қавлро ба таври ошкор ба шумо медиҳам. агар мо ба қудрат биёем бо кӯмаки мардуму бо лутфи парвардигор ва ба хотири ҳамин миллат, ман борҳо ба хешу таборам ба наздиконам гуфтам, ман мисли Эмомалӣ Раҳмон намегӯям ки ман як бародари тракторчӣ дорам, дигар ҳеҷ кас надорам, як камбағал бача ҳастаму яъне аз диҳа омадам. не, алҳамдулиллоҳ ки як авлоду хешу табори бисёр зиёд дорем ва серфарзандам ҳастам. бародарону дар ҳамин Европа қариб 40-50 аз хонавода фарзандову акаву хоҳару ҷияномон ҳастем. дар тамоми дунё, Россияму дар Тоҷикистонам хеле зиёд ҳастем. аммо ба ҳамаашон гуфтам ки шумо дидед ки Эмомалӣ Раҳмон бо хонаводааш чӣ мусибатеро ба сари миллат овард. барои ҳамаи мо бояд дарс бошад, барои хонаводаи кабирӣ, барои хонаводаи дигар мухолифину дигар касон, ки ин мусибат дигар бояд такрор нашавад. агар дар ин рӯзҳои сахтӣ, дар ин рӯзҳои мубориза, ки ин муборизаи мову шумо бародари азиз, натиҷааш чи аст, даромадаш чи аст? хонатро аз даст медиҳӣ. касе дар паҳлӯи кабирӣ бистад ҳамин рӯз, чӣ фарзандам бошад, чӣ бародарам, чӣ ҷиянам, чӣ ҳамдиҳам, хонаашро аз даст медиҳад, мансабашро аз даст медиҳад, озодиашро аз даст медиҳад, ҳатто ҷонашро аз даст медиҳад. имрӯз дар паҳлӯи ман бошед. бигзор танқид кунад ки кабирӣ муборизаро хонаводаӣ кардааст, авлодӣ кардааст. агар авлодам, хонаводаам, фарзандонам дар паҳлӯи ман дар мубориза алайҳи зулм набошад, мардум мегӯянд ки фарзандояш, хешу табораш инро вақте кӯмак намекунанд, дар паҳлӯяш нестанд, пас кӣ аз қафои ино меравад? имрӯз дар паҳлӯям бошанд. барои чӣ? барои рӯзи нангу номус аст, барои мубориза аст. аммо рӯзе ки ба қудрат расидем, аз ҳамаашон хоҳиш кардам, ба ошкорам гуфтам ки ягон нафаратон мансаб намегиред. агар ман дар мансабҳо ҳастам, шумо мансаб намегиред. агар яке аз шумо дар мансаб шуд, ман бояд мансаб нагирам. яъне ин қоидаро бояд риоя кунем барои он ки дар назди мардуму миллат дурӯғгӯ нашавем ва бояд исбот кунем ки мо уно намекунем. бубинед тарафдори ҳукумат чӣ кор мекунанд? мегӯянд шумо аз Раҳмонов чӣ фарқ доред ки Раҳмонов зану бачаву домоду ҳамаро овардааст, шумоам дар мубориза, дар ҳизбу дар паймон мегӯянд писара дар он ҷо ҳаст, бародара дар он ҷо кор мекунад ё ки ҷияна дар он ҷо ҳаст. бародари азиз, шумо магар фарқро намебинед ки дар он ҷо вақте ки дар атрофи Раҳмон ҷамъ мешаванду мансабу мақом мегиранд, пул даромад мекунанд, озодӣ доранд, маишат доранд, роҳат мекунанд. аммо инҷа дар паҳлӯи ман истодан азоб аст, муҳоҷират аст, маҳрумият аз ҳамаи чӣ аст. магар ин фарқро шумо намебинед? яъне агар Раҳмонов дар оппозитсия бошаду муҳоҷир бошаду мисли ман гуреза бошаду хонаву ҳамаи чиро аз даст диҳад, агар бародараш, домодаш, фарзандаш биёянд дар паҳлӯяш бистанд, ман мегӯям ҳазор раҳмат, офарин ба шумо. пас шумо исбот карда истодед ки падаратон дар роҳи ҳақ аст, ки дар ҳамин рӯзи душвор, дар ҳиҷрат, дар зиндон, дар паҳлӯяш меистед. аммо дар рӯзи мансаб, медонед дар вақте ман дар мансаб будаму дар мақом будаму депутат будам, раиси ҳизб, хелеҳо дар атрофи ман буданд. як хешу таборҳои пайдо кардем аз чанд поколени дуртар, меомад мегуфт, фахр мекард ки ман хеши кабириам. барои чӣ? барое ки ман проблема надоштам, ӯ фахр мекард. аммо дар рӯзе ки дар душворӣ ғалтидам, танҳо одамони содиқ, чӣ аз хешу табор, чӣ аз аъзоёни ҳизб, чӣ аз муборизин, нафарони содиқи нав пайдо шуданд, дар паҳлӯи мо қарор гирифтанд. Эмомалӣ Раҳмон агар оппозитсия шаваду зиндонӣ шаваду муҳоҷир шавад, агар ҳамин дӯстонаш, хешу табораш, фарзандоаш дар паҳлӯяш қарор бигиранд, мубориза баранд, натарсанд ки моликиятро аз даст медиҳанд,
زندانی میشن، من میگم 1000 آفرین به شما. اما در روز نعمت در پهلوی یک آدم بودن هنر نیست، در روز مصیبت در پهلوی یک کس قرار گرفتن مصیبت است. اگر این رو فهمیده باشن، این رو درک کرده باشن دوستان و خویش و تبار من، ان شاء الله که در آینده در حکومت آینده این تکرار نخواهد شد. برادر عزیز تشکر برای سوالتون، بسیار سوال خوب بود. خب یک نفر با نام همسر خورشید بفرمایید. السلام علیکم برادر اکای محیدین کبیری. علیکم السلام. رحمت برای که برای شما، برای بعضی برادرانی که فکرهای خودشون اظهار کردن، به نظر من بسیار مفید بود. من میدانم شما ذکر کردید که از موضوع بیرون نبرویم، لیکن همین به فکرم برادر عبدالله بودن که همین شریعت و سیاست دموکراسی از شما پرسید. من یک تا کوتاه میخواستم مثال بیارم، شاید آسان کند برای فهمیدن. همین سیاست از نظر من مانند آب است. میخواهیم نمیخواهیم نوشیدن آب هر یک تایمون نیاز داریم که همین آب نوشیم. اما همون آبی که از کران میریزد میدونیم که خلورکا دارد، دیگر موادایی که مثلا شاید حتی ضرر هم باشد، اما چون به هوای نمی شود آب استعمال کردن، ما باید همون آبی کران خوریم. اینم همین دموکراسی است. یعنی میدونیم چیزای منفی هم دارد، اما حاضر همین دسترس است، حاضر همین دست امکانیت هست که ما همون آب استفاده بریم. همین خودی کلمه شریعت هم اگر خطا نکنم معنای چشمه دارد. بله درست است که رفته چشمه خوری به یگان خلورکا، به یگان مواد ضررناک، لیکن نه هر کس دسترسی به همون چشمه دارد. اگر کسی داشته باشد به جان و دین نوشد از همون چشمه، لیکن نمیتونی تو همه اهالی را گویی که بیا برادرها اینجا کنیم وقتی که همه در دیگر امکانیت ها و در دیگر شرایط ها زندگی میکنن. چون هر ملتیم، هر دین و مذهب داریم، برای همین قیند است شریعت پیاده کردن در یک دولت. به نظر من با افسوس که در دنیا هم یک نمونه نقض هم نیست که مثال بیاریم که فلانچه دولت در شریعت استفاده بردن و همه خیلی پیشروی کردن. این یک مثال کوتاه هم بود. همین مسئله غرب و شرق بسیار برادرها ذکر کردن. همین غرب درست بهترین سیاست ندارد. همین غرب هم همین دشمن خارجی میسازد. فقط در وقتش بود کمونیستا، در وقتش بودن مسلمان ها، حاضر خطای جایگزین همین شده یک دشمن خارجی. روسیه هم از همین سیاست دور نیست. پس یعنی مردم خودش، اهالی خودش با یگان چی میترساند و همین عملهایی که در اوکراین و در دیگر جا پیاده میکند به نظر من همین خودش اپراودت میکند که من که защитники همون коренные русских и защитникой اقلیت меньшинств. برای ابخازای осетинای ترسون که از شما части грузия شوید، اینا ملت پرستن، ملتگرایان، شما مشکل میسازن. تو же самое کتی کریمسکی تاتاری و یا همه خودشون و یا آواز دادن، خودشون انتخاب کردن که از اوکراین جدا شدن. این همین دست سیاستش همین که اگر من شما طرفداری نکنم، اگر من شما جدا نکنم، شما در خطر میشد. این به نظر من همین سیاست پیاده کرده است. به نظر من اگر اوکراین به عهده گیرد گارانتیت که هر یک شهروند نوابسته به ملتش 100% از همون حق و حقوق مثلا برخوردار می شود، انشالله که این مشکل اکو اینجا با دیگر سیاست های هم هست، لیکن امریکا نمیتونه سیاست افغانستان و عراق در اوکراین پیاده کند، برای که این تماما دیگر مسئله است. خیلی این نظری من است. این بعد همین روز هم برنامه زیر ضربین بود، با همین جناب کمتر گوش کردیم. همین در مدت 30 سال آدم یک کار زد نکرد. من نمیفهمم اکو حوض چیه میخواهند اثبات کنند. همین بعض همین برادرها هم میگن که جمهوری تاجیکستان آباده و خیلی در همین مدت 30 سال همین چه بگم، همین مشکلی که ما داریم اگر چقدر تو پرده پوشی کنی چقدر نکنی، همین چیز حقیقت وجود دارد. اگر همین مشکلی نمی بود همین صحبتای ما بین شما و بین مردم انجام نمی گرفت. پس همین مشکلی هست. بجای که همین مشکلی اقلا گفتن و اثبات کردن، اینا پرده پوشی میکنن
این نقض نیست. برای ذکرای گپاتون رحمت کلان سلامت باشید خواهر عزیز. سلامت باشید خواهر عزیز. بسیار نکته های جالب بود، چون شما سوالم که ندادید ولی چند شرح خوب دادید. فقط من کوتاه علاوه کنم به همین گفته‌های شما. البته در موضوع دموکراسی و اسلام دیگر تکرار نمیکنم، چون بعضی از برادران ما فکر میکنن که حالا گفتم مخلصن، نیت خوب دارن، اما فکر میکنن که همین ما وقتی درباره دموکراسی گپ میزنیم یا اسلام رو خوب نمیفهمیم یا دلمون به اسلام نمیسوزد یا داده شده به همین فکر غربی ها و اینا. نه برادران، این خیلی نیست. ما حالا نمیخوام تکرار کردن و حالا گفتن درباره خدا. به هر صورت یک علمی کمی هم که باشد، مثال در نزد استادان بهترین شریعت آموختیم، در یمن در نزد بهترین علما، حتی در اکادمی دیپلماتی مسکو کار علمی هم اسلامسکه میژنرونه پراوا بود که رفتم در ازهر دوره مخصوصی حقوق بین المللی اسلام رو از لحاظ شریعت آموختیم تا مقایسه کنیم که با قانون بین المللی جهانی آن چی تناسب دارد و این ارتباطاتی که با جهان اسلام داره. همچون رهبر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان با بهترین شخصیت ها کار علمی و کار مطالعه زیاد در بحث دموکراسی و اسلام و شریعت کردیم. اما این جوانانی که حالا خیلی مخلصند و دلشون به اسلام میسوزد، حالا نه مطالعه چقدر درباره اسلام دارن، درباره دولتداری دارن، مناسبات‌های جهانی دارن و اینا هم گرفتار هم بعضی فکرها و بعضی کتابایی رو خواندن، بعضی لکسیا و صحبت‌ها و موعظه‌ها رو از علمای اسلامی میشنون. در همون حد اینا یگان نیتی بد ندارن، اما اسلام رو همون گونه فهمیدن. حالا ما باید ساعت‌ها و شاید با ماه‌ها و سال‌ها زحمت بکشد آدم که بعد اینا رو بفهماند که اسلام واقعا درباره حاکمیت، سیاست، دولتداری چی نگاه دارد و کدام نقطه نظر وجود دارد. این بحث‌های به آخر ولی حالا جای این بحث نیست. اما در مسئله غرب و شرق یک مسئله بسیار ساده هست. من چند پیش کتابی را خواندم، توصیه میکنم از دوستان، تاریخ کوتاه بشریت، به زبان روسی هست، تاجیکش نمیدونم، به زبان روسی اخیراً چاپ شد، به انگلیسی و دیگر زبان هست. یکی از بهترین کتابایی که من خونده استم. در اون کتاب یک جمله تز بسیار عجیب است. میگه که همین بحثی که غرب پیشرفته است، شرق پیشرفته است، فرهنگ در کجا بهتر است، تاریخ در کجا بهتر است، اصلا دموکراسی بهتر است، دیکتاتور بهتر است برای بشریت، این بحث‌های بیهوده است همش. شما اگر به یک نقطه توجه کنید که همون نقطه حل کننده است. این بشریت، انسان‌ها برای زندگی کردن به کدام طرف میل دارند. همین اگر شما توجه کنید خودش معلوم می شود طبیعتاً از لحاظ بیولوژی و خود انسان میل به کدام طرف کرد برای هجرت کردن. پس زندگی کردن برای انسان‌ها در همین نقطه زمانی، در همین مکان مناسب تر است. برای مثال بود زمانی که تمام دنیا به طرف خاور میانه، به دمشق، به بغداد، به ایران، به بخارا حرکت میکردند. از اروپا، از افریقا، از همه جا مسیحی، یهودی، مسلمان، زردشتی همه کوشش میکرد که در کجا زندگی کند؟ در بغداد، در دمشق، در همدان، در اصفهان، در بخارا، در سمرقند، در این جاها. برای چی؟ برای اینکه در اونجا آزادی بود، علم بود، ثبات بود، اقتصاد بود و کشورهای پیشرفته بود. حتی عثمانی‌ها هم زمان خیلی پیشرفته بودن، نه تنها اروپا را ضبط کردن بلکه خود اروپایی‌ها می‌خواستن که در تابعیت عثمانی‌ها باشن. برای چی؟ برای ثبات، اقتصاد پیشرفته، علم و از همه مهم آزادی. وقتی که در اروپا جنگ بود و کاتولیک پروتستان میکشت و پروتستان کاتولیک رو، اینا هجرت میکردن به عالم اسلام. شما تاریخ اسپانیا رو بخونید، اروپایی‌ها وقتی که بالای مسیحی‌ها بالای یهودی‌ها هجوم کردن، یهودی‌ها هجرت کردن به اندلس، به همون قسمت اسپانیا که در زیر خلافت اندلس بود و در اونجا پناه بردن. اما امروز در عصر 20 و 21 بشریت به کدام طرف هجرت کرده ایستاده است؟ چینایی هم، روس هم، مسلمان هم، مسیحی هم، افریقایی هم، همه به طرف غرب، به اروپا، به امریکا. برای چی؟
برای اقتصادی بهتر، برای آزادی بیشتر، برای ثبات و امنیت و تعلیم و تندرستی. خود انسان از لحاظ بیولوژی به کدام طرفی که میل کرد اون دیگه دین نقش ندارد. ما مسلمان ها برای چی اروپا هجرت کردیم؟ برای چی عربستان سعودی نرفتیم؟ برای چی ایران نرفتیم؟ برای که در اونجا آزادی نیست. حتی کسانی هم که از برادران سلفی هستند، یعنی عاشق عربستان سعودی و دیدگاه‌های سلفیت و وهابیت هستند، بازم کشوری که در اونجا وهابی هست ترک میکنن میآیند به اروپا. شیعه ها ترک میکنن ایران و عراق و مثلا لبنان میاد به اروپا. مسیحی، مسلمان، اتئیستا خطای را ترک میکنن میآیند یا کره شمالی رو میآیند به اروپا. برای چی؟ برای آنکه در اینجا آزادی است، ثبات است و بنابر همین نمیشد بر ضد تاریخ، بر ضد نیازهای اولیه بشریت رفتار کرد. امروز جای از همه امن و آزاد و بهتر اروپا است. کسی میخواهد نمیخواهد، مسیحی است، مسلمان است، اتئیست است، حتی اروپایی هم اگر چشمی دیدن نداشته باشد. من در همین اروپا در آلمان بچهای تاجیک رو میدونم که همین اروپایی رو کافر اعلام میکنن و حتی طرفدار داعش هم هستند، اما نمیروند در یک کشور اسلامی زندگی کنند. میان باز در همین اروپایی که چشم دیدن ندارد در همینجا زندگی میکنند. شاید در آینده باز زمانی میشود که اروپایی هجرت میکنند به طرف ما، به طرف کشورهای ما، اگر به شرط ما یک جامعه آباد و آزاد و پیشرفته بسازیم، مثل عصرهای گذشته، مثل عصرهای 14 و 15 باز اروپایی به طرف ما حرکت خواهند کرد ان شاء الله. همین از تشکر خواهر عزیز، خیلی موضوع مهم رو برداشتید، ما هم الهام گرفتیم در حاشیه صحبت‌های شما چند جمله دیگر گفتیم. برادر علی بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. دوست عزیز، سوال من اینه که با شما امی قضیه گفتگی اوکراین و روسیه گفتید، همین حینه که یکی به شرطی که جنگ شود روسیه با اوکراین، همین تاجیکستان سوداتاش میان یاردم روسیه رو یا نه؟ یکمش این است و دویمش این که با هم بچه که سوال داد که من کارتوشکا میشونم، باغ دارم با صحرا چیم، تاجیکستان آباده اینای وایای مثال میگیرم، هزارا یک تا مثال آباد داشت است که خودش بدست همی 1000 کسیگه اینا 99 کس صدمش همین بچه بدست که آباد دست زندگی خوب داشت است، کاری پیش خوب داشت است. فکر 99 کسیگه رو چون نمیکنه که همیان مهاجر شدن آمدن در روسیه، هم بودجت تاجیکستان خون دل میتیان آباد میکنن، هم در کوارتیر پلاتید میکنن، هم پاتین 5000 سوپر پاتین میسپورن، هم در پراپیسکاش میسپوره، هم در پاتینش میسپوره، هم بودجت روسیه را میبرداره. رنگ خری بور برین چوی را فکر نمیکنن. سلامت باشید برادر علی. خیلی کوتاه، من فکر نکنم که تاجیکستان سرباز بفرستد برای کمک روسیه در اوکراین، برای آنکه روسیه نیاز ندارد به سربازای تاجیکستان. خودش یکی از قوی ترین ارتش‌های دنیا را دارد و روسیه هجوم کرده است، روسیه دفاع نکرده است، اوکراین هجوم نکرده است که کسی به روسیه هجوم کمک کند. و من فکر میکنم که تاجیکستان بی‌طرف خواهد ماند و یعنی نه، حتی احتمال زیاد است که استقلالیت این دونتسک و لوگانسک رو هم اعتراف نکند و روسیه هم از اونها زیاد طلب نخواهد کرد، همونطوری که استقلالیت ابخازیا و اسیای جنوبی را تاجیکستان تا امروز اعتراف نکرده است. روسیه از این کشورها طلب نمیکند، فقط کافی است که اینها در سیاست‌های کلان اطاعت کنند از روسیه و کرده ایستادن همین قدر. بنابر همین اینجا ارتش نمیفرستد. اما در مسئله آن که این جوان گفت که من زندگیم خوب است، حالا باور کنیم که یک دهقان بچه است و از دهقانی زندگی خوب کرده ایستاده است، اون خیلی که پیشتر یکیش میگو من معلمم و وحدت آمدم و افسانه های را میگفت، حالا بالفرض ما باور کردیم، بیاید گپی همین رو باور کنیم و گفته ایستاده است که حکومت همه شرایط رو آماده کرده است، برگردید، بیایید، برگردن مردم مهاجر. حالا یک بار همین آدم ادرسش رو بگیرید، بگذار ادرسش رو موند، بگید که مثلا شما بیاید در فلان جا زمین هست، زمین بگیرید کار کنید، حالا جای کار هست، برگشتن در کار به وطن. دیگر علاج نیست. من نه به معنی که به گپ اینا باور کردیم، من میدونم که اینا کی هستند و
برای چین گپا را میگن. اما ما و شما باید فکر کنیم که در آینده دیگر علاج بجز از برگشتن به وطن نداریم، چون که دیگر اقتصادی روسیه هم روز به روز بدتر می شود و خیلی فشارها بالای مردم مهاجر خواهد آمد. برادر مهاجر بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. استاد میبخشه من یک سوال دارم شما ده، ممکنه سوال بزنم؟ بله بفرمایید. همه دموکراتیا میگن نوک بخشیشه که просто برای گپی همون بچه میگن قانون اسلام جاری شوه، شما دموکراتیا میگه، شما правильно میگه. دموکراتیا همه قانون اسلام برای که شما خوندگی منو خونده همه قبل فهمیشیم که الله مهربان هیچ وقت ظلم دوست نمیداره، دموکراتیا هم ظلم دوست نمیداره. یا انسان باید نمازخانه بروه و یا دموکراتیا نمیتونه که اتمینیتش کنه بگه تو نماز نخون. یا یک کسی دیگه دموکراتیا ده هستن که علمایی که مردم بفهمونن، مثال با دین دعوت کنن، با خواهش خشون در دین اسلام مستحکم کنن. правильно استاد؟ بله درست. اگه شما نمیشه که شما مثال اگر پرزیدنت شوه هر یا مردم ای گوشش به قپی بیاری مسجد بدروری، ایخه نمیشه وکو با ظلم کردن، با صحبت با چیز کردن هم دلبایوبا بفهمن که دموکراتیا این معنی را داره، این معنی را نداره که اگه دموکراتیا کلمه های دقیق استفاده نکنید برادر. همین کلمه که استفاده کردید یک تای دیگر هم در اول صحبت استفاده کرد، خوب نیست. این بخشش خیلی استاد. من همین را گفتنیم که آخه این مردم همین قرار میگن که شما مثال دین اسلام پیش بره، حقوق اسلام، این حقوق اسلام مثال اسلام همین دموکراتیا را میگه. آخه اوستا میفهمونی مردم خودش در دلش الله میدروره، اما قبول میکنه، نمازش میخونه، ایدم چی میشه نشوه که ویا بری سانسور کنی با ظلم و با چیز. سلامت باشه برادر عزیز مهاجر. ببینید دوستی عزیزم، اینجا یک مسئله هست که همین برادری که پیشتر گفت درباره دموکراتیا و اسلام گفت زد، من 100% باور دارم که یک برادر مخلص است، خیر اسلام و مسلمانان رو میخواد، ولی او عیب ندارد، بلکه او فقط همین قدر خونده است یا همین قدر شنیده است، به عالمای اخلاص دارد و اعتقاد دارد که میگویند که دموکراتیا کفر است، کبیره اشتباه کرده است یا کبیره حتی مرتد و کافر است. البته این برادر گفت که طرفدار است و به این حد نیست، ولی بسیاری ها رو من میشنوم که میگن کبیره طرفدار دموکراتیا است و کافر شد و مرتد شد اینا. و در جهان اسلام از این گونه افراد خیلی زیادن برادری عزیز. اما عیب در اینا نیست، عیب در کسانی هست که میآیند ذهن جوانان رو به این سمت میکشونن. اول میگن دموکراتیا را در مقابل اسلام میمونن، در صورتی که اسلام دین است. دموکراتیا یک شکل جامعه داری هست، یعنی این دین نیست که ما بیاریم مسیحیت را اگر در مقابل اسلام مونن، من میگم بله دو دین در مقابل یکدیگر، یهودیت رو، بودایی رو یکدیگر رو. چگونه میشود مثلا اقتصاد را یا یک علم را یا یک طرز دولتداری رو بیاری در مقابل اسلام مونی و اون کفر اعلان کنی؟ مشکلی در اینجا است برادر عزیز، عیب در این بچه‌ها نیست. با اینا باید صحبت کرد، با اینا باید فهمون. اما ببینید اسلام، شما گپی خوب گفتید، اسلام نمیگه اسلام دموکراتیا نیست، اسلام عدل است. اگر دموکراتیا هم عدل رو میگه، اگر اسلام هم عدل رو میگه، پس اینا ضد یکدیگر نیستن. اما کم نیستن، خیلی از علما رو من گوش میکنم که میخواهند با آیات و حدیث اثبات کنن که دموکراتیا کفر است و دلیل های میارن، تفسیرهای از آیات ها میکنن که هیچ ربطی نه به دموکراتیا دارد نه به اسلام. ولی اینم یک نمودی تفسیر است، یک نمودی شناخت است. جهان اسلام ببینید 1400 سال شد یکدیگر رو میکشن، خلیفای راشدین رو، خلفای راشدین رو کشتن، علما رو کشتن، جنگ ها شد برای این مسئله ها. این مسئله عصر 21 نیست، در همون زمان
در زمان خلفای راشدین ما درباره حاکمیت و شکل حاکمیت اختلاف نظر داشتیم. اگر اختلاف نظر نمی بود در شکل حاکمیت، خلفای راشدین را خود مسلمان ها به خاطر اسلام نمی کشتن. اما خوارجی که زدن کشتن خلیفه را در مسجد، چی دعوا کردن؟ برای چی کشتن؟ مگر گفتن تو غلط کردی؟ نه، گفتن تو حاکمیت اسلامی را غلط فهمیدگی. حاکمیت اسلامی این گونه نیست. قرآن این میگه، حدیث این رو میگه. خلیفه پیامبر را کشتن. همین برادران که امروز میگن که کبیری غلط کرده است یا فلانی غلط کرده است و بعضیش آماده هستن که ما را بکشن، دقیقاً مثل همون مسلمانایی هست که در عصر گذشته خلیفه را کشتن. یعنی دعوا دارد که اسلام من حق است، من قرآن را درست فهمیدم و حرف من درست است، فقط دلش میسوزد که کبیری غلط فهمیده است و مشکلی در همین است. برادر عزیز، زیاد در این باره دیگه بحث نکنیم. من فکر شما رو فهمیدم. یه گفتنی دیگه گپ زنم استاد بخشش. خیلی کوتاه برادر، خیلی کوتاه گپ میزنم. این با دیدار ما در همین روسیه، مثال ما بسیار مسیحی را دیدم که نمی گوش کردن امر معروف همین چیزا اسلام قبول کردن. در مسجدها و میخریم روسیان مثال اسلام قبول کردن، نمازشون میخونن. مثال دموکراتیا و یورا یگون چیز نکرد کنه برات وقتی امر معروف گوش کردن چی کردن، همون با خواستی خودشون اسلام قبول کردن. الله در دلشون انداخت. اینجا یگون کس و یورا نگو که تو دموکراتیا تو باید اسلام قبول نکنی، تو ایتا نکنی، اوخی نکنی. یا که تو روسی مسیحی تو اسلام هستن که مثال مسلمانای خمونای مثال دینی مسیحی را قبول میکنن و او را سانسور میکنن. در پناه الله نگهبانتون باشه. خدا نگهبانتون باشه. سلامت باشید. برادر عبدال بفرمایید. سلام علیکم محترم کبیری. علیکم سلام. من درباره اوکراین اگر دونید وقتی که اونا حزب خدمتگار خلق یعنی سلوگان رو گفتن، قریب 90% زیادی آواز رو گرفتند و به سر قدرت اومدند. من پورا طرفدار اوکراین نیستم، چون که در آنها فاشیسم دست و بالا می شود وقت آخر. لیکن همین یک کمبودی و درباره خدمتگار خلق گفتیم، من کمبودی اساسی همین رو میدونم که در ما یک قالب، همین قالب است که همین رو شکستن در کار، یعنی که خلق همچون خدمتگار است و خواجه هر یک رهبر خود را خواجه اسم میکند. خلق وقتی که با رهبران گپ میزنند دائم با سر خم، با آواز پست. من این خیلی از شما همین قالب رو شکنیم که منم فرض کردیم در پشت در نوشتگی باشد که خدمتگار خلق آیدی من فلان فلان، خلق خود را حاجه ایست کند و رهبران خود را خدمتگار ایست کنند. ممکن که خلق خود را در همین وقت با حضور و چیزی خود را بداند. بله، در این باره شما یعنی شرح میدادید. ببین دوستی عزیزم عبدال، مسئله طرفدار اوکراین یا روسیه بودن نیست. من باز میگم که من شخصا اصلا اوکراین فقط سفر کردم، یا دو هم خدمت دارم، گاگو زنگ میزنم، احوال پرسیشون میکنم، ولی زندگی من نصف عمرم در روسیه گذشته است و من روسیه رو دوست میدارم. اگر مثلا این نیست که در اوکراین مثلا یک حکومت دیکتاتوری غاصب میبود، در روسیه یک حکومت دموکراتی، اگر روسیه به اوکراین هجوم میکرد، بازم من میگفتم که من طرفدار اوکراین میمونم. برای چی؟ اینا خوب اهمیت بده. مثلا استقلالیت، حقوق بین المللی و سوورنیتت یک دولت میرود. مثلا رحمانوف الان یک دیکتاتور است. خب حالا تصور کنیم که تاجیکستان خودمون رو بگیریم، به همین وطن من یک کشور دیگر هجوم میکند،
با یک نیت‌های نیک اعلان میکند که من مثلا رحمانوف دیکتاتور است و من میخوام تاجیکستان را غصب کنم، از رحمانوف پاک کنم. میدونه که اولین کسی که میاد سلاح میگیرد در پهلوی رحمانوف میستد من خواهم بود. برای چی؟ برای که مسئله استقلالیت کشور و وطن هم میرود. در اوکراین حکومتش بد است، پرزیدنتش بد است، کار ندارم من. وقتی یک کشور دیگر هجوم میکند به یک وطن که وای عضو سازمان ملل است، کنستیتوسیا دارد، استقلالیت دارد، مثل تاجیکستان ما. یعنی مسئله در این است فردا یک کس بر روسیه هجوم کنه. این گپ درباره این که وقتی که شما به سر قدرت میبید همین قالب رو شکسته میتوانید که مردم من فرض کردیم بیاند و مردم خود رو همچون خواجه ایست کنند، چون که هر چنانه که میدونید هر یک رهبر رو این مردم تعیین میکنن. شما میتونید که همین قالب من به این سوال شما برمیگردم. من حالا بله من این سوال شما رو نوشتم و شما چون اول درباره اوکراین گپ زدید من به اون قسمت گفته ایستادم. حالا این سوال شما برمیگردم. یعنی اگر فردا کسی بر روسیه هجوم کند، مثلا یک کشور دیگر هم باشد، امریکا است، تاجیکستان هست، نمیدونم منگولیا هست، من طرفدار روسیه خواهم بود. یعنی روسیه در اینجا مظلوم قرار میگیرد چون به او هجوم شده است. مثلا گیتلر هم وقتی که به اروپا هجوم کرد طرف گیتلر رو گرفتن مردم جهان، یا که طرف اون کشورهایی که هجوم شد. این یک مسئله دیگر این است که درباره اون شکستن همین قالب. ببینید برادر عزیز، من در تاجیکستان هم زندگی کردم، در روسیه، در اونجا با مقامات و با حکومتداران کار کردم. شما وقتی که به یک مکتب میروید، بیمارستان میرید، جماعت برای اسپرافکا میروید، برای رئیس ناحیه میدروید، چگونه به مردم مناسبت میشود. امروز من در اروپا زندگی دارم، حقوق من همچون مهاجری که اعتراف شدم پالیتیسکی بیژنس یا فراری سیاسی برابر شهروندان اینجا است. من مکتب میروم برای فرزندانم، بیمارستان میروم، اداره میروم برای یک سپرافکا. این زندگی عادی است دیگر. هر کجا میرویم هفته این نیست که یک ترمین یا یک چی نداشته باشیم. من مناسبت دولت، مقامدار، وظیفه‌دار رو با مردم در اینجا میبینم. در مقایسه با تاجیکستان و با روسیه، روسیه با بهتر است در مقایسه با تاجیکستان. از زمین تا آسمان فرق دارد برادری عزیز. این تجربه رو ما آموختیم، دیدیم با چشمان خود. وقتی که با هموطنان تاجیکی امان، تاجیکستانی امان، این طرفدار حکومت میگیم که ما به سر قدرت آمدیم، زندگی شما هم بهتر میشود. چرا؟ برای اینکه این تجربه دولتداری و حکومتداری رو ما در اروپا دیدیم، در زندگی خودمون چشیدیم، تجربه کردیم. همین رو میخوایم با تاجیکستان بیاریم هدیه کنیم به شما که وقتی که تو طرفدار رحمانوف یا طرفدار هر کسی باشه دیکتاتور، به نزد یک جماعت، به نزد دکتر، به نزد مکتب، نمیدونم دانشگاه میدرایی، مناسبت با تو همچون انسان باشد. چون در تاجیکستان ما میدونیم مناسبت چی است. اگر پول نداشته باشی، پاره ندهی، خش و تبار، ماها برای اسپرافکا هفته ها میگردی، برای یک پاسپورت. در اروپا انسان خودش رو صاحب دولت و منصبدار و خدمتگار خودش تصور میکنه و همین گونه هم هست. باور کنید کسی در اروپا هست، حتی در لیتوا، در پولشا که همین هم سابق شوروی بودن اما چون جزء اروپا شدن مناسبت دیگر است. و یعنی اینجا منصبدار خادم خدمتگار خلق است، اما در تاجیکستان خلق خادم است، خلق متهم است. خلق یعنی از پرزیدنت شروع کرده تا رئیس ناحیه با تهدید، با انگشت، شما فلان، شما این خیل، اگر نکنید ما برق رو خاموش میکنیم، پلیس میآید، فرزندان رو این کنید. اینه با آهنگ تهدید و با آهنگ مثال هشدار دادن. اما در اروپا گفت رسو پاپرو بود کند یک منصبدار با مردمش هم خیلی گپ زنه. همین از دوستی عزیز، حتما این قالب شکسته میشه. شما اصلا شک نکنید. اگر قالب رو نشکنیم فرق چی است؟ فرق ما و رحمان. برای چی ما باید حکومت رو عوض کنیم؟ به جای رحمان با یک رحمان دیگر بیاد، کبیری رنگ رحمان رفتار کند. نه برادر، حتما این قالب شکسته. یک چیز دیگر محترم کبیری، با شما چنانه که میبینیم صحبت کردن راحت است، آسان است، ولی طولانی نشود. برادران در نوبت ایستادن. در آخر همین یگان توصیه میدادید یا که دستور در همین عین زمان مردم تاجیک کدام کتاب ها را خوانند؟ من چند روز پیش یک توصیه دادم، در اون جواب ها
چند توصیه دادم با من ایراد گرفتن که چرا قرآن رو نگفته، چرا حدیث نگفته و مثلا کتاب‌های خارجی و روسی و اونا رو توصیه داده. بله من برادران عزیز، من فکر میکنم که قرآن خواندن، کتاب‌های حدیث خواندن، کتاب‌های دینی خواندن، این کتاب خواندن است، این عبادت است. یعنی من تصورم این است که هر یک مسلمان حالا اگر هر روز تواند باز بهتر، نتواند حداقل هفته هر اینا باید همچون عبادت بخواند. و وقتی که میگم که چی کتاب‌ها رو برای خواندن توصیه میکنید، من بیام مثلا مثل همون است که یک کس بگوید که برای یک دانشجو برای متخصص ساحه اقتصاد شدن چی توصیه میکنه، چی کارها رو باید کند، من بگم شما نماز بخوانید و شما روزه بگیرید متخصص خوب بشید. اون نماز خواندن و روزه گرفتن جزء عبادت‌های یک مسلمان است، این دیگر به اقتصاد دان شدن هیچ ربط ندارد. وقتی من کتاب بخوانید یا کدام کتاب رو توصیه میکنم، به این نظرم که این آدم، این برادر مسلمان یا قرآن میخواند، حدیث میخواند، وقتی توصیه میکنم شاید در بین اون کسانی که توصیه ما رو گوش میکنن مسلمان نباشد، مثلا اتئیست باشد یا مسیحی باشد. مسئله این است. من باز تکرار میکنم کتابا خیلی زیادن برادر عزیز برای خواندن. من شاید که حالا بعد فکر کنم یک 10-15 کتاب رو توصیه کنم که برای آدم خودشناسی، برای یک انسان رو مستقل بودن، مستقلانه فکر کردن، خودشناس بودن کدامش کمک میکند توصیه میکنم. برای من در نوجوانی، در خردسالی کتاب‌های کمک کردن مثل کتاب‌هایی بود که یک انسان در تنهایی در مقابل ماجرا، در مقابل یک حالا هر کسی باشد یک قدرت بزرگ چگونه مبارزه برد و پیروز شود. رابینزون کروزو رو میخوندم، کتاب‌های مثال ژول ورن، جزیره جواهرات، فرزندان کاپیتان گرانت و مثل اینها رو میخوندم. تالستوی رو خیلی دوست میدارم، جک لندن رو کتابایش رو دوست میداشتم. یعنی اینها خاراکتر انسان رو رشد میدهد. تاریخ صحابگان، تاریخ پیامبر، الرجال حول الرسول یک کتاب خیلی خوب بود در و زبان عربی میخوندن درباره کسانی که در اطراف پیامبر بودن، مبارزه میبردن و پیامبر رو کمک کردن. و تاریخ مثلا سمک عیار برای من خیلی جالب بود، از تاریخ خودمان، تاریخ فارس، سینباد دریاگرد. اینا کتابایی بودن که هم انسان رو جالبن، هم انسان رو خاراکترش رو، روحیه مبارزه بردن رو قوی میگردونن. اما وقتی ما درباره قرآن و حدیث اینا گپ میزنیم برادران، این دیگر عبادت است، این وظیفه ما و شما است، این نیاز به یگان توصیه ندارد. خداوند نگهبانتون باشد برادر. خب یک برادر اینجا حالا رفت، به فکرم خسته شد، با نوارش بود ویدیو میخواستم صحبت کند که رفت. خب برادر وطندار بفرمایید. السلام علیکم. علیکم سلام. محترم کبیری، من فکر میکنم شما کتاب‌های افسانه را بسیار میخونید. بله افسانه هم خیلی زیاد خوندم و دوست هم دارن، اتفاقا در جوانی هم خیلی زیاد خوندم. سبب در این است که شما من 2 ساعت و قریب 40 دقیقه میشود اینجا شما رو سخناتون رو گوش کردیم، فقط افسانه نقل کرده ایستاده. خب برادر عزیز، شما را کی مجبور کرده است که 2 ساعت افسانه ما را گوش کنید؟ نه، در اینجا شما خود را همچون هم مبارز گپ زده ایستاده، لیکن استقلالیت دیگه دولت‌های خارجی آوردگی چند سال شد و استقلالیت تاجیکستان چند سال شد. حالا این بحث دیگر است. همین اوکراین، روسیه، تاجیکستان همه 30 سال شد مستقل شدن. برای شما معقول نیست خاموش کنید بروید این یوتیوب یک چیزی خوبی هست که با من کسی معقول نباشد همون تگمه را زیر میکنم، خداحافظ میگم میرم. افسانه ما را نه شما در اینجا همین در پیشتون پیاله چای موندگی گاو میزنید، هم این ارای مردم شما پول کار میکنید. چه خیلی پول کار میکنیم ما؟ من این برنامه‌ای که در یوتیوب میکنید شما اینجا شما پول کار میکنید، لیکن دیگه همین خلق داتا که همین بالا موندگی من همین شما خب نشینید. همین حالا ببینید، اگر شما باور داشته باشید که من پول کار میکنم، همین درآمدن شما با من بحث کردن با من درآمد میارد. نکنید همین کارا. سبب دامجه شدن شما چی؟ سبب دامجه شدن تا چی شما؟ با شما صحبت کردن، شما را فهماندن که تاجیکستان در کجا است، در کدام شرایط قرار دارد. من میخوام با شما بگم که تاجیکستان در جای 15 در اقتصاد جهان قرار دارد، از همه کم بی‌ضاعت. اینا را درک کنیم. من اپوزیسیون حکومت تاجیکستانم، میخوام طرفدارانم بیشتر شود، این حکومت ظالم را برطرف کنیم. یک چند حکومت سال شد؟ دموکراسی چند آباد سال شود. شد در همین راه شما؟ چند سال شد
در همین راه که من حکومت برطرف تقریبا کنید. 20-25 سال شد که در همین راه مبارزه برده ایستادم. 20-25 سال از دستتون یگان کار آمد؟ بله خیلی اومد. من چی آمد بهترین از کار دست؟ همین است که شما امروز آمدید با من صحبت کرده ایستادید. مثلا 5 سال پیش شما با من بحث نمیکردید. اگر صحبت‌های من تاثیر نمیکرد برادری عزیز وطندار، اگر صحبت‌های من تاثیر نمیداشت، نتیجه نمیداشت، شما اینجا وقت رو صرف نمیکردید. ساعت در دوشنبه چنده است؟ حالا شاید 11-12 باشد، نه؟ ساعت در دوشنبه 12 است. شما ساعت 12 شب خواب نمیرید، میاد با من صحبت میکنید. این بزرگترین نتیجه هست که یک نه من تاجیک همین قدر انتظار همین بودم که همین یک بار همین سخن در شما گفت فهمونم که هزار این رحمت سخنهای تشکر. شما حالا سخنهای گوش کرد شما همه صحبتونه. قبول؟ پوچ سخنهای پوچ گام میزنه. خیلی خوب. مثلا انسان وقتی گام ببینید. میزند باید یک عمل کند که یک چیز نشون دهد. شما یگان عمل ندارید. همونجا در لانچهتون شدگی لانچهتون میخونید بلبلکتون ماست. ببینید برادر، شما از خودتون رو تحقیر کردید. من این 2600 نمیگم. یک آدم یک سخن پوچ 2 ساعت نمیشیند گوش نمیکند. مثلا شما باور داشته باشید که من سخن پوچ دارم، در همون دقیقه اول باید خاموش میکردید میرفتید. پس معلوم میشود که این صحبت های ما با شما تاثیر دارد. شما نیاز دارید، حتی منتظر میشید 2 ساعت که بعد بیاید با من بگید که صحبت من پوچ است. این خودتون رو تحقیر کردید. یک آدمی که خودش شما رو در احترام تاجیکستان چی کمبودی دیده ایستاده تازه؟ من همین کمبودی را دیده ایستادم که شما یک جوانی تاجیک تا ساعت 12 شب منتظر میشید که برای من جواب بدهید که من صحبت‌های پوچ کرده ایستادم. اگر تاجیکستان آباد میبود، تاجیکستان یک دولت پیشرفته میبود، اصلا شما حرف ما رو گوش نمیکردید، اصلا وارد یوتیوب نمیشدید، اصلا کاردار نمیشدید به این سیاست. همین که شما ساعت 12 شب برنامه ما را گوش میکنید، با من میخواهید جواب دهید، معنی را داره که در تاجیکستان نه من همین 2 ساعت انتظار همین بودم که همین شما پیوست کنید و من سخنهای خود ما در شما فهمونم. هزار رحمت، سلامت باشید. شما در راه خطا هستید. سلامت باشید. هزار رحمت برای نصیحت. من به شما یک چیز بگم برادر وطندار. شما حالا الحمدلله که در ما 2 ساعت منتظر شدید، بالاخره آمدید. شما گفتید در تاجیکستان چی پرابلم است؟ یک پرابلم است، یک چیز رو میگم با نام آزادی سخن. در تاجیکستان شما امکانیت دارد که یک جوان مهاجر طرفدار من 2 ساعت 3 ساعت منتظر شود و با یک برنامه تلویزیونی تاجیکستان برآید. چه خیلی که مرا شما تنقید کرده ایستاده، پرزیدنت رو یک حکومتدار شما را تنقید کند. همین در تاجیکستان امکانیت دارد. با کدام سبب تنقید کند؟ همین انسان یک به هر گناه سبب. مثلا بگوید که برق نیست، بگوید که جناب رحمانوف ما برق میخواهیم، بگوید جناب رحمانوف ما کار میخواهیم، معاش خوب میخواهیم. همین سوال رو دیاد به رحمانوف. تمام دیگه. در تاجیکستان کار، برق، همه چی تامین شده است. نه برادر، من این همه چیز رنگ یک خانه ساختن نیست که همین سراز گیرن سازن. ببینید در تمام دنیا حتی پوتین سوال و جواب با مردم تشکیل میکند. با همه مادامی که همین نیست، پس در تاجیکستان مشکلی هست. باور کنید اگر در تاجیکستان مشکلی نبود، شما 2 ساعت منتظر نمیشدید، با من صحبت نمیکردید. پس معلوم میشد که مشکلی است. تشکر برادر عزیز که نه وقتی سخن میکنید عمل کنید. که من همچون از روی عزت و احترام به شما سخن میکنم. وقتی که سخن کرده شده در اینجا عمل کنید یا نشون دهید. از اینجا شما همچون نشسته در یک جای مردم رو همچون اغوا اندازی کرده شده. اپوزیسیون برادر 2 کار میکند، یا سخن میکند و تنقید میکند، یا میاد انقلاب میکند و حکومت رو چپه میکند. شما ما رو به عمل دعوت کرده شدید، یا میشیند همین در سالشو پول کار میکند. این شما تنقید کرده شده، شما میگید این کارو نکن. پس مثل هم طرفداران ما هم بچه‌ها خیلی میگن که میگن جناب کبیری تا که در یوتیوب گپ میزنید، وقتی عمل اومده است بیاید در میدان دوشنبه انقلاب کنیم. شما ما رو اپوزیسیون رو به انقلاب دعوت کرده شدید، ما هم فکر میکنیم این پیشنهاد شما رو به نظر میگیریم. پس میگیم که وقتی سخن کردن دیگر نیست، وقتی عمل اومده است، برادران دعوت کرده شدن باید که وارد میدان شد و ان شاء الله که با همون نزدیک شده ایستادیم. خداوند نگهبان باشد برادر عزیز. خب نفر دیگر با نام
یک نفر ویدیو دارد با نام بارحمان. بفرمایید اگر که با ویدیو صحبت کردنی هستید. خب برادر باشد بفرمایید، اگر نه پس برادر سلمان فارس بفرمایید. سلام علیکم برادر کبیری سوز هستی، سلامت خوب هستی؟ تشکر، سلامت باشی برادر. بله برادر، ما خیلی اشین میخواستیم قضیه خودت صحبت کنیم، خیلی برآمدیم که دیدیم پراموی فیرده هستی، گفتیم یک صحبت کنیم قضیه. سلامت باشد. انشاءالله که از موضوع بیرون نرویم چون موضوع مشخص است. موضوع در چی باره است برادر؟ خب اگر که موضوع را ندانستید پس یک کم تر گوش کنید، برادران صحبت کنیم با برادران، بعد دوباره وارد شد موضوع جنگ اوکراین و روسیه و مسئله بدخشان خودمان. مایلش برادر صحبت میکنیم اگه با اوکراینید ما نکنه ما چقدر ما سوال داشته باشید بفرمایید. بله بفرمایید. بله من میخوام از خودتون پرسم که برادر عزیز در وقتی که در تاجیکستان رئیس مثال همین حزب نهضت بدین چی خدمت با مردم تاجیک کردگی هستین؟ شما گپ زنید که هم مردم بدونن بفهمن. این با موضوع ما چه ربط دارد اولا برادر؟ با موضوع جنگ اوکراین و روسیه با بدخشان چه ربط دارد؟ جنگ اوکراین و بلاروس به خود چی دخل دارد؟ من اپوزیت هستم، من تاجیک هستم. من میترسم که جنگ روسیه و اوکراین با مهاجرین ما تاثیر دارد، اقتصاد ضرر میبیند، مردم ما بی‌معاش میمونند در روسیه. این وظیفه من است برادر گپ زدن. شما برادر از هیچی نمیترسید، شما هم مقصد خطا ندارید. این یگان جای مشکلی نداره. شما میتونید سوال من جواب دهید که مثال شما در وقتی که در همین حزب نهضت کار کرده در داخل وطن چی خوبی چی نیکی ها با همین خلق وطن با این سوال شما به خاطر احترامتون جواب میگم برادر سلمان فارس، به دقت گوش کنید. در وقتی که در وطن در برتون بدن چی خوبی؟ نه والا گوش کنید اکن سوال دادید گوش کنید. در وقتی که در تاجیکستان بودم همچون معاون رئیس حزب، همچون یک اعضای حزب قطاری، شهروند، رئیس حزب، دپوتات مجلس نمایندگان در تاجیکستان چیکار کردم؟ وظیفه خودم را همچون شهروند ادا کردم، انداز سپاریدم، کار کردم، همچون دپوتات کار کردم، انداز سپاریدم، برآمد کردم، وظیفه خود را انجام دادم. همچون شهروند یا همچون رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان مکتب ساختم از پول حزب، از پول شخصیم، بیمارستان ساختم، با مردم آفتزده کلاب کمک رساندیم، ماشین‌ها قطعی باد بردیم، پول کمک کردیم، با مردم آفتزده ناحیه رودکی کمک کردیم، نواراج در همه جا هست، مسجد ساختیم، مدرسه ساختیم، راه ساختیم، خب در قمسنگیر مکتب میانه ساختیم. اهمش از پول نهضت اسلامی تاجیکستان، از پول شخصیمون یگان تین از بودجه دولت نگرفتیم. اگر همه این رو برادر نامبر کنم من آشکار میگم امام علی رحمان بیاد از پول شخصیش، یتیموف از پول شخصیش، هر منصبدار دیگر رو از پول شخصیش، از پول بودجه دولت نه، از پول شخصیش اگر برابری کبیری یا بیشتر نمیگم برابری کبیری در داخل تاجیکستان با مردم تاجیکستان کمک کرده باشد من دست شما رو میفشارم میگم که برادر جان شما قبول کردید. ببین راضی شدید اکنون که ما وظیفه دار نبودم، من از پول دولت نه از پول شخصی هم کردیم همین کارا را. قبول هست؟ من میخوام که برادر کبیری که ما هم حق سخنگویی داشته باشیم در روز نگیریم. ببین شما جواب گرفتید به سوال شما نه؟ جواب گرفتید؟ گوش که برادر نه جواب گرفتید یا نه؟ مثال جواب گرفتیم مثال اگر کرده باشیم تکرار میکنید یا بار دیگر با سوال همین تکرار میکنید با گوش کنید اگر کرده باشیم اینجا شما ببینید عادت کرده همین طرفدار حکومت رنگ پروکورور گپ میزنید، یعنی شما پروکورور فتیش هستید و مردم گویا که جواب باید جواب بدن، شما هم کم کم با سوال جواب برادر شما یک فعل که همین سوالی که شما میتید همینه 100 بار میتین کبیری در وقتی در وطن بودی چی خدمت کردی چیکار کردی، ما هم از جواب دادن بیزار شدیم دیگر کار به درجه ریا و به درجه همین شخص پرستی شده مجبور میشین خودمون رو تعریف کنیم.
اقلا شما دیگه همین سوال نتیید بگید که خب فهمیدید که سرشو نمیتیم آخه گوش کن خب میتونیم جواب ما گپ نگیرید زنیم آخه جواب بسیار گپ نگیرید نزن برادر جان گوش که برادر عزیز مایلش که کردی اولش که کرده باشی اگر کرده خب باشی خوب کردی بهترین برای مثال خودت بسیارتر کردی اینم نقص میدونی از چرا پول برای خودت خودم که بسیار کرد به از همین پول یک کسی لحظه خودت نکردی یک از پول لحظه خلق کردی به یک لحظه برای چی برای خودم بیشتر حاضر کردم من حاضر حالا گوش خودت کنید چی در نه گوش کن برادر حاضر نه همین وقت یک گپ زدید دیگر بحث همین است برادر میگید که بیشتر برای خودمون کردیم برای چی برای خودمون کردیم یعنی من همچون یک شهروند همچون یک انسان پول داشتم امکانیت داشتم یک آدم دانشجو پیشم اومد کمک میکردم یک از مکتب میگفت کمک میکردیم بله برای خودم برای آخرتم برای روز قیامتم برای وطنم برای ملتم یعنی این چی مسئله است چرا باید که جایی باز تنقید باشد که برای خودتان کردید برای وطنم کردم برای ملتم کردم برای آخرتم کردم برای قیامتم کردم این خب نادرسته که بدی برادر دارد عزیز خودت یک ساعت گپ زنیم ما رو گپ زنی نمونی بیا نه صحبت کنیم نمیونم برادر گپ ببینید شما دوستی عزیز برادر شما اینجا وقتی که میاید وارد میشوید احترام کنید مثلا شنونده ها را اینجا 3000 بیشتر شنونده است اینجا این نیست که شما وارد شوید بعد هر چیزی که دلتون میخواهد با استفاده از آزادی که ما در اینجا میتیم یعنی ببینید یک دوستان و طرفداران جناب امام علی رحمان خیلی انصاف کنید شما یگان اپوزیسیونر یگان طرفدار من طرفدار پیمان نه اینکه اجازت ندارد در تلویزیون و در برنامه‌های شما گپ زند اگر بره و تاجیکستان بیاد که من طرفدار کبیرم زندانیش میکنید شما در برنامه‌های ما میایید موضوع مشخص است مسئله مشخص است یک گپی تکراری را بارها میگید بعد وقتی ما شما را خاموش کردیم یا قطع کردیم میگید که در شما آزادی سخن نیست در شما دموکراتیا نیست شما قطع میکنید نه اینجا آزادی سخن است دموکراتیا نیست هست اینجا بازار نیست ما حداقل 10 مراتب 100 مراتب از شما بهتریم چون که ما حداقل با شما آزادانه صحبت میتونیم نوبت میتونیم که بیاید درباره هم موضوعی که بحث صحبت کنید خب وقتی شما طرفدارای ما رو اجازه نمیدید بعد میاد در برنامه‌های ما هر چیزی که دلتون میخواهد مایلش هر چی دلتون میخواهد بگویید اما یک مسئله را تکراری به تکرار شما در تاجیکستان چیکار کردید شما یک درخت نشنوندید شما مثلا هجرت کردید خواهید شما این مردم مهاجر تحقیر کرده ایستادید این کارتون برادر عزیز خوب نیست بیاید آزادانه درباره موضوع بعضی از طرفدارای حکومت همینجا 10-15 مینوت گپ زدن من حتی با تشکرشون میگم برای چی برای اینکه با ادبانه گپ میزنن در چارچوب موضوع گپ میزنن حتی از موضوع هم بیرون برایند من احساس میکنم که از صحبت‌های همین طرفدار حکومت مردم مهاجر 3000 بیننده من یک فایده میگیرد خب آرامانه گوش میکنیم بنابراین این مسئله را برادر یک کمتر خودتون احترام کنید دیگر رو احترام کنید بیاید نوبت دیگر باز صحبت کنیم برادر رسول بفرمایید بعد برادر غریبی در نوبت باشید السلام علیکم آقا علیکم السلام یکم همون برادرایی که میدونین از طرف حکومت میدونن که از میگن یوتیوب شما کار میکنه همین هر سفر که مویدین کبیری که همیا هم خیلی عادت دارن میدارن بعد همین تکت میکنند آدم که شما یوتیوب در مثال ترنسلیت میبرن و همین یوتیوب سون کار میکنه ای برادرای همین عقل داره همین تونسته اینترنت رو ماده شما یک بار هم پیشتوی دانایسین که چه با توسط یوتیوب سون کار میکنن اصلا این ماست یوتیوبرای همین در یوتیوب سرکار میکنن از پرسما ترسون نمیگیرن و یا وطنم از حسابی رکلام یگان رکلام میکنن از همون سوی همون یوتیوب سون از همون حساب دستشون سوم میگیرن شما در کلتون فقط یکی همین آدم برآمدگی ترنسلیت گذرانده سر نشد همین پرسماتر میگیره و بول میشه او ای پرسماتر یک تیم فایده نداره اصلی این معنی همین ترنسلیت برای کار کردن نیست اگر که فکر ما درست باشه تصدیق میکنه که این مویدین کبیری بعد با شما سوال داشتم اکا بله بفرمایید سوال رو اکا مویدین کبیری همین شما با یکم معلومات هست که تاجیکستان
از ببینش دیگه دولت ها مثال چند سوم قرض دارد کردیت یا که بخش گرفتگی. خب اگرچه با موضوع ما ربط ندارد من خیلی کوتاه جواب میگم چون موضوع مهم است. نزدیک 4 میلیارد دلار آمریکایی تاجیکستان از خارجا قرضدار است، یعنی بیشتر از بودجه یک ساله کشور و تقریبا 50% مجموع محصولات داخلی کشور ما قرضدار هستیم. همین 4 برابر میلیارد. بله 4 میلیارد باشه از همین سبب اگر که ما انشاءالله همین حکومت حاضره را که نست نابود که کردیم یک آدم بسیاری ادکوات نادام که پیش بردن کند همین دولت محترمانه از مهاجرامون ادکاس کردن نمیتونه. تو ما گلیت 10 سال یا که تقریبا یکم 15 سال باید با بعض مهاجری یا که در خود هم دولت همون یکم کار کرده همین قرضمون باید بسپاریم. درست؟ بله 100%. انا با فکر شما همین بعد یک سوال دیگه داشتم. شما با اکل میدین که بری همین روسیه که در تاجیکستان بازای خودشان آموندگی انکو که همه با خودی همین تاجیکستان با عوض چی موندگی مثلا با عوض سوم یا که با عوض یگان چی موندگی شما در اون حکومت بودن همین سوال جواب دادن میتونن؟ یگان سوم نمیتیاد حکومت روسیه از روز رمزی یک برای 49 سال $1 نرخ گذاشتن تا اینکه نگویند که تاجیکستان به پول داد. $1 بود، نمیدونم چند سنت بود همیخیل. و اما نه یگان تاجیکستان از اون درآمد نمیگیرد. فقط خب چرا برای تاجیکستان پول تیاد؟ بالای میز رحمان دا یک پاپکا از حجت ها و سند ها درباره کمپرامات ها را میموند، میگه یادت نرود که کی تو را به سر قدرت اومد، کافی است. روسیه در تمام دنیا برای بعضی حربیش پول میتاد اما در تاجیکستان نمیتیاد و دادنی هم نیست و تنهاش بعد که حکومت عوض شد یک نفر مستقل اومد از روسیه میتوند در عوض پول طلب کند. همین یک پیشنهاد کردنی بدم شما باقی مثال در آینده همین را میشود که مثال ما خواهیم نخواهیم باید تقریبا یگان 10 سال 15 سال از همین اکونومیکمون اشتاب استابیل نشود قرضمون اسپاریم باید مهاجرت رویم یا یگان کارهای دیگر را کنیم در آینده همین و ابمین کرده میشود که شما خواهین نخواهین این کراس گرچه توچکای خودی همین روسیه است استراتژیک توچکای هم در تاجیکستان است شما همین بازات ممانه در عوض همین شما مهاجرای ما رو مثال نه پاتنت شو نگیرین نه مثال غمتن همین مناسبت کردن میشیده باشد یا نه با همین برادری عزیز من شما رو فهمیدم. برای من حالا کوتاه میگم. خب ما اقتصادیات تاجیکستان رو بودجه و پول تاجیکستان رو حداقل 2 برابر بیشتر کردن امکاناتش 100% در داخل تاجیکستان هست وجود دارد. این پولا هست. این یک. دومش که بله مناسبت رو با روسیه با دیگر همسایه‌ها خیلی خوب کرده میتونیم. مهاجرین ما در روسیه بهترین امتیازات را صاحب خواهند شد، در این شک نیست. تاجیکستان را احترام خواهند کرد، تاجیکستان را مستقلیتش را حکومتش را ملت تاجیک را در تمام دنیا احترام خواهند کرد و مجبور میشوند احترام کنند، در این شک نیست. من حالا طولانی اگر شما صحبت میکنم ولی باز با یک جمله میگم حداقل بودجه تاجیکستان در اولین سال حاکمیت نو 2 برابر بیشتر میشد. برای این تمام سرچشمه ها تمام حساب های اقتصادی مالیوی در دست ما وجود دارد. یگانه وظیفه حکومت در آینده اگر بخواهد که بودجه تاجیکستان 2 برابر زیاد شد میدونید چی است؟ حتی ایجاد با وجود آوردن جای کار نیست، بازگرداندن مهاجرین نیست. اینا حالا دویم درجه اینا را اگر کردیم چند برابر دیگر بیشتر می شود. یگانه کاری که حکومت کند بودجه 2 برابر زیاد می شود این از پول بودجه ندزدد. ما منصبداران تاجیکستان 2 برابر بیشتر از پول بودجه تاجیکستان خودشون میدزدند. پول به بودجه وارد نمی شود از حساب نانداز، پول برق، تاموژنی، از همه سرچشمه های دیگری مالیوی با بودجه دولت وارد نمی شود. این رو در کیسه پرزیدنت و منصبدارا و وزیرا این $9 میلیون که فقط یک وزیر خارجگی قشلاق فقط در یک بانک $9 میلیون دارد. این اگر همین خودی همون قاسم رهبر
ممکن که تا 50 میلیون 100 میلیون دلار داشته باشد. اگر یک وزیر خپ و دم و آرام و نظرناگیری تاجیکستان که از باز یک منطقه دیگر بود، اگر او اینقدر پول داشته باشد، تصور کن که وزیرهای دیگر، خود رحمانوف، خانوادهش چند میلیاردی دارند در خارج. این پول ملت است برادری عزیز. برای همین زیاد برای این فهمیدن یک اکونومیست و یک متماتیک بسیار کلان بودن در کار نیست. همین دو کاره دو اگر آدم فهمد میداند که بودجه تاجیکستان چند برابر بیشتر دزدیده می شود. تمام دیگر. سلامت باشی برادر. بله. خوب سلامت باشی. گپ زنم. چون نوبت زیاد است برادر، اگر عذر ما را بپذیرید قطع کنم. سلامت باشی. خدا نگهبانتون باشه. خب برادر غریبی رو نوبت داده بودیم نیست، ولی یک نفر دیگر یا که هست برادر غریبی نیست. یک برادر با نام با رحمان با ویدیو است، در نوبت بفرمایید. شما چند مرتبه تلاش کردید نتونستید برادر. میکروفون تو خاموش است. بله بفرمایید برادر. خب مثل که مشکل دارد این برادر، کامپیوترش یا تلفنش کمتر آماده شود باز وارد میکنیم. یک نفر دیگر بله برادر غریبی اینجا بوده است. بفرمایید. شما را نوبت داده بودیم. خب برادر غریبی نیست، صداتون نیست. بله الو بله بله. السلام علیکم استاد. علیکم سلام. شما صدای همون خاموش کنید کدام یک دست بکنید. ما راستی گپ در اتوبوس اومده بودم، من ناушникома گرفتم و گم شد. وای برآمدم از سه بار همین خدر اومده سم چی همین تو تلفن زدش میبرم. من در خونه کی نیستم، در کار نوای کار برآمده. سه بار همین کوشش کردم که در رمو با صحبت بدرم، اما برآمده سه حالا هم که باز خوب شد که درآمده. منم دیدم شما تلاش دارید، برای همین برادر عزیز چند مرتبه دعوت کردم منتظر شدم که وارد شد. بفرمایید. رحمت. وای همین یک چند گفتنی ها داریم، یک چند سوال هم هست، کوشش میکنیم که تو همه شوای کنیم. اولا استاد مهربان احسان با صبر شما که اینقدر در سوالای پوچ، در سوالایی که اخی نمیدونم همین خداوند وقتی چشم می‌آدم که کور میکرده پرده میکشیده که فکر میکنم که او دیگر اخی حوالش به خدا. من نویستم همه آدمایی که ببین دوستان برادر اونا حرفای ما را پوست میگن، ما شما سوالای اونا را پوست میگن، اینقدر خوب نیست. خب منم شهروند تاجیکستان است، بگذار باشد. هر کس فکر شخصیش در این موضوع میگه. حاضر یک تا دوران بود که بود برآمد گفت من وطن من نمیفروشم، هجرت نمیکنم. و یک بار شما تکرار کردین، با ما یک بار دیگه میگم که خدا در تپی سرت بزنه. آخه ما در هجرت ما در مهاجرت هم این معنای اون نداره که ما وطن ما نمیفروشیم، ما وطن ما نقض نمیبینیم. همین چه خیلی که تو وطن تنقض میبینی، ما هم همون خیلی وطن ما نقض میبینیم. ما هم میخوایم همون خیلی بریم در نزد پدر و مادر فرزندامون باشیم، زن و فرزندمون باشیم که زن و فرزندمون تربیت کنیم. اگر در همین جا باشی تو فکر میگه 700,000 مهاجر خودش فقط در همین روسیه 1.5 میلیون زیاد مهاجر. بازار صدوات بره میگوی در دوری بازار کاروانم 700,000 به اونه که حاضر با در قزاقستان و در اروپا و در دیگه جاها ما قدر مهاجر داریم. این چیز معلوماتت بگو اشتباه های بسیار خطای کلان میکنی. انا که صحبت ما تست میکنم که با ضرر تلفن مرده سای استاد یکم سوال همین های در وقت انشاءالله ما همین گفتی و گپا یقینا باور داریم که ما وای میکنیم انقلاب میکنیم، ما میبریم انشاءالله. همین در وقت انقلاب ما باید در سرحدهایی که اینا چه خیلی که حال امروز حکومت
муносибатҳои хеле муносибатҳои на онқадар нағз дорем мо бо қирғизҳо ха бо узбекҳо ва муносибатҳомон нағз набуд. хай алҳамдулилло ки ҳозир хуб астай. сарҳадҳо бояд чӣ гуна вай кунанд? сарҳадҳоро мо чӣ хел бояд муҳофизат кунем? вақте мо дар инқилоб бошем, дар душанбе мешавад, дар хуҷанд мешавад, дар кӯлоб мешавад, дар ваҳдат мешавад, дар куҷо мешавад, мо бояд сарҳадҳоро нигоҳ кунем ки душман мо надарояд ки моро аз дуруни худмон душмани мисол беруна моро вай кунад. ин якум савол дар бораи вай сарҳадҳо. дуюм савол ма бахшиш мепурсам баъз камтар ки ай мавзӯи барнома берун мебурам. так дуюм савол ин аст устоди меҳрубон ки ана так чӣ қадар вақт дар кор ки мо иқтисоди тоҷикистона экономикаи тоҷикистона каме ҳам бошад бардорем ки муҳоҷири мо кам шавад, муҳоҷирини мо камтар шавад. ин дуюм савол. сеюм савол бизор ду савол бошад устод дар барномаҳои оянда иншаалло бо дигар савол метем. саломат бош бародар ки бо батарияи заряди телефонро тамом нашавад. бубин бародари азиз, нигарони сарҳадо набош. ҳамон хомӯш кун. як лаҳза садои хомӯш кун. бале. خب شما نگران سرحدها نباشید برادر. برای چی؟ برای آنکه سرحدبانان تاجیکستان سرحد وطن را حمایت کرده ایستادند و خواهند کرد. یعنی هر کسی حاکمیت پگه بیاد انقلاب میکند یا مردم انقلاب میکنند، مردم میتینگ میکنند، سرحدبان تاجیک، کمیته دولتی امنیت ملی، خدمات سرحدبانی تاجیکستان، افسران دلیر و جسور تاجیک، اینا سرحد تاجیکستان رو حمایت خواهند کرد. اونا چیکار میکنن؟ اونا وظیفه‌شون است. بنابراین همین سرحد تاجیکستان در دست آدمان باوری و مطمئن هست، خواهد بود. اونا فرزندان همین ملتن. با فقط به خاطر آنکه در تاجیکستان در دوشنبه حکومت عوض میشود چون اون از سرحدبانیش دست میکشد یا عوض میشود، نه، اونا کسی که در سرحدبان بود سرحدبان است، میلیسیونر، پروکورور، امنیت، ارتش، مقامات، اینا همه کار خود رو دوام خواهند داد و شما نگران نباشید. اما اگر شما بر این نظر باشد که حالا سوال شما این باشد که اگر مردم قیام کرد و حکومت جدید آمد و مثل سالهای 90 باز کدام کشور دیگر بخواهد که این دولت ملی رو از بین ببرد، باز یک لختک دیگر رو سر قدرت بیارد، خیلی که لختکای خودشون آوردن و 30 سال حاکمیت میکنن، نه، این رو دیگر ملت تاجیک اجازت نخواهد داد و کسی هم جرئت نخواهد کرد به این کار. و همین تجربه گرجستان و اوکراین و جاهای دیگر برای همه درس است. با فکر این کارش کس نمیکنه. درباره سوال دیومتون برادر، من پیشتر هم گفتم که برای آنکه بودجه تاجیکستان را 1 برابر حداقل ما بیشتر کنیم، اقتصاد بیشتر شود، 1 سال کافی است. در 1 سال اول حکومت بعدی دزدیدن رو بس کرد، یعنی پیش روی کروپسیه و فساد و دزدی مالکیت دولتی و مردمی گرفته شد و طور طبیعی خودش بودجه دولت 1 برابر زیاد می شود. بودجه که زیاد شدین، معاش زیاد می شود، جای کار زیاد می شود، راهها آباد می شود، برق بیشتر می شود، دیگر اقتصادات خودش در جریان و در گردش می دارد که انشاءالله انجام خواهد شد. تشکر برادر عزیز. نفر با نام تاجیکستان، بفرمایید برادر تاجیکستان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. استاد محیدین کبیری، از برای الله دوستت می‌دارم، از برای الله دوستت می‌دارم. 100 جان داشته باشم 100 جان فدای تو بود. سلامت باشه برادر، جانتون برای خودتون، برای فرزندان، برای وطن احتیاط کنید. از بهترین ها هستی استاد، بهترین از بهترین ها هستی. همین لایق رئیس جمهور هستی، لایق. نمی‌خوام من سخن دارم، سخنی طولانی نیست استاد. برادر مجبور میشم شما را قطع کنم برای آنکه موضوع اینجا تعریف من نیست، تعریف حالا تاجیکستان و مشکلات تاجیکستان است. درباره اوکراین
درباره روسیه بدخشان یا در یگان باره موضوع مهم برای مهاجرین گپ زنیم؟ منم سخن زیاد نداشتم درباره این جنگ روسیه و اوکراین گفتنی هم که همونایی که یک دو نفر بچهای جوان برآمدن سخن کردن اونها عقل اونقدر ندارن که در این چی سخن کنن، ولی اونها اونقدر عقل نگرفتن که درباره این رفته ایستاده وزیر چی سخن رونن باید که کلام سالی که برآمد او وابشه از چی بیرون است. او وطنش رو همه چیزش رو برای همون جنابش فروخته شدگی خودش رو این همین مردمی که از طرفداری حکومت کردین ما را غریبا را گفتیم شما خوینین در 10 روزه آینده میبینید که همین نرخ‌های همین چیز خیلی بالا میشه. در تاجیکستان میفهمین که تاثیر همین دولتی روسیه با دولت‌های همین شوروی خیلی تاثیر خود رو میرسوند. همین قوستود. تشکر. سلامت باشه برادری عزیز، خدا نگهبانتون باشد. من از همه برادرایی که حالا دوست و محب و مخلص هستند و به خاطر خدا و به خاطر ملت دوست می‌دارن، این دوستداری را در قلب در بین یکدیگر بمانیم. ما هم شما را دوست می‌داریم و همین شما هستید که ما کار میکنیم و زنده هستیم. در حق ما دعاگو باشید. اما همین وضعیتی که رحمان آورد که همه در حقش مدحیه و شعرخوانی و سرودخوانی، من میدونم، من باور دارم که دوستداری شما از برای خدا هست و صمیمانه است. من نه منصب دارم نه پول دارم که با شما بگم که مرا تعریف کنید و چاپلوسی و تملق کرده باشید. این نیست، این هم از محبت است. اما اون طرف دیگر همین رو استفاده میبرد، میگه که خب پس شما چی فرق دارید؟ وقتی که رحمانوف رو هم تعریف و تمجید میکنن طرفدار شما هم همین است. برای همین یک کمتر احتیاط کنیم، خوب است. و اون برادرای هم که میدارن و از نگاه ما سوالهای ناجا میتیم، اونها هم شهروند تاجیکستان، تحقیر نکنند، تکراری نباشد، عمدن به طور مخصوص موضوع رو به یک سمت دیگر نبرند، بگذار صحبت کنن. اما وقتی میبینیم که نه، اونا هدفشون اونا وارد میشن، بعد همون کسیت‌های کونه خودشون میمونن و همون چیزایی که با اونا آموختن همون تکرار میکنن، دیگر طبیعی است که قابل قبول نیست. خب ما خب هستیم حالا در خدمت برادران، اما اگر یک همه کسانی که الان در نوبت همینها باقی بماند، نفران نو وارد نشوند تا اینکه اینها را ما زود بشنویم و بعد خداحافظی کنیم. برادر از شما یا از شما بفرمایید. خیلی کوتاه برادر یا خواهر، هر کی باشید. علیو سلام علیکم. علیکم سلام. که مویدین یه ده سوال همه برای شما دارم. خب خیلی کوتاه برادر. همه عقیده شما برای مردم تاجیکستانی و تاجیکستان عزیزمو یکم چیه؟ دیمش که همه برنامه را چی که در داخل تاجیکستان تشکیل نمیکنین شما؟ همین دست حالا میکنم شما بشنو. سلامت باشه برادری عزیز. همین داخل تاجیکستان که آمدم برنامه تشکیل کردن و سبسته روز دیگر در پهلوی زای سعید و عزت امان و دیگه بچه‌ها میشینیم، دیگه نه اینکه برنامه تشکیل کردن نمیتونیم، دیگه ادوکات هم نداریم و هیچ کس صدای ما رو هم نمیشنوه. شما تاجیکستان با کشورهای دموکراتی و با گرجستان و با دیگه جا مقایسه نکنید. تاجیکستان یک تورمه کلان است، با در داخلش با تورمه و زندان‌های معده دارد که در اونجا در زندان‌های معده اپوزیسیون را نگاه می‌دارند، دیگر همه شهروندان تاجیکستان در یک تورمه، یک زندان کلان با نام تاجیکستان زندگی دارند که دیگه اونها هیچ حرف زده هم نمیتونن. شما یا اون کس رو دیدید که در داخل تاجیکستان مثل ما برنامه کند و رحمانوف را تنقید کرده باشد و هیچ نشد؟ بیچاره هم بلاگرایی که هستن در داخل تاجیکستان، چندی از بلاگرها نام نگیرم که باز بالای نام مشکلی نشود، اینا وقتی برنامه میکنن فقط تو همون سطحی یگان رئیس ناحیه، رئیس یگان وزیر قی صحبت میکنن، تنقید نمیکنن، فقط همون میرن صحبت میکنن. اما درباره وزارت قدرتی، درباره رحمانوف، درباره دزدی ها اصلا گپ زده نمیتونن. یعنی حالا هم ببینیم که همونها چقدر اجازه دارن که گپ میزنن. و برای همین برادر در اونجا اصلا در فکری نباشید که ما رویم در اونجا برنامه تشکیل کنیم. و شما اگر نمیدونید که اگر زیر ما پرونده جنایی باز کردن که رفتیم دیگر در قطار هم برادرها خواهیم شش و با شما دیگر
صحبت کردن نمیتونیم. برای این برادر یک کمتر از آسمان پایان فرویم زمین اطراف ببینیم در اطراف چی میگذرد خوب است. برادر امین بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. مسئله اوکراین گفتیم، مسئله روسیه برادر عزیز یک مملکت اکوپانت. ما این از دوره های شوروی میدونیم، ما این از دوره های پیش از شوروی میدونیم. اینا مقصد یکم جای آباد کردن نداره، یکم مملکت آباد کردگی نیست، فقط برای منفعت خودشون استفاده بردن مردم شد. خب برادر عزیز، حالا اینجا بحثی ما درباره آن است که روسیه اکوپانت است یا تجاوزگر یا هر چیز دیگر. شما درباره تاجیکان مقیم روسیه یا اوکراین پرابلم اونها یکم پیشنهاد یکم گفتنی دارید؟ چی پیشنهاد و چی گفتنی که مردم که مردمی که در اونجا جنگ میشود یا که در اینجا جنگ میشود، اون مردمی که مهاجر از مهنت میکند میبرد کار میکند و از پول میموند از زندگیش میموند. مردمی که در تاجیکستان زندگی میکند و محروم همین چیز میشود. اقتصادیات مردم هم مهاجر و هم مردم مقیم تاجیکستان به خرابی میرود. مقصد اون میشود. کاملا با شما موافقم و همین است برادر که ما نگرانیمان از همین است و این برنامه را برای هم کرده شدیم که برادران مهاجر ما آگاه شوند، بدانند که آهسته آهسته در فکر آن باشند که این جنگ ها و این مشکلات اولین ضربه رو به آنها میزند، به وضعیت آنها، به اقتصاد آنها و در فکری بازگشت به وطن باشند و آهسته آهسته باید به سمت وطن حرکت کرد و همین است نظری ما. برای همین این برنامه را کرده شدیم. بهترین نظریه شما هست، ما هم طرفدار هستیم و بعضی برادرها میگن که بعضی سوالها بعضی سخنهای نوجو گپ میزنن. یک کم ترک فکر کنید، یک کم ترک اگر که بسیار وقت نداشته باشید یعنی تو یک سخنی بعد گفتن یک سخنی خوب بگید که همین از شما یه نفعی رسد. این افسانه بزی جنگلاپوی چی میکنید خونده؟ عصر 21 ما در عصر 15 عصر 14 زندگی نمیکنیم. ما در عصر 21 زندگی کنیم. تکنولوژی ببینید به کجا رسیده است. مردم به کیهان رفتن و این بچه بر اومده میگه که من کارتوشکا میفروشم، من اقتصاداتم وای مطلقا دروغ میگوید. من باوری ندارم که کارتوشکا فروش همه خیلی گپ زند بروید همه خیلی گپای گپ زند. اون برادری که دیگر که مرد که کلانسول بود به نظرم او همسال ما بود 60-70 بام که باشد ممکن. ای برادر از الله شرم کن، یک بار خودت گشته نگاه کن، شرم کن، احوال مردم ببین. یک زنک نشون میتید رادیو آزادی 4 نفر کودک داره، کودک خورد داره، کودکای در عربه میشیناند، رفته از مسرکه سلاپان جمع میکند، بکرشکا جمع میکنه. کودکا در عربه برادر کبیری کودکا در عربه ششتن. این مصر جمع کرده است. این مصر این خودش این افلاسیه. او کودک سبحان الله من نمیفهمم. ما باور کردم که قریب گریه کنم در همه حالت. این یگان گوشه آدمی و آدمگری به طوری نمیبیاد. برادر یک گپوی گپ میزند که یا مرد کلان بود، نظرم کلان سال بود، یک گپوی گپ میزند که تو چی کار کردی، تو هیچ کس هیچ کار نکرد. باید ما کنیم وای که نکرد باید ما کنیم. ما سرجم شویم دست به دستیم که آخر این چی بی عدالتی، چی این بیدادگری. زنی توجیک در مسلکه با 4 کودکش این در یگان مملکت نیست، در پستری مملکت دنیا ندیدم همین چیز من. سلامت باشه برادر امین. الله شما نگهبان باشد تا به مقصدتون برسید. ما طرفداریم. سلامت باشه برادر، خدا شما را نگهبان باشد. بله ببینید برادر عزیز، همین عیبی اونا هم نیست. من همه اون طرفدار حکومت هم گناهکار نمیکنم، چون انسان است زیر تاثیر تبلیغات و پروپاگاندا میموند.
یا که یگان منصب دارد، یگان کارگر یگان نهاد هست معلوم نیست، ولی بعضی آدما واقعا هم صمیمانه باور میکنن که در تاجیکستان یگان پرابلم نیست. بعد یک چند دلیل میارن، همیشه تکرار میکنن. اگر درباره مهاجرت گپ زنیم میگه در تمام دنیا مهاجر هست از همه کشورها، یعنی اینا را مخصوص آماده میکنن که به همین چند سوال دشوار همین خیلی جواب تیر. ولی در تمام دنیا مهاجر هست، اما مهاجر به کجا و از کجا به کجا؟ چند درصد اهالی، یعنی 5% اهالی، 10% اهالی. بله یگان کشور نیست که مهاجر نداشته باشد. بعد میگن وقتی که درباره اقتصاد گویی میگن که خب این در تاجیکستان همه خوب است و اون چند عائله کمبیزاد خودشون بیکارن، خودشون کار نمیکنن، خودشون تنبلن، خودشون در صحرا کار نمیکنن. بله در تمام دنیا چند درصد اهالی یا کسل مریض است، بیکاره است. برای همین دولت اجتماعی میگن که یک بیکاره، یک آدمی تنبل، یک آدمی بیمار، یک آدمی پیرمرد باید که زندگی سالم داشته باشد. از حساب اندازی آدمانی که کار میکنن انداز میسپارن. دولت اجتماعی همین است. اینا برای تمام این تنقیدها جواب درست کردن از پیش، اما وقتی با آنها میگه که برادر یک چیز رو متماتیک میگن 2 × 2 4 است، 2 × 2 5 نمیشه. این امام علی رحمان است که 2 × 2 رو 5 و 6 میگه، اما برای جهان 2 × 2 4 است. تاجیکستان از لحاظ اقتصادی در جای 15ام قشاق‌ترین دولت‌های دنیا، از لحاظ سرعت اینترنت در جای پسترین، از لحاظ اقتصاد و بودجه دولت کمترین، نیروی ارتش کمترین، فساد و کروپچه کمترین. اینا دا چی جواب داره؟ اینا با یک جمله میگن همین فساد در تمام دنیا هست. بله در تمام دنیا فساد هست، ولی فایز فساد، حجم فساد چند درصد است؟ چگونه هست؟ برای این جواب که ندارن، بعد میان بحث رو میکشونه به همین گپایی که تو چی ساختی، خودت چی آباد کردی، چرا اینا. یک بحث‌های میده چویده تا اینکه به این سوال‌های کلان، سوال‌های اساسی جواب نگویند و از جواب بگریزند. برای همین ما باید زیاد به اینا توجه نکنیم، اما بودن اینا هم خوب است. من باور دارم که از همین هزارها نفری که در این بحث‌ها شرکت میکنن، خب یگان به انصاف و به وجدان و مزدور و مجبور نباشد، آهسته آهسته بعضیش میفهمن یا حداقل شرم میکنن، دیگر تکرارا نمیان. این هم یک نمودی تربیه و یک نمودی آگاه کردن مردم است. برادر عزیز، خب برادر هموطن خیلی کوتاه بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. امید تنسیتی همگان اشتراکچیان برنامه. متاسفانه من کوتاه برآمد کردن نمیتونم، برای چند نظری رو اظهار کردنی هستم. اوید سیاست و با شما 2 سوال مشخص دارم. در اینجا در نوبت اول این رو اظهار کردنی هستم با اجازت شما که سیاست امروزه پیش گرفته حکومت جمهوری تاجیکستان همه ابرقدرت هایی که منفعت دارند در منطقه آسیای مرکزی آنها را قانع میکند، بجز خلق خود تاجیکستان. هم چین را قانع میکند، هم روسیه را، هم مملکت های غرب را. هر آنچه که آنها گویند قسم طلبات های اساسی آنها را بله گفته اجرا میکند. در اینجا صدای من میرود؟ بله شنیده ایستادیم، فکرتون روشن است. خیلی کوتاه برادر. بله. با سوال در اینجا من در برنامه های دیگر مخالفین و در اینجا نیز شنیدم، یک برادر سوال میدهد که بعضی 201 دیویژن یک ارتشی که در تاجیکستان وجود دارد چند مبلغ به تاجیکستان میدهد، در کدام اساس وی حضور دارد. من به اون شخص و به دیگران این رو فهماندنی هستم و در انیق میگویم که به زبان روسی میگویم که سیمولیچکه سوما $1. بعضی حربی در جمهوری تاجیکستان وجود داشته فدراسیون روسیه به تاجیکستان یگان پول نمیدهد، فقط همون سیمولیچکه سوما $1 رو میدهد که این در سیاسی میگویند که سیمولیچکه سوما در این گفته شد برادر، ما لکه گفتیم. بله درست میگید شما. بله در اینجا البته بعضی در وی
بودن بعض 201 البته بعض شرط‌های بودن که آنها رو آهسته آهسته بعدی که قرارداد امضا شد و 45 سال دیگه 42 سال دیگه بودن آن را در تاجیکستان اجازه دادن. آهسته آهسته فدراسیون روسیه اساس قراردادهایی که بین تاجیکستان امضا کرده بود از بعضی آنها الکی دست کشید. مثال یکم این جاری کردن شناسنامه‌های خارجی شهروندی، بعد جاری کردن پتنت، همه اینها وابسته بودن به آن قراردادی که باید که به مهاجران مهنتی تاجیکستان سبکی ها داده میشد. ولی متاسفانه فدراسیون روسیه آهسته آهسته بعد امضا شدن قرارداد از این قرارداد خود از گفته های خود تا اندازه آهسته آهسته دست کشید و این را به منظور همگان رسانیدنی هستند. سببش در چی است؟ دلیل رو شما در چی میبینید؟ چرا دست کشید؟ چرا حکومت تاجیکستان طلب نمیکند؟ از به صلاحیتی حکومت تاجیکستان که حق خود را طلب نمیکنه و قرارداد طلبات آن قراردادها را طلب نمیکنه که چرا قرارداد این چنین بوده، شما در این حالت با چنین این قراردادها را الکی ویران کرده ایستاده از حالت ناگوار اقتصادی جمهوری تاجیکستان. البته من چنین میبینم. سلامت باشید برادر. ولی درست میگید. سلامت باشید. در این روند من به شما دو سوال دارم از نسبت حوادث امروزه سیاسی جهان، تحولاتی که امروز فدراسیون روسیه آشکارا طلب نمود از امریکا که به قلمرو سابق شوروی شما عموما وارد و دخالت نکنید و یگان ساختارهای نظامی خود را به این منطقه ها وارد نکنید. شما در این روند رقابتی ما علاقه رقابتی غرب رو با فدراسیون روسیه علاقه میبینیم و شرط و شرایط های پیشنهاد نموده فدراسیون را علاقه ما درک نمودیم و فدراسیون روسیه سوالتون واضح است. دویم سوال چی برادر؟ نه دوم این سوال هم همین است که در این لحاظ رقابتی بین غرب گرچند اگر تا اندازه از بین رود، البته او پورا از بین نمی رود ولی از بین رود هم رقابت بین همون اژدها شما گفتگی و آن خیز چگونه برگزار میگردد. البته اون اژدها از آسیای مرکزی که علاقه وارد شده است و تاثیرگذاری یکی از تاثیرگذاری سیاسی باقی پیدا شده است در منطقه آسیای میانه، البته دست نمیکشد و در آینده شما این را میبینید که بین خرس و اژدها مناسبت ها در این منطقه بد شوند. سوال یکم این است. سوال دوم این است که به اندیشه شما من شخصا تاجیکستان را در نظر دارم، در یگان منطقه تاجیکستان آدمچه های سبز یا که ویژ ویلودی که خیلی میگن شخصان مهربان پیدا نخواهند شد و یگان رایپرسی نخواهند گذارند و یک منطقه تاجیکستان را تابع فدراسیون روسیه یا که یک قلمرو خودمختار اعلان نکنند. سلامت باشید. من میخواهم که من با شما در علاقه بمانم تا پاسخ به سوالهایم گرفتن را. خیلی خوب، من شما رو قطع نمیکنم، میمونید. بله شما درست گفتید. روسیه این طلب رو کرد از ناتو که با قلمرو سابق شوروی نآیند، نزدیک نشوند و حتی نه تنها با قلمرو سابق شوروی، وارشاوسکی دوگوور با طرف اروپای شرقی هم نآیند. اما پرابلم در چی است برادر عزیز؟ پرابلم در طلبای روسیه نیست. پرابلم در این است که هم سازشنامه یا آیین‌نامه ناتو این را طلب میکند، نشان میدهد که وارد شوی به این سازمان آزادانه هست، یعنی داوطلبانه است، در باز است برای همه و هم کنستیتوسیون کشورهای منطقه اجازت میدهد، میگوید که مثلا این کشورها میتوانند به دلخواه سازمانهای بین المللی عضو شوند یا از این سازمانها بیرون شوند. برای مثال تاجیکستان یا اوکراین، روسیه خودش میخواد به یک سازمان وارد میشد، میخواد از یک سازمان بیرون میشود. گپ در سر استقلالات یک دولت است. اگر اوکراین یا گرجستان یا هر کشور دیگر کنستیتوسیونش اجازت بگیرد
مردمش بخواهد یا حکومتش بخواهد وارد این یا آن سازمان شود، یک کشور دیگر بیاد بگوید که نه تو حق نداری وارد فلان سازمان شوی، یا یک کشور دیگر بگوید که شما سازمان ناتو یا هر سازمان دیگر حق ندارد که این کشور سابق شوروی را به عضویت بپذیرید. پس این مناسبت‌های بین المللی، آزادی کشورها، استقلالیت کشورها چی میشه؟ برای مثال تاجیکستان خودش با خواهش خودش یا مجبوری یا به هر شکل عضو شاس هست، ODKB هست، SNG هست، OBSE هست، مثلا سازمان کنفرانس اسلامی هست، آن هست. حالا یک کشور بیاد به تاجیکستان بگوید که نه تو حق نداری عضو سازمان کنفرانس اسلامی شوی یا عضو شاس شوی، یا اینکه امریکا بیاید شاس را فشار بیارد که شما حق ندارید مثلا فلان کشوری، برای مثال پاکستان یک وقتا جزئی زیر نظارت بریتانیا بود و هندوستان هم، و افغانستان 20 سال در زیر نظارت امریکا بود. اینا عضو شاس شدن، افغانستان ناظر ولی هندوستان و پاکستان به عضویت قبول کرده شدن. بریتانیا بیاد بگوید که شما شاس حق ندارید این کشورها را به عضویت بپذیرید، برای آنکه اینا یک زمان در اطاعت امپرای بریتانیا بودند. خب آیا همه قبول است؟ آیا در مناسبات بین المللی می شود؟ آیا استقلالیت پاکستان و هندوستان زیر سوال نمی رود که میگه من تصمیم میگیرم که در کدام سازمان باشم؟ وقتی اگر اوکراین یا گرجستان یا پولشا یا لیتوا هر کشور دیگر بگید که من میخواهم در ناتو باشم یا در شاس باشم، هیچ کس حق ندارد به جای اونا تصمیم بگیرد. یعنی این البته ما میدونیم که قانون بین المللی، حقوق بین المللی این حقوق زورها است، در اونجا یگان خیلی حقوق نیست، هر کی زور هست گپش رو با واسطه قوت میگذراند، با واسطه ارتشش. اما بالاخره باید یک کس باشد پیش روی این زورها را بگیرد که این کشورهای معیده و ضعیف را پامال نکنند که دیگر نتواند با خواهش خودش عضو این سازمان شود یا وای سازمان یا برایت. این بالاخره یک نهاد بین المللی باشد که اینو باید رگولیراف کند، اینو باید تنظیم کند. نظر ما همین است برادر. اما من فکر میکنم که در آینده نزدیک رقابت بین خطای روسیه سر می شود و حالا روسیه و خطای هر دو امریکا و غرب را رقیب اساسی دیده ایستادن و گذشت میکنن به یکدیگر. مثلا روسا خیلی ناراحتن از آن که چین در آسیای مرکزی از آن جمله در تاجیکستان قدم به قدم نزدیک شده ایستاده است، ولی چون نمیتواند هم با خطای هم با امریکا همزمان رقابت کند، میگن این خب به یک وقت دیگر. اما برای پوتین مسئله پرینسیپالی و مسئله پرستیژ است که با امریکا سر به سر شود، و چقدر که برای ایران مثلا رقابت با اسرائیل یا ضدیت با اسرائیل یا امریکا خیلی مهم است، اما با یک کشور دیگر، با یک کشور خیلی هم زورگوی دیگر در منطقه رقابت نمی‌کند. روسیه هم همین منفعت‌های خود را دارد، خطای هم همین خیلی است، ولی دیر یا زود من فکر میکنم وقتی که کار به حدی رسید که دیگر موقع اقتصادی روسیه در آسیای مرکزی تنگ شد، خطای وارد شده است گرفت، اما وقتی که موقع نظامی و منفعت‌های نظامی و استراتژی سیاسی هم زیر سوال رفتن، اون وقت روسیه حتما رقابت رو آغاز خواهد کرد. من خطری آن که در دل خواه نه تنها منطقه تاجیکستان، این خطر در قزاقستان هم وجود دارد، در هر جای دیگر که یک منطقه میاد به اصطلاح رفرندوم میگذراند و خودش را خود مختار اعلام میکند زیر اطاعت یک جای دیگر، این چیز وجود دارد. اما اگر مرز وجود نداشته باشد بین این کشورها، پیوستن به یک کشور دیگر دشوار است. مثلا تاجیکستان میتونه یک منطقهش، این تهدید بود در سالهای 90 بعضی منطقه‌های تاجیکستان یک خیلی تهدید بود که با ازبکستان میپیوندند، اما الحمدلله که این از بین رفت، حالا این خطر تهدید نمیکند. بنابراین من خطر جداشوی یک منطقه تاجیکستان را به هر بهانه و پیوستن به یک کشور دیگر را خیلی خیلی ضعیف میدونم، به این چندان باور ندارم و انشاءالله که ملت تاجیک به این اجازت نخواهد داد. برادر عزیز معذرت میخوام، یک سوال دیگر را بسیار میخواستم از شما بفهمم، خیلی کوتاه چون وقت ما کم است. خیلی کوتاه. مملکت های غرب پیش از اون که فدراسیون روسیه قشونهای خود را به اوکراین وارد نماید، بسیار تهدیدها میکردند و تحریم های اعلان میکردند
تحریم های جانگدازی ترکنده و بسیار تهدیدهای بسیار میکردن، ولی ما میبینیم که تا اندازه با اون تحریم ها را تا اون اندازه که آنها اعلام کرده بودند با آنها تا اون اندازه نرسیده ایستادند. یکم در این روند شما بازی پشی پردگی را نمیبینید که آنها برای آنکه شرمنده نشوند روی راست بر روسیه نگفتند که هم ما تسلیم اوکراین در بلاک ناتو وارد نمیشود، ولی اختیار به شما هر کاری که میکنید. یعنی بازی پسی پردگی، چهلی که مملکت را به طالبان سپاریدن بازی پسی پردگی در اینجا که نیست، چونین اوکراین را به چونین حالت آورده رسانیدن. یعنی بازی پسی پردگی غرب، منظور شما غرب است؟ بله، غرب با روسیه. بله ببینید، من در اول صحبت هم گفتم که واقعا غربی ها باختن و غربی ها ترسیدن، کشورهای غربی در یک ترس و هراسند و از جنگ میترسند، چون جنگ برای اینا هم ضرر دارد. این آبادی و این همه پیشرفت و آرامش را از دست میدهند و حتی اینا برای آنکه روسیه آرام شود کمتر گفتن در داخل پارلمان، در بوندستاگ، در پارلمان اروپا بسیار از حزب‌ها گفتن که ما نباید روسیه را نگران کنیم، ما باید وعده بدیم که حداقل 10 سال دیگر اوکراین عضو ناتو نخواهد شد و این گذشته را هم کردن، اما این پیشروی روسیه را نگرفت و برای روسیه این کافی نیست که بعد 10 سال اصلا روسیه طلبش نیست که هیچ وقت این کشورها نباید عضو کدام سازمان شوند و حق هم ندارن و براشون دیگر اون استقلالیت اوکراین و کشورهای دیگر چندان اهمیت ندارد. بنابر همین اینجا من فکر میکنم بازی پس پردگی نبود، بلکه ضعف دیپلماتیا، ضعف استراتژیا و از همه مهمش اینا با این دیکتاتورها رو خوب نشناختن و خوب با اینا بازی کردن نمیتونن. بعد یادم نرود که پوتین 20 سال شد در قدرت است، قریب 20 سال یا کم و زیاد دقیق یادم نیست. رحمانوف 30 سال شد، اینا 20 سال و 30 سال و لوکاشنکو هم 30 سال میشود به قریبی. اینا در این 20 سال 30 سال در امریکا 5 پرزیدنت عوض شد، در فرانسه 4-5 تا عوض شد، در کشورهای اروپایی دپوتات ها عوض شدن، وزیرها عوض میشن، تا یک نفری نو میآید طبیعت این دیکتاتورها و بازی با دیکتاتورها رو میآموزد که باز عوض میشود، میرود یک کسی دیگر میاد. اما اینها قاعده بازی کردن با حکومت‌های دموکراتی غربی رو خیلی خوب آموختن و اینا رو خیلی فریب میکنن. در مسئله دموکرات یا حقوق بشر، مثلا همیشه بروز یا هیئت پارلمانی اتحاد اروپا در تاجیکستان بود، نه در کشور دیکتاتوری هیئت پارلمانی میرود، اینا رو میبرن مهمانداری میکنن، ضیافت میتن، چند جای نسبتا آباد رو نشان میدن. اینا هم تاجیکستان مثل توریست میروند، خب بعدشون نمیاد که برن اگزوتیکا یک کشوری مثلا شرقی رو ببینن، همچون موزه 20 دقیقه تماشا میکنن برمیگردن. بعد وقتی که با اینا ملاقات میکنن که چی گپ شد، میگن خب ما شما رو در میکنیم، در اونجا دیکتاتور نشسته است، ما رفتیم با اونها گفتیم که شما باید حقوق بشر رو رعایت کنید. اما اروپا در تاجیکستان اینترس ندارد، یک کشوری دور، یک کشوری بین افغانستان و خطای اونا در بین کوه، ما در اونجا هیچ اینترس نداریم. اما در اوکراین اینترس دارن، در بلاروس اینترس دارن، برای اینکه جزئی اروپا است. اینجا اگر یک حادثه شود موشک در خانه اینا هم میافتد. این نکته رو ما باید برادر عزیز درک کنیم و بدونیم. بنابراین همین در اروپا در غرب حالا فهمیدن که بازی رو با پوتین باختن و پوتین واقعا خیلی قوی و خیلی با جرأت رفتار کرده شده است و این دیگر برد پوتین هم در همین است. برادر عزیز تشکر زیاد به شما، سلامت باشید. سپاسگزارم. خدا نگهبان. خب برادر احمد با اسلام خیلی کوتاه خواهش میکنم و بعد تیار شود برادر یک کس سوال مهم گفته است، ایشان هم تیارشون رو ببینن. خیلی کوتاه بفرمایید. سلام علیکم استاد، خسته نباشید. سلامت باشید. من پیشنهاد داشتم، یک سوال. پیشنهاد اول همین است که خدا خواسته باشد حکومت جدید که آمد باید یک قانون قبول کرد که یک شهروند تاجیکستان اگر یک قانون شکنی بیند باید که موافق قانون بر ما ملیسا باشه، امنیت باید خبر دید. در صورت خبر ندادن باید که خودش به
ҷавобгарӣ кашида шавад. Ин пешниҳоди аввал аст. Пешниҳоди дуюм ин аст ки бояд ки баъд аз омадани ҳукумати ҷадид муҳоҷирин худо хоста бошад як 10 сол 15 сол кору фаъолият кунем дар Русия, дар куҷое ки бошад, фақат пул равон кунем барои давлати худро ободу ҳамон қувваҳои мусаллаҳро мустаҳкам кардан. Ин ду пешниҳод буд. Сеюм ин савол аст. Савол барои ҳамон як шахсе ки биромад гуфт ки шумо дар вақти депутат будану дар вақти раиси наҳзат буданатон чӣ хизмат кардем барои ватан? Ман ҳамонро мегӯям ки ин савола беҳтараш ба Раҳмонов медодӣ ки дар муддати 29 сол барои миллат чӣ кор кард. Ва ҳоло он ки Муҳиддини Кабирӣ устод вазифадор ҳаст буд, инаш ман намедонам. خب به هر حال اینا باید که از رحمانов میپرسید. تشکر استاد. الله شما حفظ کنه. سلامت باشه برادر عزیز، خدا نگهبان تو باشه. بله متاسفانه اینا جرئت نمیکنن بپرسن، چون که رحمان همه کار از پول بودجه میکنه، از پول همین مردم و ملت. حالا 50% 70% رو میدوزد، با توش رگان چیز میسازد، همون قصر رو کوشک همینا. اینا میگن که خب اگر پرسی که رحمانov چیکار کرد در این مدت، میگه من این ساخت فلان رو ساخت. هر پرزیدنت میسازد، وظیفه‌اش را ساختن. قهرمانی و همت بلندی همون است که از پول خودش بسازد، نه پرزیدنت است، نه وزیر است، نه یگان مسئولیت دارد، نه معاش میگیرد برای این کار، ولی از برای خدا، از برای ملت میسازد. ولی وقتی که میبیند که دزدیده است، غارت کرده است، باز میگه که ساخت در این 30 سال و فلان ساخت، ولی وظیفه‌اش را ساختن. اگر هر کسی دیگر هم میبود در جای وای 10 برابر بیشتر میساخت، شاید 20 برابر بیشتر میساخت. این یک مسئله دیگر درباره من درباره سوال دومتون گپ ندارم، پیشنهاد خوب است، اما مسئله اولی که باید هر کسی که قانون شکنی رو دید باید به حکومت به مقامات خبر بدهد. در تمام دنیا همین کار هست برادر عزیز. وقتی که من در کوچه اگر یک ماشین سویتافور اگر نادرست گذاشتم در آلمان، یک راننده از قفا یا از شهروند نام ماشین رو میگیرد، اگر ثبت نشده باشد خبر میکند. موس رو پرتافتی با پلیس خبر میکنند. برای چی؟ برای آنکه اینها باور دارن که همین پلیس و دولت و حکومت از اونهاست، مال خودشون است، در خدمت اونها است. باوری هست، اعتماد هست. کی با پلیسیا، کی با سود، با پروکورور تاجیکستان باور دارد که مثلا درباره قانونشکنی همسایه‌اش یک جرازت شکست یا خبر کند، باور دارد که همین برای یک شیشه تیرزه نه دیگر، این رو پولش رو میگیرن، جزا میتین، باز ممکن حتی پولش رو بگیرن رها کنن، جزا نتین. وقتی کروپسی هست، وقتی که باوری نیست، مردم نباید خبر کنن. برعکس من فکر میکنم که در اینجا خبر کردن ظلم است. خبر کردن نسبت ببینید، چون وقتی که یک نفر به میلیتیا افتید، از مرحله میلیتیا، تفتیشات، زندانی شدن تا عفو شدن، از همین بیچاره پول میستونن. یعنی شما ممکنه برای یک اشتباه عادی تیزه شکستن، برای یک قاعده، یعنی مردم رو خانه سالات میکنن اینها. برای همین من در صورت حال شما تاکید کردید که وقتی که حکومتی نو آمد، بله حکومتی نو آمد، مردم خودش دید که حکومتی نو حکومتی عادل است و قانون محور است و از روی قانون حکم میکند. مطمئن باش که مردم تاجیک هم خودش این رو وظیفه دینی میداند، وظیفه ملی و شهروندی میداند و خودش خبر خواهد کرد، به شرطی که حکومت عادلانه قضاوت کند، نه مثل حکومت حاضره. خب برادر سوال مهم بفرمایید. بعد یک نفر با همین با رحمان چند بار تلاش میکند نمیتواند، همین اگر باشد این برادرم بفرمایید. سوال مهم سوالتون باشد بفرمایید، اگر نیست صدای شما نیست و کسی دیگر. الو سلام علیکم. علیکم السلام. یک خواهش دارم و دو سوال. خب بفرمایید. خواهشم این است که بیاید همین تعریف و تمجید رو بس کنیم. خب محیدین کبیری باشد، خب ملا باشد، خب کس دیگر ده. اگر کامپلیمنت کردنی باشی در پیش خودش گو، در عام نگو. 100% موافقم برادر.
اگر کسی مثلا معقول است حالا با همین کلمه‌های عادی که این سخن خوب بود یا طرفدار این حرف هستم، این چیزا جایز است، اما مبالغه خوب نیست. من 100% با شما موافقم. بله اگر تنقید هم باشد بگذار تعریف و تنقید باشد، اما خیلی در چارچوبی فرهنگ در تنقید کند. هر کس اگر طرفدار فکر است بگوید فکری فلانی درست است، ولی درباره تعریف و تملق بله 100% موافقم. در خب تنهایی سوال گوید اگر شخصی رو کامپلیمنت کردنی باشی در تنهایی گو، تعریف کردنی باشی در تنهایی گو. از سوال هم همین است، آیا پروگرام ای دارد که لااقل 80% مهاجران رو کم کند؟ در چند سال میتونید همین رو کرده؟ هست همین پروگرام ها؟ یا اگر باشد پیشنهاد کنید و جمهوری تاجیکستان. همین سوال همین. سلامت باشی برادر. دیون سوال هم همین است، آیا راهی هست که 201 دیویزه را از تاجیکستان مثال پیش از مهلت بروده؟ این سوال پرووکاسیونی است. نو میخواستم همین سوال رو کنم و شما همین سوال پرووکاسیونی بود. سلامت باشه. نه پرووکاسیونی نیست. شما شهروند تاجیکستانید، صاحب این وطن، صاحب این زمینید، حق دارد سوال بتید. چرا پرووکاسیونی است؟ یعنی هر شهروند حق دارد با پرزیدنت، با رئیس پیمان، با هر کسی دیگر این سوال رو گذارد و این پرووکاسیونی نیست، حق هر شهروند است برادر عزیز. خب من در دو مسئله وقتی که ما برنامه پیمان ملی تاجیکستان رو تهیه میکردیم، من در دو مسئله دشواری کشیدم و به خلاصه آمدم که در دو برنامه ما نمیتوانیم خیلی زود این مشکلی را که رحمانوف کشور رو به آن وارد کرد حل کنیم. مسئله بودجه، مسئله معارف، مسئله تندرستی و فرهنگ و سیاست و حزب ها و اینا را، مسجد و مدرسه و اینا را خیلی زود میشود حل کرد. یکی مسئله مهاجرین، بله ما میتوانیم در یک سال مثلا 50% مهاجرین کم شود به وطن برگردن، اما 80% خیلی رقم زیاد است. برای چی؟ برای که رحمانوف در این 30 سال خیلی مردم رو به هجرت تیله کرد، مجبور کرد که به هجرت بروند. خیلی زیاد. هر کسی وعده کند که من 80 90 100% مهاجرین رو در یک سال دو سال به تاجیکستان برمیگردانم، بدون که دروغ میگن. یعنی اگر ما بتوانیم 50% مهاجرین رو برگردونیم، با جای کار تامین کنیم، این خیلی پیشرفت است. بازم در 3-4 سال آینده باز یک مقدار میمونن در خارج کشور، اما یک کاری درست کنن. یعنی مقایسه کرده تواند که مثلا همون کاری سخت و دشواری را که در روسیه میکند در هجرت و در غریبی و دور از وطن، در وطنش کند، معاشی مناسب بگیرد. اما یک کسی که مثلا خیلی معاش بلند میگیرد، بگذار هجرت کند به روسیه، به امریکا، کره جنوبی، ژاپن، در اونجا معاش بلندتر بگیرد، با پول هم بفرستد، هیچ گپ ندارد. این یک مسئله است. دیگه مسئله زمین را رحمانوف اونقدر فروخت، به هر کس فروختن که ما وقتی برنامه ریزی کردیم که مسئله زمین، تقسیم عادلانه زمین چیکار میکنیم، بعد فهمیدیم که رحمانوف یک مینه، روسا میگن مینه زمیدلنا دستیه، یک مینه بمب را در تاجیکستان گور کردمان که بعد چند سال میتر کرد. ممکن بعد سری خود رحمانوف حال زمین را فروخت و با منصبدارانش پول را در اروپا جمع کرده است، میلیاردها را معیشت کرده گشته ایستاده است. اما مسئله زمین در آینده تاجیکستان یک ترکشی بزرگ میشه و این رو باید که پیمان ملی یا دیگر حکومت آینده یک طرز عادلانه حل کند که نه کسانی که از روی انصاف زمین گرفتن اونا ضرر ببینن، نه کسانی که به زمین ماندند و مهاجر شدن اونا هم به زمین باشند و خانه ساختن نتوانند مثل این. بنابراین همین در همین دو مسئله واقعا مسئله خیلی دشوار است، ولی ما برنامه داریم. کار دشوار است ولی حل شونده است. درباره 201 دیویزیا، چرا ما 201 دیویزیا رو براریم از تاجیکستان؟ شاید که ما نیاز داریم به همین 201 دیویزیا، شاید که بدنش به نفع ما هست، برای امنیت، برای ثبات در منطقه، در کشورمان. اما مسئله این است که در کدام شرایط، با کدام شرط تاجیکستان چگونه استفاده میکند از این 201 دیویزیا، چقدر درآمد میگیرد، در یک روزی مبادا آیا از تاجیکستان دفاع خواهد کرد، اطاعت میکند از تاجیکستانیان؟ این مسئله دیگر است. اگر اینا را ما درست خوب براه ماندیم بگذار باشد، چرا نه؟
شرط نیست که ما حتما آماده اون رو بیرون کنیم. تشکر برادر عزیز، خیلی سوال مهم بود. حالا باز با یگان دو نفر دیگر رو میشنویم، بعد خداحافظی میکنیم انشاءالله. خب یک نفر از روسیه نوشته است، شاید از برادران روسیه باشد، بفرمایید. بعد نفر دیگر با نام جندالله، این را هم وارد میکنم که آماده باشد، بعد حرفشون رو میشنوید. بفرمایید از روسیه. سلام علیکم استاد. علیکم السلام. استاد سازن خوبه، یک سوال دارم. تشکر، بفرمایید. استاد سازمان بین المللی میخواهد که زندانیان سیاسی آزاد شوند. وقتی که مثال حکومت تاجیکستان گپی همینا را قبول نمیکند، زندانیان سیاسی را آزاد نمیکند، ضرر همی از سازمان بین المللی به تاجیکستان چی ضرر میرسد؟ سلامت باشه برادر عزیز. سوال مهم است، ولی یک بار گرد من جواب گفته بودم به این، حالا تکرار میکنم کوتاه. سازمان ملل مکانیزمی مجبور کردنی یک کشور رو ندارد، فقط شورای امنیت سازمان ملل، اون 15 کشور، 5 عضو دائمی و 10 عضو عوض شونده میتوانند رزولوشن قبول کنند که این یا اون کشور رو مجبور به این یا اون کار کنند. اما خود سازمان ملل، کمیته های زیرتابع سازمان ملل فقط ریکامنداسیون داده میتوانند، توصیه میکنند، و اگر عضو یک کشور عضو سازمان ملل اجرا نکرد، بعد او بار دیگر گزارش طلب میکند و مکانیزم های دیگر به کار می‌دارند که حالا وقتی وارد شدن با اون مکانیزم های دیگر نشده است و بله دیگر اگر که رعایت نکرد، تاجیکستان جزئی کشورهای می شود که توصیه سازمان ملل و جامعه جهانی را به نظر نگرفت و این در کارنامه دولت و حکومت ثبت می شود که خب یک کشور دیکتاتوری است که به گپ جامعه جهانی هم اهمیت نمی‌دهد، رعایت نمی‌کند یا همون توصیه‌ای را می‌گیرد که به خودش معقول است. برای مثال حکومت تاجیکستان چند وقت پیش گفت که من قوه برق را، نرخ برق را بلند می‌بردارم و نرخ قرض پرسنت بانکی را بلند می‌بردارم. گفتند برای چی؟ گفتین توصیه بانک جهانی است و توصیه سازمان‌های بین‌المللی است. یعنی اون توصیه که به فایده خودش است، اون را تیز می‌گیرد، عملی می‌کند. اما اون توصیه که به فایده مردم است و ملت است و به فایده زندانی است، اون رو میگه که خب این شما حق نداره در کارهای ما دخالت کنید. اگر که سازمان ملل حق نداشته باشد، بانک جهانی حق نداشته باشد دخالت کند، چرا اون توصیه که به فایده خودت بود اون توصیه رو گرفتی و اجرا کردی؟ همین از طبیعت حکومت‌های دیکتاتوری برادر عزیز. سلامت باشه برادر. خب برادر جندالله بفرمایید. بعد برادر با رحمان آماده شوند، خیلی زحمت کشید که وارد شود، نمیتواند، این دفعه هم یک کوشش کنند. برادر جندالله فرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته استاد محترم. و علیکم السلام. من احسان میگم شما را به خاطر اونه که صبرتون خیلی ان شاء الله با مثل کوه است استاد. الله باز هم صبر شما را زیاد کنه. من میخواستم یک پرسان کنم. همه قدر شما با دادا جان عطاالله استاد بحث کردین، خلاصه من میدونم که نفهمی ها هست. به ضمن همین بود شما آیا میتوانین که یک جا یک مشت شوین و بر سر حکومت زده توانین؟ این یکم سوالم بود. دویم سوالم استاد همین که من سوال بگم یا که پیشنهاد بگم، همین مردم باید وقتی سوال دادن یا که وقتی صحبت کردن بفهمن که با چی کس دارن صحبت میکنن. اونا من فکر میکنم که استاد شما رو نمیشناسن، فکر میکنن که شما ریشتون تراشیدگی یک نفری که از کوچه آمدین بالا یک چیز نشستین. فکر نمیکنن که این قدر تجربه کاری، این قدر در حکومت کار کردین، خلاصه رئیس یک حزب بزرگ، یک مخالف کلان میروین بدشنام، به حقارت، به همین چیز خلاصه سر میکنن. اگر درباره خودتون یک ویدیو نواری که 5 دقیقه یا که 10 دقیقه میتونستید کرده که مقصد شما کی بودید و چی بودید و چگونه مقصد به این خله ها الله شما را نصیب کردن. خصوصا من تک تک ویدیوی شما را تماشا کردگیم استاد، تک تک ویدیوی شما را تماشا کردگیم. از اون جمله از
زمانایی که استاد نوری بود. خلاصه خیلی من عاشق استاد نوری هستم. ایشون عبدالستار بابای عبدالستار حالی ببینه نوع مرا من میفهمم که من کیم. من شما را خیلی دیدم در چند جاهایی که بالای شما به تخم حمله کردن. خلاصه او طرف نمیریم، زیاد حمله کردن. اینکه شما مقصد به یک جوابی که گویا که اون برادر خود باشه و خلاصه یک طور جوابشون دادن که اونا شرم اونا را شکسته کرده، روزشید شما را عیبتا سر کردن. خب انشاءالله جواب میفته خیلی خوب میشید و سلام علیکم. برادر عزیز، خداوند نگهبانتان باشد. بله، من با دادا جان عطاالله با هیچ کسی دیگر مشکلی ندارم. برعکس من فکر میکنم که وقتی که همون آدما تنقید میکنن، حقارت میکنن، حالا هر چیزی میگن، بازم میبینم که همون هدف یک است، شعار یک است. ما یک کشور آزاد میخوایم، اونا هم همین میگن. ما یک حکومت مردمی میخوایم، اونا هم همین میگن. ما میخوایم دموکراتیا، انتخابات آزاد باشد، اونا هم میگن. ما میخوایم که کرامت انسانی باشد، اونا هم همین میگن. ما هم اشتباه داشتیم، بله قبول میکنیم، اونا هم اشتباه دارن. مشکلی در چی است؟ مشکلی در مناسبت‌های شخصی هست. مسئله شخصی است. مثلا با همین گروه‌های اپوزیسیونی با همش اگر بیایم بشینیم بالای میز مونیم بگیم برادرها هدف شما چی است؟ تمام هدف‌ها را بنویسن در بالای کاغذ، همون هدف‌هایی است که ما داریم. از ما پرسن، همون هدف‌های ما رو اونا دارن. پس وقتی میگیم که پس مشکلی بین ما و شما چی است؟ چرا ما با یکدیگر همکاری نمی‌کنیم، نمی‌خواهیم؟ حالا میگن بعد بهانه چون جواب نیست میگن که شما در فلان سال فلان گپا گفتید، فلان کمبودی کردید، یا این میگه که این میگذارن به مسائل شخصی. یعنی اینجا دیگر مسئله انسانی است، شخصی است. یکی بخل است، حسد است، رشک است، یا نمیدونم کسی میگه جای مرا تنگ کرد، جای مرا گرفت یا فلان کرد. من نه تنها که میتوانم همکاری کرده، بلکه باید همکاری کنیم. نه تنها با این نفرایی که شما نام گرفتید، با این دوستان. من حتی بارها گفتم که با امام علی رحمانم، با حکومتداران امروزه هم میتوانم همکاری کنم به شرطی که گپ در مسئله منفعت‌های ملت و دولت برود. این مسئله نیست. من با هیچ کس مشکلی ندارم. با رحمانوفی، حتی با رحمانوفی که من با رحمانوفی پرزیدنت مشکلی دارم، با رحمانوفی پدر، با رحمانوفی پسر، با رحمانوفی شهروند تاجیکستان من اصلا پرابلم ندارم. او شاید بهترین پدر دنیا باشد، بهترین بابا باشد. چرا من با مسئله شخصی او کاردار شوم؟ ولی همچون پرزیدنت که جنایت کرده است، کروپسیا دارد، مرا از وطن به وطن کرد، تاجیکستان رو به این حد رساند، من مشکلی دارم. اما با این برادران دیگر اصلا هیچ مشکلی ندارم. یعنی نه مشکلی شخصی، نه سیاسی، نه تشکیلاتی. برعکس دائم میگم که در هر کجای اونا پیش ما نمیان، مثلا حالا به هر دلیله من پیش اونها میرم، فقط ادرس بگن که فلان ساعت ما شما رو قبول میکنیم، نوبت میگیرم، ترمین میگیرم، نوبت میستم میرم صحبت میکنم. یگان پرابلم ندارم برادر عزیز. برای همین این در این مسئله من بارها گفتم و دیگر تکرار کردن نمیخوام. اما درباره اونایی که خب تنقید میکنن، بعد چرا فکر میکنید که ما، حالا شما مرا گفتید خوب میشناسید، با عینکی بگیم حالا سفید میبینید، یک کسی دیگر شاید دعوا میکند که مرا خوب میشناسد اما با دیگر نگاه. ما با اونام حق میتیم که درباره ما نظری خود را داشته باشن، تنقید کنن، اما بیان اول صحبت کنن قبل از آن که حکم میبرن که من کی هستم، کافرم، مرتدم، مشرکم یا یگان جنایتکارم. اول بیان با من صحبت کنن، یک مدت حالا سوال و جواب کنن. چون که حالا از تبلیغات رسانه ها یک چیز است، از صحبت روبرو یک چیز دیگر به دست می آید. اما خب دیگر ما اولش که به کمبودی نیستیم، دویمش این که ناراحت هم باید زیاد نشد. اکنون وقتی که پیامبرا، اولیاها، بزرگان، استادا را در حقشون گپ یافتند و گفتند و زدند و لط و کوب کردند، ما کی هستیم؟ یک آدمی که سر و پا همون گناه هست، کمبودی هست و خیلی کمبودی داریم و یک انسان عادی هستم. درست که حالا که مسئولیت حزبی و مسئولیت سیاسی داریم، اما در دیگر مسئله ها، در دیگر کمبودی ها از همه دیگر زیاد من کمبودی دارم و اینو مردم خودش میدوند، خودم میدونم، اطرافیان میدونن و همون که خیلی هستیم برادر همون خیلی قبول میکنن با همین کمبودی ها، با همین حسن و خوب همان. انشاءالله که دیگر برای ما بهترین همین است و همین خیلی خودمون رو قبول کردیم.
خداوند نگهبان باشد برادر عزیز. یک کلمه دیگه استاد ببخشید، کوتاه فقط کوتاه. خب من از همین فرصت استفاده برده به تمام برادرای مخالفین و مبارزین خواهش میکنم و میرسانم که مردم الکی در حالت آماده شده هستند، نشو و به همدیگر راست نبیوین که مردم به سرپناه بمونند. فقط من خواهش میکنم که التماس التجا از تک تک برادرای مخالف و مبارز که دست به دست یکدیگر بدهند و وطن انتظار ما و شما هست که ما اون وطن از دست ظالمین رها خواهیم کرد ان شاء الله، با امید پیروزی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلامت باشی برادر عزیز. بیاد همین صحبت همین برادر، دعای همین برادر و نیت های همین برادر رو همچون حسن الختام برای همین صحبت امروزمون قبول کنیم و گفت روسان برادر روسم نیت پوزیتیو نوته جنبست کنیم صحبت امروز رو و دعا کنیم که پروردگار صلح و وحدت همدیگر فهمی رو نه تنها در بین مبارزین و مخالفین و وطن دوستا، در بین همه تاجیکا، صرف نظر از آن که طرفدار حکومتن، طرفدار اپوزیسیون هستن، بی‌طرف هستن، در بین همه این صلح و وحدت و همدیگر فهمی باشد. باز بار دیگر تکرار میکنم که چقدر در اول صحبت گفتم، وقتی آن رسیده است که از جنگ روسیه و اوکراین عبرت بگیریم، از جنگ در بدخشان عبرت بگیریم، افغانستان، از جنگ شهروندی تاجیکستان عبرت بگیریم، یک بار دیگر باید به خاطر ملت و دولت و نجات همه همین یک گوشه زمینه که از قعر تاریخ برای ما میراث مانده است، از اون تاجیکستان بزرگی که نصف دنیا و نصف منطقه اوراسیا را در اختیار تاجیکا بود، یک گوشه کوهستان به ما رسیده است. یک قسمش رو این حکومت به همسایگان داد، یک قسم دیگرش حالا در ارتش کشیده است و بدخشان. همین رو نگه بداریم و بار دیگر تکرار میکنم که ما اپوزیسیون تاجیک، حداقل اون قسمتش که مسئولیتش به دوش ما از پیمان ملی تاجیکستان، برای همه گونه همکاری و گفت و شنید و با هر کسی باشد، برای آینده ملت، برای آینده دولت، برای این وطن و برای این اشک مادرها و مهاجران آماده هستیم. اما این را باید بدونن که دیگر این ملت بار دیگر فریب نخواهد خورد. هر کسی این نیت نیک ما را باز به خاطر یک بار دیگر فریب کردن و باز به خاطر بازی ها میخواد استفاده کند، بداند که نه، دیگر این دفعه ملت تاجیک این همه گذشته را کرد، فریب را خورد، با این سادگی دیگر اون تکرار نخواهد شد. ما آماده هستیم، ولی طلبهای خود را، هدفهای خود را خیلی جدی پیگیری خواهیم کرد. اگر با راه گفت و شنود و همکاری نشد، انشاءالله که این ملت با راه مقاومت، با راه مبارزه به هدف خودش یک روز نه یک روز خواهد رسید و امیدواریم که آن روز هر چه زودتر فرا برسد. خداوند تا صحبت‌های دیگر یک و یک شما را در پناه اسمتش نگه بدارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.